به نام خداوند بخشنده و مهربان. اما بعد، سلام و درودی به پایان هموطنان عزیز. با شما هستم عبدالخلیل واسیف در برنامه درخش حق. امروز خواستم برادران عزیز کمی درباره می بلاگرها کمی صحبت بکنم. چندین برنامه ها هست نسبت این مخالفا را میبرن دربارهشان صحبت میکنن. همین نفرهایی که به مثل ایوب ادیبک دیگرش من راستش خیلی نخواستم یک ویدیوی کنکریتیکی بکنم که مثال صورتاشون بمونم، نمیدونم شاخ دمشون بمونم، دیگه نخواستم که این کار بکنم. من یکشی میگم که یک نواری امی کی را تماشا کردم. ایوبا میگه که کسی بر اومده او گرشتش کرده، همین نموی همین مخالفین میگیره. من ایوب اومدم پل بتیم ترا حمایت کنن. میدونی تا اگر مردک باشی اینای میدانی من بیو، میدانی محمد اقبال بیو، میدانی سلمان بیو، من قدیت به فکت بدلیل قدیت یک بار گپ زنم تا همه تر بی حکمت دارو بجنبه. یک بار من همه تر دکزت بکنم که تا کیف بکنن قطی همو شفات قطی خودت. تو میبروی فکر میکنی که ما قفای تو آدم میمونه، ما کار نداریم. تو کی گفتی همو مردک؟ تو کی که ما برای تو یگان آدم میمونده ما پسی تو تر یگان کارت میکردیم؟ تو یک جبر دیده ای. من پل میتیم که تر حمایت کنن. من آماده هم که پل بتیم که شما را حمایت کنن. شما واقعا داره امروز پروپاگاندا را هم پیش برده که بیننده های ما زیاد چیده شدیم. من یگان محل یگان کار نمیکنم که در شما زلال برسه. شما میوه نمیدونم مخالفین بعد میگه نبرود مردم میدونن میبینن کیان چیان هدفشون چیان. مردم یا یک چی میفهمه. من تشکری میکنم نبرود که شما دوره امروز ما رکلام بیپل میکنی. ما امروز ها نمیدونم نیاز بر رکلام اکو نداریم. نیکی ما هم آرزو داریم که ما را مردم ببینه، سخنای ما را مردم بشنوه. نیکی شما میای بیپل ما را رکلام میکنی. چه یک گدامی که من تشویقاتی من میبره، من آدم باید ایبه هم ببرم. خیلی نیسته. من 1000 بار میگم که من سر به سر به رحمان افتیدگیم. شما کیه؟ شما همون به مثل خار خسی که وقتی سیل میوه شما خودتان همون بالای آدم میبروی میری، یا که همون دایره هم بیرون میبروی میری. به همین خاطر شما فکر نکنید که مثال من لیشنه یا که یگان مخالفی دیگه ای پس شما یگان آدم میمونه که شما یگان کار کنید. برنامه حکمت های میخواهن که مخالفین بد بکنن. بس حد فویز من شما را جواب میتیم که این همی ادیبه که قطعی این همی ایوب پیلشونا نمیوان. من جواب میتیم دستی حکمت های حکمت پیچکشون کردگی های حکمت خودش نابودشون میکنه. بعد یا در کلای الماس میزننش، یا در کلای 24 میزننش، یا در کلای نهضت، یا که در کلای یگان مخالفی که امروز دور از دیدی حکمت. میفهمی مردم اینا را حکمت یار کردگی نسبت ما. حکمت خودش نابودشون میکنه و بدید میکنه اروپا را که این همی بچه ها میخواستن که جنگ بکنن، اینا اومدن اینا فلانی را کشتن. ما هدفمون کشتن قتل اخلاقی نیست. ما اگر قتل کشتار اخلاقی میشه ما در هم تاجیکستان میسوده فکرت میکردیم. ما خواستیم که مردم فرهنگ سیاسیش بالا ببریم. ما خواستیم که مردم تاجیک نشان بدیم که چه دولت دموکراتی و حقوق بنیاد ساخته میشود. دولت مردمی ما میخواهیم بکنیم، نه اینکه دولت دیکتاتوری. اگر دولت دیکتاتوری میخواستیم در آن بر میسودیم شکست میدادیم، باید دیکتاتوری دیگه ما میشیدیم. نه این نیست. ما میخواهیم مردم بفهمونیم که ما اینم خیلی برنامه داریم. اگر بخوایی اینا بیا دستگیری که آواز بده نمیدونم یگان کار بکه پسان برای قبول بکه یکی ما را بشناسه که ما کیه، ما چی میخواهیم. اگر واقعا شما در
چهره من قاتل میبینه، اگر در چهره من خائن میبینه، قبولم نکنه. نه که وقتی که میگم که من سویتون میارم، من گودک پلیتون میارم، من جای کارتون وعده میتیم که 50% مهاجرت به تاجیکستان برمیگردونم در 4 سال. همین زواد و فابریکه میسازم که مردم بیان در تاجیکستان کار کنن. شما بدروی برنامه ما را گوش بکنید. این ایوب کی چنم داره، این کوکلدار، اینا من جواب میتیم که 2024 همی آدما گم میشوند. شما من خوب درک کنید. این همی آدما گم میشن، اینا در کلای ما میزنن. من یگان محل در پای نه ادیبکش نه در پای ایوبش دعا نکردم که خار بزنه. این خار هم نزنه در پاشو. аудиторияшо калонай, мардум дора намедунам тамошошон мекунанд, меброянд дар бораи як инсон гап мезананд ва ёрам ҳамун тарафдораи ҳавоёрам ки бошанд медроянд тамошо мекунанд чӣ гапа амиҷа. Пас он мавқеша як инсон меоя мегирад дар як раҳ. ба ҳамин хотир Аюб, Адибек, шумо бояд ку кори худтонам бикунед, маладестум. Фақат хоҳиши ман ҳамин ки дашном таҳқир накунед. барои дашном таҳқиротон шумо ҷавоб хоҳед дод. чизе мегӯй гуфтам бигӣ, хоин мегӯй биё дар казат бикӣ ки ман хоинам. ё ки намедунам як ҳизб як гурӯҳ мегӯяд ки хоинай, биё дар казат бикунед ки ҳамун инсон хоинай. ё ки як каса очаналат мегӯяд, ё ки оқи очаш мегӯяд, оқи падар мегӯяд, оқи модар мегӯяд, биё шумо дар казат бикунед ки ҳамун инсон оқи падарай ё ки оқи модарай. ё ки як одама намедунам ҳазорон таҳматҳо мекунед, биёед ба факти далелҳотун дар казат бикунед, мардум шуморо бовар бикунанд. ягон мушкилӣ нест. мо демократӣ, озодӣ мехоҳем. тар мухолифи мани, ман қабул дорам. ман мухолифи шумо, шумо бояд мана қабул дошта бошед ки ҳамин хели мухолиф ҳаст. ба ҳамин хотир мардум ин проекти ҳукуматай, ман шумода гарантӣ метиҳам, инҳамин инсонҳо гум мешаванд. инҳамин гапҳо дар таърих мемонанд. ки ядис як сағира ҳамҷа биромагӣ буд ба номи Алмаз, дар ҳамин ютуб гап мезад, 3-4 ҳазор подписчик дошт, ҳамин гапа гуфтагӣ буд. ҳамун сағира як чиза медонистай. ман шуморо гарантӣ метиҳам ки ҳамин инсонҳо ин 2024 гум мешаванд. баъд инҳоро бояд дар калаи мухолифин бизананд. ин барномаи ҳукуматай, ҳукумат месозад ин корора. бародарои азиз, барои ҳамин хотир як одам ягон кор карда наметавонад. агар шумо мехоҳед ки дастгирӣ бикунед мора, агар шумо мехоҳед ки мо ягон кор бикунем, ман як худам тоқаам, воқеан як худам тоқаам. 3 нафари дига дар ман овоз додагӣ аст, як чанд нафар одаме ки мисол ба ман паспорт равон кардагиай ва ё не ҳамун 3 нафаре ки ман ҳозир дар барам мебинам. биёй воқеан дар бародарои азиз дар телеграми мо обуна шавед, биёед дастгирӣ бикунед, биёед як барнома бисозем, биёед як коре бикунем ки пеш бирем. мумкин ман як ҷода хатоӣ дорам, мебарои бародар мана ислоҳ мекунем. ман шумо оинае барои ман, бародарои азиз, касоне ки мана имрӯз доред тамошо мекунед, шумо барои мана оинае. агар чизе мегӯед гапотон қабулай. фақат хоҳиш мекунам бидуни дашному таҳқир метавонед ки биё танқидам бикунӣ ки бародари азиз дар ҳамин ҷоҳо хато кардӣ, ман ислоҳ мекунам. ягон инсон бегуноҳ нест. ба ҳамин хотир камбудӣ дорем. камбудиҳо ислоҳ мешаванд, иншааллоҳ бартараф мекунем. хош, инҷа бародаро пурсидиянд ки силка нест. хош, бародарони азиз, ҳозир мемунемаш. бародарони азиз, ман ростиш хош, як дақиқа бародарони азиз. хош, гуфтаниам ки ин ҳукумат барнома сохтагиай, мехоҳад ки мухолифинам барбигардонад аврупо. ҳазорон раҳ дора, просто ино ҳамун раҳҳоро истифода бурда судиянд. мора шумо ягон марта даҳани ман шинидед дар танҳоӣ,
дар публика, дар ягон ҷо ки ягон одама бире бикише, ягон ҷоро бире бикафуне, ҳамин хеле гап шуниде. ман ин хеле надорам. Бародарони азиз, мо Тоҷикистон худаш як пишти як нохунай. мо ба ки ҷанг менем, ҳамамон бачаи холаем, бачаи туғоием, намедонам хешу таборем. мо бояд ин корора накунем. ба ҳамин хотир бародарои азиз, бояд мо коре бикунем ки ба манфиати миллат боша. бояд мо коре бикунем ки пешрафт кунад Тоҷикистон. ба ҳамин хотир бояд мо коре бикунем ки як кори хуб бикунем, ба мардум нишон бидиҳем ки мардум ин ҳамин кора мо тунистем, ин ҳамин кора менем. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бародарони азиз, касоне ки моро доре тамошо мекунед, тоза ворид шиде, обуна шаве, лайк бимоне. Дастгири шумо ин ҳамин бародари азиз, ин зиёд не. ман талаб надорам, зиёд иншааллоҳ ки талабам намекунам. хоҳиш мекунам ки подписатсия бикуне, лайкотона бимоне. агар барномаи мо 1000 лайк бигира бародарони азиз, ман барномаам бояд 2 соатӣ боша, не ки агар 1000 лайк боло гирифт 3 соатиш мекунам. талабгори барнома боша мардум, ай лайко ман месанҷам. агар бинам ки воқеан 1000 лайк зиёд дорам, барномаро тӯлонӣ мекунем. Не ки дар 2 соат мо хотима меёбад барномаи мо. бародарони азиз, хоҳиш мекунам ки бетараф набоше, лайкотона бимоне, обуна шаве. хош ба фикрам ки силкара мондем. бале, хош. ба ҳамин хотир бародарои азиз, ин барномаи ҳакуматай. ино омадагиян мераванд. и Аюбои Аҷибека инора хичон нобуд мекунанд, баъда калаи моҳо мезананд. ба худо қасамай, ягон нияти бад ба ҳамин инсонҳо накардам, ин надорам. Аюба ман гуфтам ки як дист ки мо мардуми қабодиён дам келаки вая ки агар ягон бахфелӣ бикунӣ, баъд ҳамин мисол падарому ё ки ҳамун бобиёму мегуфтанд ки бахфелӣ на ки гӯшта мебирам. мисол ин дар забони мо шиштагиай. манам як бор гуфтагиам Аюба ки бахфелӣ наки ки гӯшота мебирам. ин ба ӯ маъние нест ки ман гӯшоятро воқеан мебирам. ин дамо ин як тарзи тарсондани кӯдакай. ба ҳамин хотир Аюб ту натарс ки ман гӯшоятро мебирам. Не мебирам. ман тра чӣ уродат мекунам? ту худат амраи ман уре кош ки хушрӯ бошӣ. ба ҳамин хотир фақат бедашном, бетаҳқир чизе мегӯй гуфтан бигӣ. шумо проекте омаде мере. ба ҳамин хотир ман аз шумо хафа нестам. фақат хоҳиш манам ин ки бедашном, бетаҳқир дар оила нарасе, дар шахси инсон нарасе. биё бу ки ин ҳамин барномаи ту, ин ҳамин кори ту нодуруст ай, ғайриқонунӣ ай, намедонам, биё ҳамин чизоро бигӯ. ки ман тра доказат кунам ки дар гиҷои қонун омадагие ки ман ҳақ дорам ки биром дар ягон ҳизб ҳаракат бошам, ё ки худам тоқа бошам, ё ки бирам ҷамоат намоз бихонам, ё ки танҳо. дар қонун, сарқонуни Тоҷикистон ҳам чиз омадагиай. ман арӯз сарқонуни Тоҷикистон рафта шудам пеш. аз қонун 1 сантиметр берун набиромадам. ба ҳамин хотир як коре бояд бикунем ки мардум ки шумо бояд як коре бикунем ки мо мухолифина дастгирӣ бикунем бародарони азиз. инак доранд ва ё аудиториёшонро тамошо кунед, ай 30,000, ай 50,000, 100,000, 80,000 зиёданд. мо фақат як аудиторияи калон дорем имрӯз, аудиторияи Муҳаммад Иқбол ай. тамом, дигар нест. ба ҳамин хотир бародарои азиз, касоне ки мухолифанд, хоҳиш мекунам мебинед, бидрои обуна шавед, бидрои дастгирӣ бикунед. дастгирӣ кардани шумо пешравии мо ай бародарои азиз. ҳар чӣ шиданаш мумкин ай. ҳукумат дора, қувваи зиёд дора, пул дора, метавона ки сайтҳои моро блок бикуна, метавона ки бишкана сайтҳои моро. ба ҳамин хотир чанд қа мухолифини сайташ зиёд боша, ба манфиати мардум ай. барое ки агар инша шикаст, ба ӯ дигариш мо ба тариқи онҳо шуморо метавонем ки бифаҳмонем. хош, суҳбата дарози бад кардем, инак қабул мекунем. хош, мерем. салому алайкум Ҳабиб.
السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم. امیدوارم خوبی برادر الماس. سلام خدمت به کل مبارزان مخالفان میرسانم، به مدیریتورا. الله همه ما را حفظ کنه، موفق گردانه در این راه. موضوع چی بود برادر جان؟ موضوع همین بود که پرویکتی همین ادیبک ایوب و ایدیبک هدف ما رحمان فای، هدف ما مقامات رحمان فای، هدف ما اینه مقامات اینه لگنبردار و ظلمکارا، هدف ما اولاد رحمان فای، هدف ما ایدیگل و ایوب گل و اینه جلو پوستک یا همش بلاگرو متهم کارن، یا را متهم کردگن، پسوید کردگن تا مردن تا در خدمت ما میشیفتگن. تمام یا چیزی بگن یا را اهمیت نتین. بله یا ای دستش یگام کار اومده نمیتونه، یا یگام یک پشه را کشته نمیتونه. یا برای ما هدف ما رحمان فای. یک میگم چند نفر بودن که برای گفتن درباره ادیبه گپ بزن، درباره فلانیش. من گوش کنیدم، من وقت ندارم که برای اینها یا وقت 8 دقیقه یا که 15 20 minut ده یا ویدیو بکنم با اینا را که بله ما موزیکه همین ادیبه گفت که من الماس قطعی گپ زدم دو سارخونش ده خلاف قاق بود چوکاش دریدگیان یک صغیره. من ای کم بغلیم فخر میکنم، من صغیره یگان میلیاردر نبودم. من همون مردای همین نرمال زندگی میکردگی بودم، نه کم بغل بودیم نه بای بودیم، همین بد زندگیمون میرسید. نه که امروز تو اومده میگه که من آدمایی که خونه من میان، آدمایی که میدونن منو، میدونن که من چه خیلیم. بله برادر. یا اگر نه از یه دقیقه اگر همین یگان طرفدار همین کی باشه چینم داره اما وجیبک بیا مرده که بیا در کزت بکه تو میگو که من در همه سخنم جواب میتیم، بیا کو جواب بده در همین سخنت که تو در گیجو در سرخانی من دیدگی یک بار تو بیا در سرخانی من تو بیا بو که فلان جدا من در سرخانی من قطعی یگان بار گپ زدگی نیستم. دروغ میگوی که من قطعی وای گپ زدگیم، من یخه کردگیم چوه دروغ میگوی. من در چه حیرون میشم میان دروغ میگم به مردم فکر میکنم. من به خدا قسم میگم قطعی اینا کو گپ نمیزنم، من وقت ندارم. قطعی یا زپدلای برادر، قطعی یا حیف یک حرفی مو باشن یا سگن یا همش یا ناامیدن ای رحمت الله، ناامیدن یا بله انشالله به اعمال به همون نیت خودش میرسه، اخیرش نیتش همون دوزخ های قطعی همون رحمان شما خیزه. ما با ملت چی گفتنیم، با مبارزا چی گفتنیم؟ این سگا را یک طرف مونیم برادر، این سگا این لقیدم این خیلی بسیارم پرم رحمان دمی همش طرفداراش همش دیدم خیلی های گفتنیم سرجم شمین حرکت به خانه، حرکت به وطن. تمام یگان راه نیست، یگانه راه وطن میرین چنگرق میمونیم رحمان فقط مقاماتش. تمام دیگه یگان خیلی راه نداریم. ما همین برنامه های ما را همینه که سرجمی ملت های میخواهیم که مردم کسانی که واقعا مشکلی این ملت به همه مخالفان نشین. این مخالفان در اوج دیله جنیاتی دارن، یا اینا از عملیات نفرماده میقپن، یا رحمانوف ارمیا دارن، رحمانوف مقامات داره. اگر ما ملت رحمانوف نیست نابود کنیم، مخالفان میبیان انشالله آباد میکنیم همه کسا سرجمانه. این خیلی که مردم یا خیلی بسیارش برادر بسیارش همین ساده ایده مردم ما میگن همیا میبیا خلاص میکنم ما را. آخی تو باید تو کی نباشم، تو برای چی در این وطن یا خلاص کنم؟ تو چی میکنی در این وطن؟ با همیا را چاپلوسی کردن میگردی. با امید نباشه که ما نمیاییم، ما میخوایم که شما یک بار مخالفا بر میگرده عبیزت اینا، من شک ندارم. ما یک روز میاییم به پیش شما، لیکن برای همین برگشتن مخالفان باید ما حرکت کنیم کو، باید ما حرکت کنیم کو برای برگشتن این مخالفان. بله اون مخالفان باشن 50-60 کسن، 50-60 کس رحمانوف چپه کردن نمیتونن کو. مخالفا با ما زنده، ما با مخالفا زنده ایم. برای هم ما باید همه کس در بر مخالفا شده پیش قدم باشیم، مخالفا چشمای ما را کشود، مخالفا ما را بیدار کرد. اگه همین یک چشمان نکرد مخالفا کنی ترس فساد کنه. آخی خیلی
بخی سختم باشه کار میکنه برادر یک خیلش در توا هم که بناموسه که زن خیلش حمایت کردن دخ نمیکنه یک کس بیاد زنش حمایت کنه زداد میکنه این خیلی ملت شدگی والله قسم یا دو تا ویدیوی فحش دیدم موی سرم راست شد اتکریت زینوشی یه ساعت ازشان ده ولی من در تلگرام در شخصی خودت میپرتم برادر میبینیشه این فحشه که ما آب شده پرتوفتن نمیتونم اتکریتی در کوچه های دوشنبه زینو کردستن زینوی خیلی چوخکی نه اتکریتی پون نخود پریود والله قسم این چی مصیبته این چی مصیبته رحمانوف در خیلی معقوله رحمانوف بچه دیلش رژیم سوختگیه بچه دیل حرام نیتی حرامش بله برای اون بیدار شما این لایک همون این لایک نترسین این لایک هیچ قبیده نمیتونه تمام دنیا دیگه دولت ها رو مخالفوش لایکاش میبینی ای 5 میلیون کم نیست برادر ای 5 میلیون این نخود ما 100,000 لایک جمع کردن نتونیم 10,000 لایک جمع کردن نتونیم 10,000 لایک برادر عزیز ما را 1000 لایک بمونن تاقیمونه در آسمون میپرتیم مونن نه بچه مونن هم برادرها به خاطر شما به خاطر ما و شما برآمدین مبارزه بردستن کارشون یک طرف مونده برآمده افیر کردستن نخواد همه را قدر نکنه نه گیجوشید مسلمانی شما گیجوشید چرینری تاجیک میگین گیجوشید ایو گیجوشید خوب میشه امور 1000 استغفار رحمانوف خوتیک ولد زینا الله لعنت کنه تا وس اولاد و مقامات تا الله لعنت رسفت کنه رحمانوف تشکر برادر باقی دفعه الله مولی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته السلام خوش برادران عزیز مراد 1150 نفر بگیم قریب تماشا داره خواهش میکنم که برادرای عزیز ما 400 لایک داریم نخواه که 50% بمونه نمو لایکاتونه برادرای عزیز ما دا بسه 50% 100% نه همت نمونه همین 1000 کس 500 تا شوه ما میفهمیم که مردم ما طرفدار داریم بیننده ها زیاده متاسفانه لایک نمیتونه مونده برای چیه نمیدونم برادرای عزیز قدر کنی ما را در زندگی من قدر کنی وقتی که ما را میکشن ای بین میبرن بعد در طور سر خور ما نمیدونم داد و فریاد نکنی خواهش میکنم که لبای مخالفه در زندگیش قدرش بدونی و همین خاطر برادرای عزیز دستگیری بکنی دستگیری شما پیشروی مای خوش میریم استعفا سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام اما سازی تنجی تشکر اما از گفتنی هم که این پیشوای ملت دیندارا را همه را برده زندان که ایستای امی سبب بلا را در سر ملت آورده ایستای امر معروف و نهی از منکر منع کرده ایستای با گفتینی برادر که کنیش نه در کوچه های دوشنبه زینا نشوه اما بلا را بالای ملت آورده ایستیان چی را این سیستم معارف را بی در چی سطحی پست است برای که یا میدانند که باید سیستم معارف در همین سطح پست بیاریم وقتی مردم که به سواد شد اداره کردن پرزیدنت آسان میشود برادر عزیز اگر در حکمت همین رئیس جمهور به سواد باشه همون حکمت فساد میشود برای که اخرش آدمی با سواد نمیخواه باشه اگر مثال یک انسان من دعوا دارم اون نمیخواه که من باشم برای که من اگر باید میدونه که باید دزدی داره من میگم که رحمان دزدی داره من هم دزدی نمیکنم من میام برای مردم میکنم به همین خاطر رحمانوف میگیره ما را نابود میکنه به همین خاطر ما میگریزیم نمیدونم اروپا و امریکا و نمیدونم دولت‌های غیر بگیم مسلمان نشین میریم پناهجویی طلب میکنیم پناهنده میشیم اگر در تاجیکستان دموکراتیا و آزادی و اگر این چیز میبود ما در هم تاجیکستان فعالیت ما نمیبردیم نه که در تاجیکستان این چیز نیست اکه از سوال و فکر شما مثال وقتی که همی آدم مرد رفت میشوه یگان پریوراد یگان گپ خبر مردم میخیزه یا که ایجا مردم میخواه فکر میکنه که وقتی مرد مردم میخیزه با مردم
فکر میکنن که پروست تک با آسانی به دست مخالفان میغلطه حکومت انا با مردم فکر میکنه که جنگای وازبین میشه بین همین فرزندای پدرش، بین یوسف رحمان، بین آزاده، رستم، برادر فرزندای عزیز، پدر آدم. برادر عزیز، من همچو یک مخالف اگر رحمانوف بگریزه یا که بمره، مرگ با من واره مخالف که من نتونستم مردم سرجم کرده و رحمانوف در زندگیش نقپیدم. رحمانوف بمره من نمیدونم چی گپ میشه برادر عزیز، یا که بگریزه. من هدفم همینه که رحمانوفم بقپم مشوره. من چختپای میخوام باشم که رحمانوف بیاد در قپی من بخره. میفهمی؟ اگر من نتونم این چیزا کرده، مرگ با من واره مبارز که من نتونستم مردم سرجم کرده و رحمانوف قپیده و پلای دزدیدگیش بیارم به بودجه دولت. مثالی گپ من بگریزم بزرگتر این من میخوام که رحمانوف زنده بقپم. من میخوام که رحمانوف بقپم و پلای دزدیدگیش بیارم. من ایگیجا شما را همین وعده تو داده شدم که من شما را کودک پلیتون میتیم، 500 سومانی تون میتیم. شما فکر میکنید من کیسه خود میتیم؟ نه برادر عزیز، منم یک برادر کوچک شما، با من یک پناهندم. من خیلی مبلغ ندارم که بیام کیسه خود همون کسی یگان سوم بتیم. همون پولایی که رحمانوف دزدیده همون پولا رو میرم در بودجه دولت میمونم. همون پولا هم 4 ساله که من در آیین‌نامه‌ام گفتگیم که من 4 سال حکمرانی میکنم. بگیم حزب ما 4 سال میتونه که یک بار انتخاب میشود، 2 بار نه. در همین 4 سال من میتونم که 500 سومانی بتیم مردم با завод فابریکه بسازم. تنها در حزب ما همینه که یک انسان یک بار میتونه پرزیدنت شده. همون حزب دیگه انسان میتونه اگر در همین حزب با مردم آواز بتین، بگیم که با یگان کارگری همون حزب میتونه که رئیس جمهور شود. یک انسان 2 بار این حق یگان محل نداره. ما هم خلاقی قانونای خودمون نداریم. به همین خاطر برادرای عزیز، کسانی که میخواه واقعا سوید میخواه، جای کار میخواه، کودک پلی میخواه، بیای ما را دستگیری بکنه، ما پیروز شیم. دستگیری شما چیه برادر؟ ابونه شوه، پدپیسات سکنه، لایک بمونه. این همینه. مردم چند قدید میره. من روز شم میگم وقت شم من ببینم که مردم پخته، مردم تیاره. من میگم مردم اینا من لیدرتونم، اینا من پگه در پیش سومانی میشم. من به اروپا را برای قاچاق و برای دروغ آمدم و رای خونمون نمیاوم. به همین خاطر من ببینم که مردم تازه پخته شدگیان. من خودم میخزم میرم تاجیکستان، بیای میگم مردم همه کسا آواز بتیه. بعد اکای آماز بله. این مسئله گریختنش ده باشه. مثالی گفت شاید اگه میتینگ شید میگریزه میروانه که تاگیجا را میگریزه ای میلت میکاومی آوش یا دختر ای ملت کمکک زینا کدن زن ای ملت اگر خیتای بگریزه ما آوردش نمیتونیم. رحمانوف اگر خیتای بگریزه ما آوردش نمیتونیم. این چیزا دونسته بگیری. اگر اروپا بگریزه ما میتونیمش آورده. اروپا بگریزه ما میتونیم. ما هزاران فکت دکزت لیست داریم که رحمانوف میلیون ها رای بودجه دولت دزدیده. ما میتونیم که به طریق همین چیزا رحمانوف بر بگردونیم. لیکن رحمانوف اگر خیتای بگریزه یگان کسای گردونده نمیتونه. به همین خاطر باید ما کار بکنیم که فکر نکنیم که رحمانوف میمره. ما فکر نکنیم که رحمانوف میگریزه. ما فکر بکنیم که چخه بقپیم رحمانوف زنده. سبب چیه که به خیتای بگریزه با او را یافتن آورده نمیشیده؟ برای که خیتایی ها نمیتین. رحمانوف کاری کم کرده گیه به خیتای. هرچند که زمین فروخته هم باشه برای خیتای یک کاری بزرگ کرده گیه. با یگان میلیون دیگه میتیم اونجا در با حضور میگرده. بله برادر عزیز، میتونی که یگان آخر سخن کنی برای که استودیو آدم زیاده. چند کسا دستاش رو برداشته سودن. خواهش میکنم که همین 2 دقیقه 3 دقیقه صحبت کنیم برای که نمیخوام برنامه را طولانی بکنم.
اگر بینیم که واقعا میگم که اگر 1000 لایک بگیریم 2 ساعت زیاد میکنیم برنامه را، نه که 1000 لایک نشید 2 ساعت خداحافظی میکنیم. ما هم وقتمون کوتاه. این مردم دا گفتنیم که این برنامه ها دا بدران لایک مناقای طلب میکنیم، این لایک نه شما را اگم کس میو نه ایچی. بعد گفتنیم که برنامه اکه محمد اقبال دا ممی برنامه چی دا ایمینا خیلی اصل دا لایک مونه که تا مردم بفهمه بدونه چی گپ خبره. باقی در پناه الله که الماس خداوند همه مخالفان نگهبان باشه. آواز نیست. صدا نیست. صدا هست. پروسه یک نفر زنگ زد غم داد به همین خاطر همون خشید. پناهتون به خدا که اما خدا نگهبان. سلام علیکم. اینجا نشید موندش با فکرم. خب دوشنبه. سلام علیکم برادران عزیز. خواهش میکنم که کسانی که در استودیو هستن نامتون میمونه، وقتی نامتون میگیرن جواب بدین. سلام علیکم. دوشنبه بفرمو. خب دوشنبه نیست. مهاجر. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اکا ماجون سوزاکت اینجا که خوب مکه ای با که مردم عجدت کنی انشالله که توپلوسو خوبم و فیلم پیانن ای هفروشید سالی نو هم از داگه مستند یه خطی رحمان و همه پیانن خطی قیلی عصب خوگ سگ بشه زدگی مستند. بله من یه پیشنهاد داشتم همین را گفتم من میرسوندم. همین میگن که آدمای مهاجر در درون وطنن میگن که دستشون دکنده کسی ناشون میزنه او تاجیکستان با پیش قطعی چوپلوسان همون هم میدونم کدمیشن او میگه که کور هست جای کور هستی خیلی بیایی خیلی کنی همین جای کور نیست یکتا ظلم و ظلم تجاوز در حد کنار کارو که قانون وجود نداره و به حد بشه گپچه سوید نیست. همین خیلی کنی یا برق یا استعفا تمام یا برق یا استعفا تمام. همین پدریت حرکت کنی میگه که همین قرغز در قضا همین پرودوکت را بلند کرد داجه ملیسا را گرفتن چپا کردن لحظ کردن می سالی گذشتن. برای میگه که برای انقلاب چیکار کنی؟ برای انقلاب اینمی پیشروی کنی کدمی در درون وطن یا برق یا استعفا سرازه کروگی سوتکا باید ما را 24 ساعت رادیو آزادیش را گوش کنیم. زنکا میبرن گم میزنه میگه ما در ناحیه نارکیم باید سوید نیست. خب بکم خود چی گپ ای خودش вообще نه سوید نه هیچ گپ هم خبر نیست نه اینترنت حلاله که آدمو خطر بدمو بابیام و همسایه هم و پدر مادر محقلم گپ زده بتونه سوید نیست вообще همه در تاریکیسم ششتگی هم برای انقلاب سراز уже بخیز حق خود دفاع کنه نه ترسه رحمان فی پدن علد уже مرخش در ریدگی اگر اوقا مردک میبود می اومد همی 2023 تویستم ده سراز قطعی همی برادران حزب نهضت اسلام 24 و 26 می ورمد اگر اوقا مردک میبود و دیل کرده کلام میداشت می ورمد یک با یک کنفرانس میکرد یا یک با یک دامون پیشو گام میزد برای ریدگی رحمان افتوی درجه را ریدگی قطعی همی امنیتاش کارمندای دولتی که تاجه زورش نمیرسه یا میتونه انقلاب اوج سر کنه اوج امروز پگاه یا هفته بعد سالیگی رحمان و بمبره ای تشاو نه
من 100% باور دارم گارانتی دارم که اگر امیر رحمانов بمبره یا رستم در وظیفه بیاکن همیتا انشالله که ظلم و ظالم همیتا میره. من میدونم که مردم ما دیوس بیناموسن فقط 91 سال میگن. ایش هم 100% اکرال المازجو من گارانتی دادد میتونم که اگر همیتا خواب برون انشالله خواب برون ای همیتا میره و ای گپ زدن ما و تو فایده نمینه دیگه. اگر هم که بله ما را همین ای پای زندگی خود موشیم بله همین خود هم زندگی در کجان کاک ندهیم من هم زندگی کاک ندهیم ما را که پروسه که دیل مو میسوزه به ای آدمو. اگر همیتا برون خواب کنن برون لعنت کرده الله امام تپک بمبره رستم یا جوشن میگیره تمام همین غلام ما میریم دیگه تمام جمشید و روشن شده سیم بله این قشتکاری مکایسن این قزده ایسامو ده همه غریبی خب 5 میلیون امروز برادر بگه عزیز 6-7 میلیون میشوه مهاجرت. برادر عزیز نگاه کده این امجد ما را تا 1,500 آدم تماشا داره متاسفانه 500 لایک های 1000 آدمش تماشابین های پروسته. من خواهش میکنم برادر عزیز کسانی که ما را تماشا میکنه بمون همون لایک تا ای لایک هیچ ای شما نمیره شما را یکون کس نمیدونه که کی لایک تون مونده ولی گفتی همون مرده که ولی ما را اکستریمیست یا که نمیدونم یکون چی اعلان ما نکردیم و همین خاطر به تشویش بمونین لایکاتونه برادر عزیز همش 100% همش 100% همین احتیاجه تمام همین احتیاج نیمی حیات همین ما درمادم سبشید ما زریتیل اجداد کایسا میدرم میجقمش میرم ایدن بیکورم یگان گپ چپ نیست همه تیشینن پروس آدمو را مرغ کردگی ترسوندگی هن. بله برای مردم ما همین انقلاب ترسیم اکو برای همین انقلاب نترسین حق خود دفاع کنین که پگه ما وقتی میم بریم همه میم بریم کو والله قسم ای نوش نعمتاش ای مجتا را محکم کردن ای ظلم و ظالم والله قسم میکن پگه پروردگار در نزد خودش ما جواب میگیم ای را بفهمی چوپلوسو ای پدنالتا چوپلوسو کو شما که تریس کشو کنی بگردین توجیکستان حاضر والله قسم میکو 50 در 50 شیدگی مسلمانش 50 تا 50 دیگه کافر شده رفتن اعوذ بالله ما چی تا محکم کردن پیغمبر صلوات نفرسته او دیگه چیکارش می‌کنیم آخه سوید نیست این قزل مظالمی کیسن تو این درجه را مردم ما بیناموسن که خب کشیشتن مرغ شدگن تو این درجه را والله قسم ای نترسه یا برق یا استعفا تمام همه بله تکو یک بار بخیزه یک بار آدم این قشلاق جمع شه بره به مو اداره را به مو گیسی راغونه به نورکای بره به مو گرسویت یک بار بره کوچیگه میشه من خودم در همین مهاجرتم زندگی من کگ نده سوید نبود این بیرونش در استالبورش سوید نبود سر از گره چلی گرسویت من زنگ زدم گفتم که چوه سوید نیست گفت خوزی میگیریم بودش مینید سر از گرتن ضعیف کپاده کن گیرونش کن یک 2-3 ساعت بعد اونده تمام همینجا سوید یا گاز یکونجا به کافه یا آوار شود رجدو پرجداد مینه زاویه ده همه روزنامه مجله‌اش مینیزن این مینه برای این بابلوشکوره که سوید یه هفته پیشکی مینیزن به فلان هفته فلان روز چیزلاره ریمون رفته از ده فلان رایون توجیکستان چون باور که چی با یا گپ زنی چی با تنه دیوال والله قسم آدمو انشالله مرغ نشه ایشوشه ویدوشه یه بار همین قرغزا 5 میلیون نه 6 میلیون ما ای همو چی کمی داریم یه بار بیست التیماس فیگر کنی همین آدمای همین حزب نهضت اسلام کو با فایده ما میگن با ضرر ما نمیگن یا ای کدام سبب میترسن که جان الماس به سببی که اگر حزب نهضت اسلام بیا به سر وظیفه همه مسلمان میشن انشالله دزدی غارتگری تجاوز کم میشود یا همون سبب میترسن که ظلم و ظلم کم میشود تجاوز کم میشود توجیکستان اونجا حاضر به همین دموکرات لعنتی آدم را حرام کرده است اونجا به حد وضعیتش کلیتی بچیدگی هم آواز مکتفون اوندگه آواز ازان نمیشنوی دمی قشلاق ما خونه ما در دور بود قشلاق دیگه بود ازان ما میشنیم ای وقتی رادیو را موندن نمیشنوی вообще دموکرات حیوانی برای آدم را حیوان کرده است یگان قانون وجود نداره коррупция در اوج کناره
نه اینا این خود دموکراتیا چی امروز گپه بخشی؟ جزیر کردن برادر عزیز. دموکراتیا بگذار رادیوش بخونه، بگذار دیسکاتکش کار کنه، نه که بمونن مسلمانان در خطاری که دیسکاتکش وی مسجدها هم هوی باشه. چخیلی در دیسکاتکان نابالغا میرون، در مسجد هم بگذار نابالغا برون، هزار رحمت، هزار رحمت. نابالغا درس میرون، مرحمت برون. ما یگان چی نگفتیم؟ اینا دارن تا نمیدونم تا سن 18 ساله را نمیمونن مسجد بروه، زنها نمیمونن مسجد بروه، اینا نمیگذارن که تا 35 ساله حج برای. این چی دموکراتیه؟ من نمیدونم. این دموکرات حیوانه. یکی 35 نو رفتم من بمبرم پگه دنازی پروردگار من چی جواب میگم؟ 18 نو درمده که من بمبرم پگه دنازی پروردگار من چی جواب میگم؟ مینا چو همیجا اینمی دولت رسه 150 میلیون نسلینی دوره، همه قانونش برای آدمو یک به خدا قسم، والله قسم، برای LGBT برای مسلمان و خریستان برای همه یک. شو تاجیکستان میگه که بهشت روی زمینه، بهشت روی زمین برای اولیای رحمان و فای، برای ما نه. ما در دوزخ، ای دوزخ میفریم، در دوزخ ترسیه میدرویم. بیم در جمعی چورکی نیروز که جمع شد روشن با همین رید با شتکاری میمینن، با میگن وطن روی مینن. بله این خیلی چی گپای به خدا قسم؟ آدمو توی درجه را مرخ شدگن. اگر رحمان اوقا مردگ میبود، اوقا مردگ میبود. میدونن که به خون گرفتگی تیرا فکر که صدام حسین چند دستیر دولت در دستش بود، چند قای زندگی کرد، اخیر چیکارش کردن؟ دورش کشیدن. رحمان افتاد در گوشت بگی که محترم دورت میکشن تا پیش هیکل سامونی جود مینی. پدر شوکت میرزا اوقا ظلم و ظلم کرد گیجورا گرفت، اخیر پدن علت 1 متر جورا گرفت، ترم برابر همون میشه. پویداد نمینه دیگه. تو خیال که که اوقا پگه ای قپلا جامعینی حضرت عزرائیل میه بسر تا تو با پل میخری جون تا ایره در گوشت خوب بگی که او دیگه فایده نداره. بله، تشکر زیاد برادر عزیز، فکر نظرت خوب. ایره بفهمی که همی برای همی انقلاب یا برق یا استعفا روگی سوکا سویتا بته جوی کورا مهیا که جوی کورا بته. این بله میخه احق می اخد چیگا پای که ایا برای یا لایک برای یا گپ زدن ما مخالف آدم را میبری استاتیا میتی. تو میگو قانون در نزد همه یگه کو چخیلی قانون برای آدمای کمبغل مویم، برای آدمای باید پرفکشن زدگی قانون تا ایتم اوتم بله армияра 1 сол ки назан солдатора зулму зулим накун. ман худам дар ами Россия хизмат кардам, валлоҳи қасамак намезананд ранги Тоҷикистон. я солдата я шапалақ бузад дар куну чун мезананд, валлоҳи қасамак. Тоҷикистон да بله мебаранд برادر одаморо عزیز، бечораҳоро мурдош наиси меёранд. تشکر زیاد برادر عزیز، فکر نظرت خوب. و فکر نظر دیگرها را میگیریم که چیکار بکنیم که تیزتر بریم، یک کاری بکنیم که همین رحمان فا بقپیم. ҳами ҳаракат мене имрӯз пага ба моҳи дига ба ҳафтаи дигара не сарш кне уже инқилоба ҳама як гапаше мардуми беномуси даюс нашина валлоҳи қасаме ки пага мо меимбарем ку ҳози ку мирдан ҳаққай. одамо дажи да 35 но рафта мирдайсан то дар чаи худам 19 сола буд гузаштак ҳами марг омад ку ира бифаҳме ки мирдан ҳаққай. дар роҳи ҳақ шаҳид шидан шарафа. одамо ай ҳаққи худро дифоъ кардан илоҳиам сарта бигиранд ки дар роҳи ҳақ одам бояд бирава, ҳақ гап зане. ба зидди як кофир як тоғути беимон мубориза бурдан шараф аст. парвардигор бародарони мубориза дар раи ҳақ пирӯзшо бигардон. аллоҳу акбар. ҷазакайло касирам хан. иншоаллоҳ медарем алоқа мешавем акаҷон. барори кор худованд барори кор то буда. برای کار. خب برادران عزیز، ما را تا 1600 نفر بگیم تماشا دارم. متاسفانه همون لایکاتون رو بگذاره برادرای عزیز. 600 نفره، 1000 نفر ما را بگیم که پروسه تماشا داره، یگان چی نمیگه. ما تا 600 نفر داریم، اینجا ما را 1600 نفر داره تماشا داره. خواهش میکنیم که بمونه لایکاتون رو بونه شوی دستگیری بکنی. خب میریم. مبارزی رای حق. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اکرم از و علیکم السلام. نشاط که خوبه. الحمدلله.
мавзӯи имрӯза чӣ бошад? бародари азиз, дар бораи ҳамин ки шо гуфтам, ин ҳамин калақоқу ҳамон риштдораш номошонро фаромӯш наменам ки бовар ки ҳамин як видеои ҳамин калақоқ тамошо кардам. Мега ки кадиме угражатш дора ки кадиме типа у инсона гуфтае ки мо тра пилат метиҳем ки аюба биги калаша ё ки намедонам гижояша бигӣ. мақсад ки ту мана ягон сумбуте ман мақсад вора кидат бикунам ҳамин хела ки ана аюб ки мухолифин дора мана угражат мена. Ман як мухолифтам, ман ошкоро мегӯм ки ман пил метиҳам тара амниятта нигаҳ мекунам ки тара да пот хор назанам. Не ки ту аюб проекти ҳукумати як муддат мубориза мебарӣ, миёӣ намихе душман мекунӣ, хта ба мо мерасӣ да оилаҳои мардам. ҳасте ҳамҷо бачаҳое ки мисол моро воқеан тарафдоранд дар Русия. ҳастанд ки намедонам дорем мо ҳам хеле инсонҳо, не ки кадиме ки ба мо мебурояд дар алоқа, не та айдаҳани ягон кас биё ки ман гуфтагӣ бошам ки биё аюба бигирем лад бикунем ё ки намедонам фалониша бигирем нобуд бикунем. И хеле нест. шумо биге фикри назартуна, шумо тарафдори Раҳмонове, билесе ҳақ доре, барое ки дора ҳукумат имрӯз шумо дастгиритон мекуна, шуморо на акатона зиндон кардай, намедонам ягон чизтона нагирифтай, ягон кортон накардай. барои шуморо Тоҷикистон гулгулшукуфонай, барои шумо Тоҷикистон ободай, барои мана не. ман мехоҳам ки бо барои худам обод бикунам Тоҷикистона. барои худам не, барои миллат ман мехоҳам обод бибинам. ман мехоҳам ки мардам каллан свет дошта бошад. ман мехоҳам ки мардам ҳамаш мошин дошта бошад. набераи Раҳмонов дар последний модели Кадиллак мегардад, ё ки дар последний модел Lamborghini мегардад. айгиҷон ин пуло бачаи 21 сола 22 сола ин пуло айгиҷон бисёр меренем. бародарои азиз намҷад 1500 одаме ҳамин комент бинавис ки ҳам гап ман рост ё дурӯғ. мере 5 сол 10 сол кор мекунӣ, миёй ё ки як зан метони гирифта ё ки як мошини опели намин намедонам хеҷбекиш меге ҳуштон мерава. 5-6 сол кор мекунӣ ки миёй як чиз бигирӣ. ино да ягон ҷо кор накарда миллиардо айгиҷоан. ино падарошон дӯст буданд. моро ки падаромон дӯст набуд, камбағал будем. падари мо дар ҳукумат кор намекард. ба ҳамин хотири одамое ки имрӯз доранд миёянд миллиардеран, яке бачаҳои ёш, ино пили ҳаром омадагианд, пили миллата хини миллата макидагианд. ман мехоҳам биём як коре бикунам ки мардумӣ бошам. ай байни мардум омадам, мехоҳам ки барои мардумам як кор бикунам. шумо як чиза дониста бигиред мардум ки як одаме ки ҳама азобу машаққата мекашаву баъд миёяд ира, баъд миёя ба як ҷое мераса, ӯ инсонҳо як кор мекунанд барои миллатшон. ӯ инсонҳое ки ба мисли Раҳмонов тасодуфӣ омаданд. худо раҳмат кунад бобои Сангака, ҳамун инсон будагане. Раҳмонова ягон кас намешинохт. ҳамун кадом совхозе колхозе ҳамҷо трактористӣ мекард, қати як каш мегашт. худо раҳмат кунад ҳамун инсоне ки ҳамун одам овард монду, ҳавай намедонист ки ҳамин Раҳмонов ҳамин корҳоро мекунад. валлоҳи қасама ҳамун одам намемон ки ҳамин Раҳмонов бошад. ман шуморо гаранти метиҳам, ҳамун инсон намедонист, ҳамун мардак иштибоҳ кардагиай. ҳамин Сангак Сафаров ҳамина барои интихобаш иштибоҳи калон кардагиай. агар Сангак Сафаров зинда мебуд, ҳамин Раҳмонова худаш мегирифт нобудш мекард. барое ки ин қаи мардума зулм кард, ин қаи мардума дуздид, ин мардума свет надод, ин мардума беҷои кор кард, ин мардума муҳоҷир кард. имрӯз омадай асосгузори сулҳу ваҳдат, намедонам бадбахтҳо тарафдори Раҳмонов гӯш кунеда, асосгузори сулҳу ваҳдат Раҳмонов нест. шумо бесте як бор таъриқа нигаҳ бикунед. Раҳмонов ба ки сулҳ кард? ба касе сулҳ кард? яктарафа намешавад. шумо намедонам, намехоҳам бародар азиз зиёди баъд суҳбат кунам. бифармо бародарам. ман аз ҳами калахоқи аю гуфтанем,
ҳамин чиза дромадон ва гуфтум қатиш мисол чихала ҳамин мардак орем мисол баҳс кунам неке чиқадар ки нами ҳози рум нестай ҳамихеда ман надорам ман сразу муборизи роҳи ҳақ наистагӣ будум чун мега муборизи роҳи ҳақ буфармо чита камерата гиром ку камера қитигазам ман гуфтум ман чӣ дор кора камераи ман ман мехоҳам қатита баҳс кунам шумо шалавае шумо ҷонибдорӣ намекунед ай пешоб шумо чӣ ном дора ҳамин гапҳои қабеҳе ки дар ягон ёдугӣ намегирам ва чӣ хеле юристае ки ҳамин ранги ҳамин чӣ мегӯянд ранги рифоланоре истифода мекунад мисол ҳамин гапҳои ҳамин чира паданала датаво беномусе датаво мисол чие ки ягон гапи хуба гуфта наметавонад хеле чиқадар ки ина шумо гап мезанед мегем биёед фарқ надора бе мисол аввал мебинем агар ки ҷонибдорӣ кардем рӯтона нишон дед агар ҷонибдорӣ накардем мисол хеле ки раҳмонов номард ма барои ҳавай агар мард мешид ман хеле рӯбарӯ хатиш мерафтам баҳс мекардам хати раҳмонов агар ӯ мард мешид ё ки мисол иззат амон куҷо шид иззат амонро бурдан ризқ кардан каромат шарипов куҷо шид куштанаш ахир раҳмонов номард худо раҳмат кунад раҳмати падар ма акай алмаз амиқа мегӯ вақте мисол ҳамин падари ман ҳамин ранги худам вора муҳоҷир буд вақте хона меомад мисол айрасия хона мерафтак вақте ҳамин ягон медид ки раҳмонов ягон ҷо расиса ҳамиқа мегуфт и қаб бо куҷо рафт и калағавз бо куҷо рафта аз соли мисол падари ман 2015 гузаштаги ҳаму давра вақте ман ҳамира фаҳмидам ман мисол ӯ қатчӣ намекардам баъде ки омадам россия баъде ки тамошо кардам мисол наворои устод кира мамади падардина баъд шинохтам ки кабирӣ кияй баъд шинохтам ки мисол дигарош кияй баъд шинохтам ки раҳмонов кияй як оқи падари мисол намештагӣ Сanga Сафаров ки кушт раҳмонов кушт хати файзалӣ ҳамин ҳарду ҳамиёро ҳамин кушт одаме ки овардаш да чӣ овард мондуш ҳамун одама раҳм накард ягон ҳамин паданала да ягон вақт раҳм надорад раҳм намекунад ягон вақт одаме ки овардагия да чӣ мондагиаша раҳм кардагӣ неста оли ӯ аюб кадом рӯз ҳамун ранги чӣ орем мекушанаша ҳамун ягон чиш мекунанд ва мегӯянд ки ира кабирӣ кардагия ира мисол гурӯҳи 24 кардагия ира ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон нақша кардагия мезананд ба сари мухолифон раҳмонов ман як чиз дига гуфтаниём ман дирӯз ба фикрам ёки ҳамин рӯз дирӯз ба фикрам буд новости озодии видеоро тамошо кардам таъзия бо раҳмонов таъзия ба куҷо баён кард ба япония паданала дар ягон вақт мисол ғайре ки ҳамун худтон гуфтем дар ҳамун долларе ки гузашт дар ҳамун ҷо таъзия баён карда боша ғайре ман дидагӣ набудам ҳамун агар таъзия кардагӣ боша хоб дар ягон вақт дига таъзия баён кардагӣ нест паданала метавонӣ мисол дига давлатҳоро таъзия баён карда чӣ ба як мисол барои муҳоҷир барои мисол мардумӣ вақте ки бошӣ барои чӣ таъзия баён намекунӣ хача қак намекунӣ таъзия чӣ вақт баён намекунӣ чӣ ба як бор намегӣ ки хай мисол таъзия баён мекунам барои мисол ҳамин коршудагӣ ёки ҳамин чиз дар душанбеву дар чиз дар варзобу дар ваҳдат сел буд таъзия баён кардагиши мо надидем раҳмонов чӣ ба ин қадар номарди ту дард мекунад ҳамин қадар дард мекунад ку ака ба худо намедонам чӣ хеле кунам
24 همه خودی رسیدم، 24 برادر عزیز رسیدم، در کاغذی تلگرام هست. ما ابونا شوه، همه کسا بنویسه، بیای یک فکر کنیم، یک برنامه بسازیم، یک کاری بکنیم، یک قدم پیش بریم رحمان و فای یا بلیش بکنیم، یک کاری بکنیم، حقامنا طلب بکنیم، یا که سوید مون بته، جای کار مون بته، یا که به استعفا بره. تمام این قانونی برادر عزیز، این کاری نیست که مثال ما یراق بگیریم و بسای رحمان فای پرام بکنیم. نه، ما رای قانونیش هم میگیریم، چه خیلی که همون قانونی که خودش قبول کردگی ای، ما طبق همون قانون رفتار میکنیم، طلب میکنیم. تنها بیا برادر عزیز طلب بکنیم، طلب کردن یاد بگیریم. ولی ما حدث اکا نمیتونم، ما الماس اگر بگیم که ما دموکراتی مینیم، ما اگر مقصد ما دموکراتی نباشه، این گپایی که ما امروز به شما وعده داده شدیم، این کارهایی که ما به شما نشان میکنیم، اینا درد سر ما میشن فردا. به همین خاطر ما احمق نیستیم که مردم مبارز که بریم کاری بکنیم که اگر سر قدرت بیاییم به زلال ما تمام شود. نه برادر عزیز، باید ما کاری بکنیم که بتونیم یگان کار کرده. به همین خاطر بیایید در تلگرام ابونه شوه برادر عزیز، بیایید یا برنامه بسازیم، یک کاری بکنیم که یک قدم پیش بریم. این همین گفتنیم. باقی خدا نگهبانت برادر عزیز. اینجا در استودیو راستیش یا مراجعه دارم اکا الماس. همین مثلا ترانسلیسیون که میکنه اکا و مثل استاد مدیر کبیری همیون را میتونه که در همون تلگرام پارتین чтобы скачать کرده شوه. من میخوام کنم پورچه در همین یوتیوب کانال خودم بمانم. مثال من برای کار کردن نه، من برای وای میگم که مثال برادر عزیز، من مردم اجازه بینا برا ببر همین گیجای همین ویدیو من محخل تای ببر بگی بمون. نه. من ما همین تنها میتونم پروسه اجازه скачать دیگر کردن نمیدم. نتونستم ما یوتیوب. من پروسه скачать کردن نتونستم ما یوتیوب. امورا میگم اگر که تونم امور در تلگرام تون پارتین امورا مثال скачать میکنم و میگم اون پارت شد. همین میبینیم ولی مراجعه داشتم. انشالله که همش خوب میشه. میپرتویم ویدیوهای امیر کنه خیلی خوب میشه برای که مثال بسیار مردم این کارا میخوان скачать کردن نمیتونن همیشه. بله، ما هم ما انشالله که ویدیوهای 15 چند بار دقیقه کردم میکنیم. نتونست. خیلی خوب میشه. خب اکا جان در امان خداوند باشین. ما هم وقت خطیتونیم خداوند دا شتون خور نزده. خدا الله نگهدار. این رحمان فخور ذلیل کنه. خب خداوند خورش کنه. بله. خوش برادران عزیزی من، 1600 نفر ما را داره تماشا میکنه. خواهش میکنم برادر عزیز، ما را 700 نفر لایک مونده. برادر عزیز بمونه، لایکاتون پدیلیت بکنین، دستگیری بکنین. دستگیری شما پیشروی ما برادر عزیز. و همین خاطر کار بکنه که ما بفهمیم که واقعا ما طرفدار داریم. یک کاری بکنیم که با این قدم خوبتر. خوش الماس به پیش. سلام علیکم. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله. أكي الماس سوزان إن شاء الله كي خوبه. الحمدلله. أكا جان گفتنی هم که همه وقت به پیش باشین. چه مخالفان مقصد بهترین عمل میکنین. گپایی که میزنین در حقیقت همش مقصد فایده من دولت بکو بهترین همش همون اشیا تلگرام. أکا جان رنگ أکي محمد اقبال همون چاپلوس ها را مقصد نام فامیلش کدام شهر مقصد همون فلان منود به مقصد گبزکش گرفته پرتوی نمیشد نکرد تلگرام تو میشه کم ترک کار و از کارمون زیاد این همه فکر برادر کنیم عزیز. وقتم برای این کار یک آدمی همین پروگرامیست در کاره که یک برنامه ساز که همین کارا را بکنه. متاسفانه من نمیتونم، وقت ندارم. نمیتونم نه، وقت ندارم. بار کسی درس داره، ما کاری وای. برای همین خاطر برنامه روز شنبه موندم که ما دیگه درسامون سر شدگی قفای دیگه بگیم که کار زندگی اینجا اروپا به خودش وقت ساعت زندگی داره. اینجا یکم یا هیچی نمیگن، همون میگردی چند وقتی که حجتات تو غوری شدن دیگه بعد قفای کارت میشه. بگیم که
اون مبلغی که میدادن دیگه اون مبلغت نمیتین دیگه برای کار که بیا زندگی تا. به همین خاطر ما هم زندگی داریم، به همین خاطر ما هم درست باید بفهمیم. برادر عزیز حد باید بفهمی اگر اگر جان شما سخن داشته باشم حد باید برادر عزیز بفهمی. میگم اما اکجا هم برای اما آدمایی که مثلا تا زمان 1800 نفر مثلا ما را همراهی دارین برادرها همون یک لایکشون مثلا ایش که هیچ نمیفهم. منم باور کن خونه منم همون وقتش هم همین نوع گوش میکردم، همین لایک پایک نمیموندم راستی، همین گوش کرده فهمیدم که همین لایک موندن هیچ مقصد اگان چالیش نمیکنه، نه تو میقپد نه تو میفهمد. این سخیم یوتیوب همین خیلی مثلا پروگرامیست سخت فکر که غیر از خودت یگان کس حق و حقوق در آمدن نداره همین یوتیوب تو هیچ کی توی قبط نمیدونه. میلیون آدم هیچ وقت منم مثلا برادر عزیز حقوق نمیدونم حاصل که نمیکنن. کیها من لایک موندگیان، من همین چیزم نمیدونم. یا کسانی که در او من انا تیمبول همین подписаться میکنن منم نمیدونم که کیها در من подписаться کردگیان، نه نام و فامیلیاشون نمیبروه. این به نمیره همین خاطر مردم نمیفهمند، حیران میشی برای چی. آخه چند قدر عین بزدلا ترسه همون قدر مثلا ظلم و مثلا ستم میکنند. اینا وحشی نترسه، اینا همه یک مرغن. همین هر کمین مثلا حکومتی ها گوش میکنن والله یگان شما نمیترسه. مسلمان باید خودش یک از خدا ترس و خلاص. ترس فقط بله از الله زیبا است، از نه اینکه از بنده، از خالق. همین سبب برادرها بله همین کوشش کنتون مثلا لایک گذارین، مثلا یاردم کنین چی مالی و مثلا چی مقصد باشد تا مثلا پیشروی شود. مثلا باز الحمدلله مثلا محمد اقبال اشوروف مثلا اکی الماس و دیگرها هستند با الحمدلله هنچه مقصد خلق همه چی فهمیده. خلق او پیشتر نیست اوجه همه هر چی فهمیده بله است. اوجه همه همین یک چی میگد یک همین انسان یک انسان دکار که پروسه همین چیز تشکیل کنند. اما یک تا پرابلمش هست مقصد یک کس همین حمله کننده کن انقلاب خیزد و همه تیار همه وجه مقصد پاییده گشته است که یک انسان که همین چیز تشکیل کنند. تمام تشکیلاتی دکارو فقط تمام دیگر همه مقصد پاییده گشته است که همین کی سر میشد. به همین خاطر منم خواهش دارم که مردم در تلگرام ما ابونه شوه بیوه یک کار بکنیم که کار بکنیم برای این سخن زدن در این اینجا گپ زدن. نمیدونم 24 ساعت چندین برادرای دیگه هستن که گپ میزنن. به این گپ زدن ما نمیتونیم به یگانجا برسیم برای که ما ای دوریم. بیا یک کاری بکنیم که ای قریب برحمونف یک بگیم که دندان کرسی شب جمعونیم ای قریب. به همین خاطر بیا دستگیری کنیم برادر عزیز، بیا آبونه شوه کاری بکنیم که امیر رحمونف بقپیم با زندان ببریم همه کسا مردم تاجیک یک زندگی خوب داشته باشه. این تشکر زیاد برادران من برادر. بسیارتر اگه از یک دقیقه یک فصل سوالم همین برادرها خواهش کنم شد که همین کم کم باشتم همین سال 100 روبیل مثلا 200 روبیل 1000 روبیل این مقصد ایما و تو هیچ پول نمیراد مثلا 100 روبیل 200 روبیل هیچ پولی مثلا پولم نیست است یکی همون قدر واقع دریا شد همین مردک و پرتویتون مثلا همون یک سیم دو سیمی که مثلا هم معادلاتون براده همون هم برای خاطر خودت میکنن. مثلا اینو مثلا کامپیوتری چی مثلا چه میگه پروگرامیست آدمای مثلا یا مثلا اولیک تمایا مثلا زندگی هاشون از یک طرف بین میگار همین سبب برادر یاردم کنیتون که ولی ما این به اونجا آدم را نآمدیم. اولی لازم ندارم راستیش. انشالله که حاضرش در خوبای. همه رو میگم تشکیل کنین، من فقط همه رو تنها میگم ای که مردم تشکیل کنین که خواهش میکنم فقط ای مردم که بیای سرجم شه مردمی تاجیک بیا یک کاری بکنیم. من انشالله در روزهای نزدیک همه همین مخالفایی که امروز با چهره اشکال صاحبای حزب مخالفای بگیم پاپولار نیان، من امروز سپیسکا کردگیم انشالله که دعوت چون میکنم هر یک کدومش میارم با مردم سوال جواب میکنم. من هر یک کدومش در همین برنامه خودم بهترین کار دعوت میکنم انشالله که صحبت میکنیم. به همین خاطر یگان گرام تشویش نکشه. به همین خاطر برادرای عزیز من خواهش میکنم تنها ای شما لایک پادپیسکا من میخوام که شما فقط لایک بمونه که بیننده ها زیاد شوند. ما نمیدونیم 10,000 بیننده داشته باشیم که لااقل بعد این برنامه را من سر بکنم که مثال محیدین کبیری فیرات کنم، سهراب ظفر، دودو جان عطاقلوی فنا نمیدونم دیگر مخالفایی که هستند اینا را فیرات بکنم. برای این باید بیننده من یه مایده زیادتر باشه. من به این 4,000 نمیتونم اونا را دعوت بکنم راستیش. اونا را اودیتوریاشون ای 10,000 بالا تا 100,000 تا 80,000 بیننده هاشون. به همین خاطر
10,000 بالا شوه بیننده های ما. انشالله که همه برنامه را پیش گرفتگیم که همین مخالفین دعوت بکنیم و چیکار بکنیم که منا ما که بشویم. اینترنت چسبیده است. اینترنتی من نماشید بید اینترنتی من بچسبه، اینترنتی من بچسبه در اروپا اینترنتی من نبود. موجود بیز ایمان باشه در کار. نه شما ممکن باشه برای که من 1100 مگاپیکس سکوند این نباید بچسبه. بهترین اینترنت خیلی باشه ایمان هم. برادر عزیز هم برادر هم شما خواهش کنم که اما وقت دستگیری فراموش نشد سرجمی مقصد سرجمی یک خیل به پیش هم کسه همین مقصد درس تقوای مقصد درس توحید آموزتون حتما چون رسول الله صلی الله علیه و سلم 13 سال درس توحید آموزت. همین از شما خواهش کنم شما لااقل 1 سال آموزتون همون مقصد یوتیوب همه چی از همه یوتیوب گوش کن تو میفهم تو یک معنای همین تقوای توحید یکتا پرستی هم یک کس پرستی از ما 100 طاقت مقصد پرستیم خدامون که نمیدونیم. بچه این چیکار کرد؟ این بچه را اینترنتش انیق سس بود. خب تاجیکستان با پیش. سلام علیکم. سلام علیکم اکرم سوزی تینجی. تشکر. همین برنامه را نفهمیدیم برای تاجیکستان با پیش با کدام مسئله نوشتیش؟ تاجیکستان با پیش فقط طرفدار رحمانوفی چیه؟ من طرفدار همه‌ام. هم طرفدار همه‌ام. همین برنامه را میفهمم بفهمم که برای چی باشه. برای که رحمانوف بقپیم. نمی‌قپیم. چی میکنی؟ میقپی چی میکنی شه؟ میقپیم زندانش میبریم برای جنایتاش. چی با؟ تاجیکستان آباد ای بچه تیا بو بخی بیو یکم مودم داری بیا اونجا را بینه و خیلی بچه خیلی آباد شده. منم بگو که همین رحمانوف دیکتاتور نیسته؟ یکم چی نیسته؟ مثالت بیارم که رحمانوف دیکتاتور چی میگوی بس؟ مثال نیو همین رحمانوف باور که خیلی آباد کرده خیلی کمبودی هسته او کمبودی لبو جدا. رحمانوف فتره در کذب بکنم در بین این همینجا 1,500 آدم تو چیکار میکنی؟ چیکار کنم اینا خودت بگو. نه تو خودت بگو که من تو خودت چیکار میکنی؟ پروسا میبروی میره یا؟ رحمانوف میگه که با سیاست حکومت کار نگیرن جوانو. سخن رحمانوف اینه؟ شنیدگی همین گپا؟ این دیکتاتوری رحمانوف تماشاش کردم دیگه اینه تماشاش کردم. با سیاست دولت کار نگیره که در نزد قانون جواب میده. با نه رحمانوف همین گپا گفت؟ بعد رحمانوف دیکتاتور نمیشوه. آخو مقصد اکد نشد برای شما برای این چی را نگفته آخی هیچ وقت شما را گنده نکده کو. میگه با سیاست دولت کار نگیره. اینه من نگفته سده که تو کارت نباشه تو باید غلام باشی برای در روسیه کار بکنی. باید نبروی نگویی که مردم من با شما را زندگی خوب میارم. رحمانوف دزده. رحمانوف میگه که همین خیلی منو را میگه که همینا باید با همین سیاست کاردار نشوند که در از قانون جواب میده. اکلما توری میگه آخی بعد دیگه همین تاجیکستان در بحث مخی میای زندگی همین خیلی میای دیگه کار میکنی با میره این همین خیلی زندگی آخی بچه ای خیلی یکم دولت کدوم دولت نیسته همیشه بگو خیلی هم موجیر در که جا این خود موجیری کو اینا در همه دولت مهاجرت است. من قیت راضیم نه که تو من بگو که در کدام دولت مهاجراش نگی مهاجرات تاجیک تجاوز میشون. بیا تجاوز انا همه دولت ها این همی ازبکستان قرقیزستان همش این همی در همی مسکو عذاب کشیدن. چی فقط یا تاجیکو عذاب میکشن؟ ولی بیست تاجیک و ازبک گفتی بیست وقتی کرونا ویروس بود همه دولت ها مهاجراشو قبول کردن. در دولتاشو تاجیکستان در قبول نکرد. چی قبول نکرد؟ ای همیجا پرواز من کردن ندنه آدمو مردن. ایزد همون خدایشون تکستر همون برادر آزاد بکنن. خدایشون
نه اوخی فهمیدم اینجا در اجازت نداشتن که بپرن تاجیکستان برون. ایرپورت محکم بود، ایرپورت محکم بود، فهمیده تو سیتی تاجیکان خیلی چه قبول نکرد تو ایرپورت ورا اوخی محکم پروت ایرپورت کی مسکو نمونده سای پریدنی ایرپورت چسبیدی مسکو نه مسکو هوی بود یگان جا هوی نبود کدامش هوی بود تاجیکستان همه بلیت گرفت رفت. برادر عزیز بیا همین در گپ همین دروغ چی در کارای بگو رحمانوف دیکتاتور اوخی رحمانوف دز دای رحمانوف دز نیست نه دز دست چی دزدی که باید دزدی شده نه تاری دلیلش قطعی نداره دور بود ای بودجه دولت دلیلش سالانه فایزی بودجه دولت اتوماتیک بخچه میگیرن دزدی نیست دلیلش تو نشون بده دلیلش قطعی اوخمده نشون بده بگو کی نه گرفت اگه قدر پلا ما رسانه پرزیدنت خودش بدرو همون سایت پرزیدنت خودش بدرو میگه که در همون نویسه شده که سالانه رحمانوف برای پیشوای میلاد بدنش ای بودجه دولت 2% بودجه را میگیره بخچه اوخی 2% حق بدرو مثلا نمیگم که آزادی برا بخون ای ازده بخون ای بامداد برا بخون نه اوخی حق داره 2% حق داره 98% در دولت میره وکو کارش خطیش شما کو سر چی ورون می‌بینیم شما باید برای دم بگیری شما آدم نمیشه خب اشور سلام علیکم و علیکم سلام برادر خوبیت اینجی برادر و علیکم السلام اینجا میان سر پال نیروز ویرون میکنن رای رحمان زورای مهاجران این همی آدمی که اوزی زنگ زده که نمین همو گوش فروش که و دخترک دی نفرات شکه بود که نمین همو آدم های نه در بزرگ همو بخدا همو های قسم بانو خدا همو آدم های در هم بزرگ لوبلینو صدوات عربا میکشن در داره نمی کسوفت نمی امرش قطی در کانتینر خوان همی آدم ها درنی وگان در خوان حالشون حالی سگه پشتگیری کردستن بیا ما بگم همو آدم نشنه وسط بود مرا گوش که چی خیلی میدیز در رحمانو سرداری همه سوزشوری که وارد تاجیکستان سردارش کیه دختر رحمانوف هست یا نه 100% سرداری راهبر همین سوزشوری که وارد تاجیکستان راهبرش کیه دختر رحمانوف اون چیزی که وارد تاجیکستان نشوه از ماشین از همون تمغه نقلیاتو راهبر همین کیه شمسلو کیه داماد رحمانوف هست بله هست سرداری اپتیکوی که در تاجیکستان هست صفت فرما سرداری همیو کیه دیگری دختر رحمانوف سرداری پراواتیاکی که در تاجیکستان در تمام جاش وی کدگیان تمام جاش ده چی وی کدگیان یا نام داره در نامش بالا چی نام داره همون جای پراوات نه یا نام داره همون جایی که میداره پراوات میتن او فروزا گویو که بانکرو چید نامی او فروزا گرفتن دیگه نامش موندگن یا نامیگه موندگن سردار راهبر همی داکومنتاسیا راهبر همی چیزایی که این همی دیدیش نمی آدم همی مرزی نمی کسافت در بزرگ در نمی دوشنبه ما گپ زنم این همی حرام در دوشنبه گوش میفروخت نمی گوشتی بو گرفتگی وایران شدگی نکو تای کش میکرد تا با تای دوم گوشتی ارزان گوشتی ایش اوش کسافت ته بمبر بای ناموس توخی یک کم تریزو بکش گوشت بو گرفتگی نه مردم در گوشت لحم 30 سال ما گفته من زپشوی تر دارم مال ما پارتوم میوزا تو چه فایرات کداگی کو گوشت لحم ارزان کانتینر تا او تلفن بزرگ دمی موندی تلفن بزرگ دمی موندی بس بچا اولی بس که گفتم که 20 میلیون فرمو بعد گپ زنوفی تو سلامت تو وقتی که گپ میزنن تو گپ میفهمی کو بعد من ترا قبولت میکنم گپ میزنی که اجازت میتین انسان بعد انسان گپ میزنه شما مهمونه همین خیلی که خونه من اومده شما قدر خودتون باید بدونه برادر عزیز خونه من تمی وعتر کرده بود روی من فکر میکنم من ترا قبولت میکنم این خیلی نمیشه اومدی برادر عزیز خوش اومدی وقتت میتیم صحبت که یگان مشکلی نداری خواهش میکنم که وقتی که میگن که برادر عبدالله چمپیون بفرما مرحمت من خب میکنم گفتم بگی 3-4 دقیقه حق داری که گپ بزنی و همین خاطر برادر عزیز سراسیمه نشه خب برادر عزیز بفرما گوش که برادر اصلا من قطعش گپ بزنم که انا گوش که برادر جانتون سرداری همی ماشینایی که رستماش کمیش شما سردارش کیه دختر رحمان هسته
ماشینایی که وارد تاجیکستان میشوند داکومنتاسیا اوید با پراوا تخصموترا سوغورتا اکولوژیا سرداری همیو کیه دختر رحمان است در تاجیکستان جای مانده که یگان اولاد رحمانو گرفتگی نباشه همونجورا اینمی گوشفروش لعنتی را بگو تنمی سگ وارد جکیده در نمی تاوی دومی گردی 63 64 65 میکرایون میگشتی من ترس نیومکوتا دارم تو چی خواست نیومکات کدگیم که تو گوش دارم پرای بغل میگشتی گوش گفته با خدا قسم نیومکات هم دارم ما دیم اتاج از زندگی میکنم من ترس نیومکات کدگیم 65 میکرایون دا کانتینر تو ها و جامعه موندیم مردم فره میکنه وقتی ما میدونم مطرح ما گفتم کو میادم در تاجیکستان مرا تن همی سوال تو دکی جای مانده که اویله رحمانوف اونجا را غصب نکرده باشه اپتیک میره صفات فرما رحمانوف داکومنتاسیا دا میره سوغورتا حتمی اکولوژیا حتمیه پراوا میره همه جورا گرفتگیان همه جورا دیگه عیده میمونه اگونچه برادر عزیز 2 نفره که باید اینش با ویش یک به یک میزدن هر همون نفرها اومدگیان من خواهش میکنم که همو گوش تا بگو که مرغی نکنه که ویدیوش همه پارتون کو نمی تد همه پارتون در همی یوتیوب ایشانت میتم گو شرمندگی میبروه من همی را در همی تلگرام تون می پارتون کو شرمندگیش میبروه کسافتا نمی گوش فروش ویدیوش همه دارم تمام برادر عزیز خدا نگهبانت اینجا 2 نفر اومدگیان برادر جمشید بعد برادر جمشید پسون چسبیدیم خوش کی بیا ولی بس سخن جمشید اومد فهمیدی اینا تو میدونی این جمشید اینا من 5 دقیقه میبرم جمشید ختم یک السلام علیکم عبدالله گوش کن فقط ولی گوش کن من خواهش میکنم که پره بیوت نکنی همدیگری تا نشون آدیس بیا اولیا دقیقه باشی همو سلام علیکم و رحمت الله المازل نب داخل خوریش شمی بعد دیگه ای دیاده ما رقم نتی رقم بسنی شمی مگ نسی جوان ده اکا ما کجانا بنابات یکم آگاه دارم مرا میشنوی خودت برادر عزیز 31 سال پیشو گم چند یک شمو گم بزنی خیلی گم زمان یک 30 سال دیگه ما بای شریف السلام علیکم ما گم زنم تمام کمی آواز ما اینترنتم خوبه دیگه تلفن رو میاد که الماس استریم از برده گذاب زنگ در اومدیم اکا میگوز من خوب میشنوی سازی تینجی بیچاره همه دودرجان چخیلی شریفو یکم آگاه زنم شما بخشیش چند دقیقه گپ میزنی شما بیا نه خویشت چیه که یکم گپ زنی من فورتا یک برادر من فورتا ما اول یا سخن میکنم شریفو ما آیا سرزمینه ما برادر حاضی پیش اینا تو اوجه میفهمی گپوی منه پیش ایتم ما یکم کلمه گپ نزدم 10 کس در ما دشنم کرد ما تحقیر کردن ما هم فکروی خود برای دشنم و تحقیر من میگم اخیرون من دیگه هم خیلی دشنم و تحقیر شریف پوشا خود پیش ایت چند کسا الماس دروار من دشنم و تحقیر کردن و خدا ما ایا سرزمینه نامی وای تاجیکستان های جمشید نامیت عبدالرحمن های برایش که نامیت زیباندش عبدالرحمن های یکم میچته ما نه که عبدالرحمن جان حاضر میدونی معلوم شما برادر جان گوش کرسی چسبید کو یا آوازی غیره اکا یا کنده شما گپ زنید بله قدر قیمت حرمت شما اکا جای شما برای کلان سال تولتون چنده برادر تولد ما 1978 ما 46 دایی تلفن من جون تک انیم کلی چمپیون با چمپیون مون الماس
نگاه که این من میفهمم ما از سرزمین نام وی تاجیکستان جان شریفو یگان تای شما دا من غرض ندارم من الله پاک خودش شاهید است لیکن من شریفو چیزی که بچهش دیدم راه های زور شدگی های بانیستای زور شدگی های حمایت های زور شدگی های پایز های زور شدگی های مسجد های سریدنی آزیا در نام مسجد کلانترین مرکز چیشی با چسبیدی این بچه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر جمشید ساز خوبی سلامتیت خوبه احوالات اینجا چرا چه نمیدونم اینترنتم بیزه بای سلام علیکم عبدالله سازی برادر خوبی میشه برادر جان چخلی اینجا سلامتیت خوبه میشه سخن که برادر جان حقا تحقیر دشنام کردن ما اگر تحقیر دشنام تون باشی من دشنام میتونم نه تحقیر میتونم تو زیبی نه دشنام هستی نه تحقیر هستی برادر راست گفتنیم من با خودت کاری ندارم من با کسی کار ندارم با او گپ هم ندارم سلامت باشی که جای باشی نباشی تنسیت خانواد باشی و گفتنیم که برادران عزیز مشاهدینان گرامی کم ترحال باشین گپ زدن درباره ایزیبک درباره کی نه ایوب انا جواب تیم همین چطوری ایسای اچه و یا او رو نشون پسته و یا دشنام کردن من دا معقول نیستم و یا هم در گروه شما دشنام کنم هست که هر دشنام کنه یا جای مانی و یا اصلاح شوم کدامی دهید نکی ما برادر من برادر عبدالله بین ما دا صلح و صفا برادر عبدالله بین ما دا صلح و صفا دوستی نباشه من میدان دا نیستم من به تو نه سوال دارم نه جواب به عقل سکوت های بگن اینم خداوند من میگم میخوام که ترا هدایت کنه اگر لایق هدایت باشی اگر لایق هدایت نباشی خداوند زیر خوکت کنه هر باشه نباشه خرم دیگه شم اونو خوتی کم و در همینجا گفتنیم که برادرها در یک چند چطور من صورت های همون ایلیبک شانا گذاشته بودم من روسی که بازی در تاجیکستان هستم همیشه اومدگیم در تاجیکستان کم تا پرابلم شده بود در اوجا برو بردن که تو طرفی او سنه طرفی ای سنه الله شاهده والله بالله تعالی قسم الماس هم مرا میشناسه برادر محمد هم مرا میشناسه من نه طرفی او سنه نیستم من دم ویزا برو آمدم میانم بستگی کفنم پوشیدگی الله شاهده فهمیدیم برادر این هم که گفتنی داشتم و یک چیز دیگر که کسانی که می بروین در لیشکا می نویسین از شما احترامونه خواهش میکنم که اول بفهمین کی نیست طرفدار کیای بعد در خطیش گپ زنیم خطیش صحبت کنیم برادر شما اکا جان سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم سلامتی خوبن. میشه برادر جان سوزی اکا خدا دایگی جوی خمی وروی دودوی منی میگوی که تاجیکستان با پیش بیا سوال میتونم تاجیکستان آزادی سخن وجود داره؟ مرده گوری برادر ناعدالتی هم هسته من میگم عدالت هم هسته من برای رهای خشنوش برای مثال پیشروی زمانوی کردگم برای همین حتی گفتم من اتوبوس های خشرو مثال تویزای خشرو سمالیت های خشرو من برادرو اینا گوش کنی من یک مثال خیلی همین زندگی من برای شکل
خداوند توجیکستان در سوید هست. من یگان کس در غرض ندارم دشنام نکنه برادرو. من یگان کس در غرض ندارم یک دسته بیس اکا ما دشنام نمیتیم بیا مردک بوره گپ زنیم ترا مردکیم نه مردکم آزادی سخن وجود داره کروپسیا وجود داره جای کار هستک خیلی اکا برادر جان مثال خیلی ما جد نسلیمون بسار شد مثال ما اکا چوه در 33 سال در 33 سال امام علی الله لعنتش کنه 33 سال در حکومت یگان زواد و فابریکه نمینه چوه سوید نیست این همین من 2 ساعت سوید نیست زواد و فابریکه در تلویزیون نشون دادستن اکا او زواد و فابریکه دروغه اکا برای چی 6 میلیون امروز بگه 6 میلیون احوالی توجیکستان به روسیه و مایسه است امام علی میگه که شگران نکنه که وطن تنجی امانیه برای چی ای دوزخت توجیکستان میگریزن میان به دوزخت روسیه میدرن به کدوم سبب اکا برادر من نشد زمانوی نشد داموی نو اکا داموی نو من دستره میزنم جای کار نیسته با چی میروی دودوی منی میگوی توجیکستان با پیش اکا چی با میروی دودوی منی میگوی که توجیکستان با پیش داموی نو من دستره میزنم که من خونه گرفتن نتونم کردیت میتیه این من بیام کردیت بگیرم زندگی ما پیش برم این من 7-8 هزار سومان کار میمونم و اگر کلی نخگیری نمیدونم علماء اسلام بدون کردیت در اسلام حرام نگی اکا یک سوال چوه دوبای دولتی این دولت قطر دولت دوبای کردیت میتن بپرسن توجیکستان چوه نمیتیم میگن مسلمان هم میگن کو میدونم من در یک گپیت طرف دارم کردیت حرام هست من در گپیت طرف دارم کردیت میدونم حرام هست میدونم کردیت حرام هست کردیت البته بپرسن هزار رحمت توجیکستان دولت آزادی پیشرفته میگه یا کردیت اینم بتا کردیت در روسیه هم گیری در جای هم گیری که حرام هست توجیکستان دولت مسلمانی میگن همیشه خیلی هست توجیکستان دولت مسلمانی باشه چوه کردیت نمیتیا بپرسین بیا اینا کردیت بتیا بپرسین و یا فیلم ها میکنم دودر جان فیلم ها میکنم و یا نیک کردیت یان حرام کدوشاندم اینا حقا توجیکستان اکا توجیکستان دولت مسلمانی باشه رنگ خطر رنگ دوبای کردیت بتا بپرسین بتا برای دولت مسلمانی دوبای نفت داره باید توریست داره بیزنس داره مویا با دوبای توجیکستان نداره دوره ما هم سوزیم ساعت میسیم دوره اینا دیگه حق ما برادر جون چون من 80,000 همیجا من اویلک میگیرم دامو توجیکستان 80,000 اویلک من نمیگیرم میدونم چند 7,000 تمام نمیشود آدمو میگیرن دام توجیکستان کورم سوز رنگی روسیه شدگه ده همه جا خوب کار کنی شدگه دودر جون در دنیا در روسیه هم کنی شدگه در روسیه هیچ یقین نشده چون کدام دیکتاتور 33 سال در حکومت حکمرانی کنه کدام دیکتاتور اکا جون اقلا سوید چوه سوید نمیتیه قروب بسود که والله قسم اقلا سوید بتا توجیکستان میگوی دولت پیشرفته چوه 33 سال شد که یک سوید دوده نمیتونه و کدام سبب سوید دوده نمیتونه برادر جون سوید هست مثال با پول در ریبوج السلام علیکم بیستیم برادر بخشیش یا دقیقه باش همین اینترنت ما کم فرق باز نه دقیقه اکای جمشید سلام علیکم اکای المازور نرا تلفون چکیسم علیکم سلام و رحمت الله برادر از اکای یک دقیقه باش مایی تقویم خیلی شکفته سم یکم سفاری ورسد مهمشی سیاسی داشته برادر ما دیسم خیلی گرمیت کسه حال ما گب نزدم برادر میتونین چند دقیقه خواهش این برادر که در خط دیگه واتساپ و تلگرام دخالت نکنه که همین کم خط ما یک 10 دقیقه صبح این بیچاره را مجبور میکنن که در کار نیست ساق گرفتن هزار رحمت آقای اکنی یک بار سلام علیکم و رحمت الله برکاته
برادر عزیز گپ میمونی بزنم یک همجا گپ زدن میگیری ببرای هوشکار براگم نوخی بگم بود کنم وقت کمی برادر عزیز برم بقدام راسی رنگ تماز لیکم 4 سال مشکور گذاشت باش برادر عزیز من خودم از بیرات شم خاطر دقیقه باش ختم کنم بغل ما گپ زنم بیچاره در میدان سیاست بیچاره نگیره نکشی نیارین خایپ سیاسی بذارین کدام باشه نباشه کانال سیاسی مون که مردا قدم گپ زنم خوش التماس کردم سلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم خوب باشی برادر عزیز آوازش دامه نیست شما هستی که الماس دیگه شریفو اکا جان آواز شما را من خوب اکا میشنوی اکا آواز مرا میشنوی داری صدای مرا آواز من فهمیدستی ها انا اکا میگفته که یک برگه تولد شما چنده من گپ زنم یوتا اول شریف مایت کالونو من نگپ نزدم بولی ایمن آمده شما چنده برادر جان تو اکای مایی اولیا دقیقه تولدتون بگیم اکا جان 1978 انم خیلی بیون الماس انم خیلی بیون به تاقی اکا هفتو داشت ایتن همه هوای بخشیش برد کب نستا ایتن همه داشتنوچو بخشیش بخشا بکنی نگه ایسان گفت زنیم بخشید شد از دوشی های انشاءالله صدقان الله شویده بخدا قسم هم بخشش بوله شما رو برادران رکم من قبول بکنم انا کنیا که برادر عزیز 12 سال برادر جان شما ایمو انه 78 گفتیم 22 سال اکا کلونی اکا در حیات اکا زندگی و اکا میکروفون تا میکشن در وقتش که بعد اختار مد کرد با منطق صحبت کنم اکا جان گفتم که انسان باید منطق هم قیاد کنم اکا 22 سال اکا کلونی اکا 22 سال اکا کو نیوکه 78 گفتی اکا شریف جان تو فهمیدی من نامیدی چی موندگی ببین اکا تمام بس اکا ببین افتاد من فکرم فهمیدم شاستش اکا جان 12 سال اکا تمام اکا یوکه 12 سال اکا در حیات اکا زندگی ما اکا در حیات تمام دوش در حیات اکا زندگی ما اکا قرضدار که نخبه مثل دودارو با مثل دیگه دودارو خورش یعنی تیمروز اکا کو میبروی با روسم مالی اکا کو تمه شما اکا ما اوتر اکا کنترل داره ما اوتر اکا ایمونو مزاق کسیم خنده فهمیدی براتان پریکول من داره او ظالم ما ترا باید دست بگیرمون تو با دست بگیرمونی ما شای اکا ای بای کارمون میفهمی تیا کاری که است دامی جمعیت برادر عزیز کی اگر یا دوست پیدا کنه هزار دشمن پیدا کنه یا کسی مینا میگه اکا بی قمرده کلام ببین ده برادر عزیز خاک پاد میشم دوستی مای تای وطن مای تو اگر که حق هر انسان دفاع کنه برادر است ما در برات میوم میسم اکا جون خیلی شبه هجام تو گردم تو دیونه قدو دوی منی تو بکم خدا اکا جمشدی دیونه خوب بستی اوشا کشتن چکور شدن اوشا کشتن دیونه این میدان مبارزه همون میدان مبارزه جای همون دیونه خونه جای دیونه هم داره توبه شد میکنم انشالله بیا برادر جان غمش نتن کو بفهمیم که برادر عزیز ببین که همه حکومتی که امروز ببین برادر شما برادر جان عزیز دوستی من شما مسخره هم حکومت نکا جان به خدا قسم ای خب من مخالفش دشمنش مشکور انا دی شعر نه تصدیق میکنه اخی زنده باشه که به خدا شما دیونا دوست خدای شما را کن یا بار دیگه تکرار تو ما فهمم کدام کلمه را تکرار کنم کدام کلمه را تکرار کنم او کی تو یا جدا تکرار
دشمنی چی بخشش آوا از زبون من برومد بخشش نفهم ندیده استمتیا نشد بشود گپ زنه میگم برادر عزیز همین خودت مسخره حکومت رحمانوف و ما دشمن رحمانوف لیکن شما دیوانه دوستی خدای نکرد شما را رنجاندن ممکن نیست به خدا شروع گفتن اگر یا تکو تحقیب داشتم باشکو شریفو من توی مخالف حساب نمیکنم همدستی گپی منه همدستی گپی منه همین رحمانوف رحمان میلاد میگن شما هم قبول جورم پدر من چی گفتم تیا چقا نشه منظور میگو آخه اکم بگو دودار به چقا نشه بخدا بگو دودار چقا نشه بگو مرده گوری غمت نتوان کن من تیا دیگه گم نیستن هی من در حیات میخواستم که قطعی تو بخورم برنامه خدا شریفو نمره واتساپ تا گپ زن نمره واتساپ تا گپ زن داری واتساپ علاقه ندارم بیا باز بگی گپ زن شریفو علاقه نه گپ زن فکر تا شریفو حال میدان ده حال من چی شدگی نیستم شریفو گوش کردی منه حال من پدیدی میو من در گپ میستم آیا مثال شریف گوش کن گوش کردی گپی منه کلی گوش کردی گپی منه گوش کردی شریفو اکا چی باید سوسو میجم بی کمی غم دیست کمی تلاد میکنه چی باید میجم بی اکا سوسو جو بیست کمی غم دیست اینا یادون که از من غم ندادیست رنگی اگه جای کمی خلا داره که تسک بریمه چی خیلی تسک گبزه و تسک بکنیم چی خیلی همین انکی غم دیستن اکا آروم باش نفهمیدم شریفو من خودم صحبه کنیم انا دیدی که تهمت نفهمیدستم گوش کنیم همیشه کیه کنترل دامی استریمی اصلا واسه کسا ما اوزو برادر چخیلی باشه خرابی اینترنت من خورید شم بعدا داخل شم اوزو 100% اومده ایسان من گرد میزنی سلام علیکم اینترنت همیشه کدای موازی ضعیفه های برادر ایمو هر در اینترنت ما چخیلی برادر اینترنت دام که سسته که بوار که یا گپت میاد چور گپت نه بخی بس گوش که آلمان ما فهمیدم کاروچ اینجا سویب تیل جمشید یخ کرد یا مینوت بیس تره فهمیده سودم فرما همین شریف فگوکی اوینده هازی باید روان شبرارم که اوینده ما قطعی مخالفم یا که من نکی در چی میستم من رهای شروع برنیس های شروع افتوبوس های شروع قبول میکنی تا آلمان خیلی من تو طرفدار رحمان و فیتی میگو که تاجیکستان برای تو همه افتوبوس دیدی دام دیدی همین قچیزت دیدی برادری عزیز فهمیشی تو همینه که همین قدر عبودیه من میخوام در مردم جای کار باشه من میخوام که مردم معاش خوب داشته باشه که معاشش برسه من میخوام مردم پنسیه خوب داشته باشه که یک انسان 200 سامانش نیو 1,500 سامانش بتیان که در یک ماه برسه یک نفر از دو رحمت چو همی امیر امومالی نمینه اکا سوال همون شریف فدروره چمپیون دروره گفزنم حتی اول که شریفوف بیا بعد من ترا مترورم صحبت منی شریفوف برف موزی جای خوب میوه اینترنت چه خوب میکنه پسان میوه با قدی خود صحبت میکنه برادر عزیز خواهش میکنم تفنیم 2600 نفر ما را تماشا داره متاسفانه ما
800 لایک داریم. بمونه برادرای عزیز خطیه به 1000 لایک 1200 لایک باید داشته باشیم. ما گفتیم که 50% لایک بمونه. برادرای عزیز بمونه لایکاتون دستگیری بکنه. میریم. خوش اینجا کی بود؟ خوش این همین تاجیک سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. الماس برادر خوبیت اینجی سلامتی خوبه؟ تشکر. خوبیم برادر. الماس برادر تو دامی روی سیاستی نه که باور که خفه نشه باور که هم سر وایرون میگه تو میفهمی همجا کیوت را تماشا کرده یا ایبانو تا برو ورده در اکران مونده همو ایبانو تا واپشه ندارد یا برای برنامه محمد اقبال تماشا که ای سلمان تماشا که همین تاری دیوانور از باید یا سیکون همیمونه گفتن این مدهوشه این عقل نداره برو دفش که برای چی در کنه هم خیلی وقتی سر وایرون میکنه شما چه کوکر است و دیت در کدام روی میدانی تو رو نیخته میدانی تو کیه و کیا تو گودک بازی کرده سودی همیجا تو رونی خطا بفرد با کی سربستش دتی چکو کرده سودی خطا بیا بو او رونی استاد سیخته دوایی بار یکم بعد دیم که همی جمشید دام خفه نشوه و نمی پیام من کی بفهمه جمشید اگر که میخواه خودش کانال سر بته برویا پراموی میسو قطعی مردم چخچخ کنه صحبت کنه گپ شما گوش میکنی مردم گوش میکنه در برنامه خودت ببرو خودت کنترل که قطعی مردم گپ زنی را یاد گرفتن در قرآن ما این حقیقتی نمیشه خفه نشه برادر یا برای خودت گفته شدم تا وایزای راست میگوی تو نگاه کن همین سلمان تماشا که یه روز یه برنامه برای شروع تماشا که سلمان هم خیلی مدهوش شد دیوانو میبرن گپ زنی و یا ادبی گپ زنی ندارن طرزی گپ زنی ندارن برار دفش که همین کلا این مینا این همین عبدالله داره چی نداره عموما دیگه نداره نمی کانال ورش نداره در کورنس نخوی و نمیدونه توهی چه گپ زدن نتونه نفهمه خیلی در کورنس باقی سربلند باشه با پیش کاروچی الله نگهبان تشکر برای سویتت. این اصلاح میشیم. همین من دوست میدارم انا این برادر را که میبره میگه که برادر عزیز همجا خطاگی داری. انا این برادر واقعا برادر بوده است. خوش بیا که با هم سرام وایرون کنیم. تاجیکستان با پیش بفرما. آقا بفرما تاجیکستان با پیش بفرما فکر نظر تا بگو. میگم همون اکا الماس هم گپ زدیم سر از میکشی گپ در کنسا نمیزنیم ده بخدو برادر عزیز من طرف فکت دلیل آوردم که رحمانوف دیکتاتور با گفتم که رحمانوف دزدای با گفتم که رحمانوف چانقای پل میدزده اوخی همی اکا الماس اینم تای دیوانوی که درو ورده سوسو که ایسته همیو دمو سوزگاه میزنیم موقعی دسته دیونا را درو ورده نمیگه کده قدمیش دیوانه بده برادر عزیز تحقیر نکنه. من خواهش میکنم اولم یا برادر تاجیکه خیلی طرز سخنرانی دت معقول نیست. خواهش میکنم معقول نه اوخی ما برای انسان لهجه گپزنی داره یک آدم طرز گپزنیش همو خیلی اگر بگیری فلانش بکنی او انسان همو خیلی گپ میزنه او زیاد کم زیاد کرده نمیشه و همین خاطر امی اکای برادر اینجا برآمد من خطاگی نه ما قبولش کردم خطاگی کدی اوخی نه همین وقتی که ما دوست میگیم برادریم باید ما واقعا برادر باشیم. بیا کمبدی ما بگو ما قبول دارم چوبنه گوش که الماس خوز هم مردک همی برادری که برآمد گفت خطا کدی پراویل نگفته توخی یا نتوغری گفته دمو نه توغری گفت قبول دارم کنش نتوغری گفت همی دنگ دیونه را میبروری بعد های کده اوخی ما هم حیران شدیم ما قطعم شد که ما مزه یو نبدیم روست میگه همی گفتی نتوغری دو بگو بروری بروا ادوادید کرد اگه من نمازخونی رفتم گفتم که یک 5-10 دقیقه بسته من دفعه رحمون فهم بیایا من میمونمش در همی اکران صحبت کنم 5-10 دقیقه یا 15 منوت میرم نمازخونی رحمان فهمیمونم که بیا همجا مردم با کی نه صغیرا همه الماس شما را فهم کرده دروغ تون میگه دمی اینا نگیره
قبولش دارم بیاید در این برنامه من بگه که این بچه فهم داره من وقتش میتیم 15-20 minut که مردم بگه برای که برادر عزیز رحمانوف نتونست یک یوتیوب کانال بکشه که مردم دسترسی داشته باشن یکون سوال جوابش بکنن من رحمانوف ده بارها دکزد بینم که رحمانوف خوینه رحمانوف دیکتاتورای رحمانوف وطن فروشای من همین چیزا دکزد میکنم مایل الماس یک سوال میتونم همین رتی یک بود من در جواب ته من باور میکنم دیگه گام نمیزنم یکم سوالم ده سوال میتونم تمام دیگه سوال نمیتونم میبرم یکم سوال همین اکایی که نمی دیونا و دنگ دیونا گفته مشکوزی همین آدم برومد پروتیف گاب زد مقصد پیش ایو اقورا شفکش کردن همین آدمو هم خلاص ایتالیا ایتاری این مرده که از برومد کو گاب زد خیلی جمشه همین چی به همین اقورات میکنن با کدوم سبب مثال هم را تاش میکنن من نشنیدم گفتید اقورات نه که من نشنیدم اقورات اگر اقورات نشنیدم بلوکش میکردم من همین خیلی که اگر عدد خودم باشه بیای همین داشنام بکنم من بلوکش میکنم اکر ماست مرا گوش کن انا که او هفته برنامه کردی اکر من تماشا کردم همین جنوبا میگو که یورا تجاوز کیسه یورا تجاوز کیسه دخترو را ایتاری کیسه اوتاری کیسه همین را یکون سخت داله داری همین تجاوز شما چه میفهمه؟ گویدن میشود چی میفهمی او را باید یکون میمولی شو را خی من همین در حیرانم میگوی که برادری عزیز شما درست بفهمید تجاوز این نیست که میگیرن فلان میکنن تجاوز همین که سویتش نمیتید جای کار نیست تجاوز همین این شرط نیست که فلان بکنن شما مازتون نبوده توغوری سویت نسم دلی علمان گوش که مرا گوش که مفکورتون چین همون مرغایی که مرغ همون عقل داره وقتی تجاوز میکنن مردم ما فکر بینن که رحمانو فلان کرده نه رحمانوف نمیتونه فلان کرده ما شما را گارانتی میتیم رحمانوف فلان کنیش ای کار برمگی شما خیلی فکر نکنید همین تجاوز شما چوی که مفکورتون پست ای که تجاوز تنها در همون یک چیز میبینه تجاوز این زمین فروغ تجاوز های تجاوز با ملت های سوید نمیتونه تجاوز با ملت های جای کار نمیتونه همین تجاوز های شرط نیست که این با زبان ادبی تاجیکی تجاوز میگن همون آدمی که مثلا وظیفه داره یک چیز نمیتونه همون چیز تجاوز میگن تجاوز اون نیست که بگیرن فلان بکنن شما با خدا مفکوراتون دایک او رو اونیه بده که واقعا این برادرها راست میگفتیم باید شما برای کمتر با آموزه پسان بیای قطعی من گپ بزنیم من خواهش میکنم که خیلی برادرها باید سوالای ایمتیه که با خدا خر خنده میگیره بزا بازی یا با عقلت بیای که منم مد کنه من در یک چیز حیرون میشم که گیجا میای شما با خدا سواد نداره سواد زنده بود قدمه سلام علیکم و علیکم سلام حالمز باید چخیر تشکر برادر عزیز در همین 2 دقیقه بفرمو برای که وقتم کوتاه های راستش ما 1000 لایک نتونستیم بگیریم ما را 2,500 آدم تماشا داره متاسفانه 1000 لایک نگیریم من 2 ساعت بعد 8 دقیقه افیر میکشم باقی خدا نگهبان تو برای همین خاطر از 3-4 نفر همین استودیو در اینا قبول میکنم خداحافظی میکنم بفرمایید تشکر خوبیم برادر شما دیگه یکمش که ما تأخیر نمیکنم شما دل گرده ندارین که طرفداری حکومت گوش کنین دل گرده ندارین و سخنو قبه اختون یا سر میکنین ما بگم گفت تا بگو تا ما صبر دارم سخن گپ بعد میگن یکم چیز پرابلم میکنین مردم با این سر میکنین تمام قدر دل گرده دارین شما خاموش میکنین وقتی که در سوالتون دقیقاً جواب میتن با اونا میکنین دل گرده ندارین تا اینو گپ ما گفتم همین ترا من همین گفتی
одам воре гап задӣ, ман инҷа ҳамара меброрам аз студия, қатита омодаам ки то пагая суҳбат кунам. Ту мана бигӯ ки ҳамин Раҳмонов диктатор неста? Не, чива диктатора? Ту мара саволти ман чотка ҷобе биё савол я мусоҳиба мекунем, қатита мусоҳибаи нормалӣ. Ту саволи те якум чӣ саволе дорӣ, ман ҷавобат метам. Гӯш кун. Акай Алмаз, як сухан, ту чӣ саволе дорӣ, ман ҷавобат метам ё гара намебарем. То ҳамин дастканала ҷавобат метам. Ба ҳамин як шарт ки чеҳра қатӣ меёй суҳбат мекунем. Любой савол ман омодаам. Биё. Чеҳрата гирон ки ҳамара аз студия меброрам, ҳардумон яме ман гуфтагим ки 5-10 дақиқа баъд дига 8 дақиқа баъд дига эфир ма мекушам, намекушамш. Ман ҳақ дорам ки 3 соат эфир бикунам. Ту чеҳраи манро медонӣ ма киям? Қайта гап мезанам. Биё камера. Ту чеҳраи манро медонӣ ма киям? Майли охи, ту касе бошӣ, ту даъво дорӣ. Ҳавоз ма ҷон бедия, бай ман медонӣ чеҳраи ма киям. Ту надидеи наҷада шумо зади мерен. Задни намерам ман. Ман трафтазам. Ҳайти зади намера гап за. Зади намера гап за. Ман дар пешм ягон кас нест ғайра фарзанди худам, тамом. Ман трафтазам ки ту Саиди охи не? Не. Ки? Ма одаме ҳастам ки ту маро мешиносӣ. Хай хуб шиносуд камера тагирун ко охи. Охи дар пешм и гуфтесам ку наметон дар пешм кудакай. Гап за. Оҷош омаде. То наметонӣ буд, ман бикишам маро сирки тамом, барои ки наметонӣ. Ман тра намекишам, ман тра гуфтасам ки яки мана гӯш ки ман. Чай гап за ма гӯш мекунам. Омода шуда пеши фарзандот не. Ягон ҷояк бира. Ман ҷой дастам ки хонандаи, ман хонандаи, ман наметонам дига берам бромада. Ман куҷо бирам дига? Ман қати нормали галта савол табди, ман ҷавоб битам. Ман тра гуфтасам ки Раҳмонов диктатор ту мегӯй ки не. Ман мегӯм ки Раҳмонов мега ки ҷавоно ба сиёсати пешгирифтаи ҳукумат хуш наша ки ман шуморо мебарам, дар назди қонун ҷавоб метиҳе. Ҳамин диктаторӣ нест? Дар куҷам савол омарда гуфта ки ҷавоно ба сиёсати чӣ мо мақсад кордор нашем. Ҳукумат кордор нести? Не, ман шунавдаги нест. Чӣ шунавдаги нест? Ман мутаассифона, гӯш кун. Ман мутаассифона ҳамун программаро надорам ки мисол дар дар бари худам бирорам ҳамун Раҳмонова ҳамун гапоша. У чизо дар ман ҳаст. Не ки ман наметавонам ҳамҷа бирорам дар мардам нишон бидиҳам ки Раҳмонов мега ки ба сиёсат ҷавонот бигем ки хуш наше ки дахолат накунем ки дар назди қонун ҷавоб метиҳе. Агар Раҳмонов дар давлати демократӣ значит ами Раҳмонов тасодуфӣ омадагӣ ҳатто сари мо ҳукумат дорад. Раҳмонов ҳам ҳамин қадами интихоб кардаги агар ба давлати демократиш бигирем. Шахсан ман интихоб кардем. Ки? Шахсан ман худам интихоб кардем. Ман иноми худам гап мезанам, иноми мардум гап намезанам. Раҳмонов диздай? Ё ки не? Надидам. 2% буҷаи давлата мегира диздӣ нест? Буҷаи давлата чӣ мегира? 2% ай буҷаи давлат мегира ба номи худаш. Дар номи вақте ки пешвои миллат чид, ай 2000 кай буд? 16. Ай 2016 то имрӯз Раҳмонов дора ҳар сол 2% буҷаро мегира. Ба хича. Ҳамин ки мегира мегира? Ту расонаи ҳамун ман як саволот метавонам. Ҳамин буҷаи президентӣ чӣ намефаҳмӣ? Чӣ маъне дора? Президент бо буҷа дора? Беста, ки намеган ки ман як гап матрас хеле фаҳмонам. Меган ки президент буҷа дора? Не, ай матра савол додестамад. И савола ман дата додам. Воли бей. Меган ки намеган ки чӣ хел шоти президентӣ меган ки ҳамин чӣ маъне дора? Президентҳо шод надоранд. Президент як ойлики муайян дора. Ман ҳамаи президентҳои рӯи дунёро дидам ки ойликошон чанд сумия, не ки мутаассифона Раҳмонова пайдо накардам ки Раҳмонов моҳона чанд сум мегирад. Та дар куҷо дидӣ ҳамин президентҳо ойлик мегиранд? Вале гӯш кун, солона 2% буҷаро автоматик дар шоти Раҳмонов мегзарад. Ман ҳамин чиза ёфтам. Бародар. Дар сайти Раҳмонов дига ҷо не. Я корунг та саволот табтия буд ки бар матра савол битам. Ман як савол метам, фақат савол чок наметам. Ман гуфтам ки Раҳмонов 2% буҷаи давлата медизда. Бо гуфтам далел биёр. Далел биёр. Сайти президент бира, сайти президенти ҷумҳурии дар кадом сайт? Фейсбук ки ҷою, Твиттер ки ҷою? Нафаҳмидам.
در سایت پرزیدنت کجای سایت پرزیدنت فیسبوک ده توییتر ده کجا ده در گوگل میزنی میبره امام علی شریف رحمان سال 1900 چندم تولد چی ده 60 چنده 52 1952 نمیدونی سالی هم تولد چه با گپ میزنیم برادرم مقصد کی یعنی دیدی که ما یک سوال ما یک دتی گپ میگوندم من نمیخوام اینو دیگه میلاد گپ زنم مقصد او ای اوبش میلاد گپ زنم هر کس خو چیخ چه داره که آزادانه بیان کنه درسته گپم شاید اوجا برادرای من همین کاری من خطا این اینجا بر اومدم میگم که من میخوام که یا حزب تاسیس بتیم میخوام که با مسئله بتیم همین کارو من غیر قانونی نه با گفتی تو بیا مطرح نفتم تو غیر قانونی کار کردی چی به سوال ما گپ ما بود کنم خطا گوش کردم برادر ما قطعا اینم شما فهمید این برنامه تو ما یاد میتم میبره فقط رحمانوف میگوی رحمانوف میگوی اینا مطرح سوال میتم تبرا ولی بس ولی دقیقه بس میگو که رحمانوف میگوی برادر عزیز کی بگم رحمانوف رئیس جمهور رستم امالی صاحب شهر آزاده رحمان در دستگاه پرزیدنت همه اویلا برادر عزیز من چقدر رحمانوف فقطی اویلاش نگم من در تاجیکستان فقط برای رحمانوف برای اویلای رحمانوف دور مبارزه میبرم من میخوام انا این انسانا نباشن دیگه انسانایی که هستن باشن من یگان با مشکلی ندارم من میخوام که رحمانوف قطعی اویلاش نباشه میفهمی ما یک سوالی چوت چیز جواب میدم که خفه نشه من شخصیت در کاردار نیستم نمیخوام در شخصیت برسم میگن که بیوطنی که ای دوباره در گور زنده در زنده بدور اوش خوبه اینا بیوطن شدیم بیوطن بگردیم نه فند فریبتون کده استن این عقیده شخصی من تو را تأخیر نمیکنم اوپ به نظر بگیره توز در وطنی کاری کده نه سبحان بوده این از سبحان تو در وطنی حازی تو در وطنی در وطن حازی در وطنی تو بله زنت 3 طلاق حازی نمیشه روز در تاجیکستانی بله چی بانی در تاجیکستان زنت 3 طلاق در تاجیکستان شما میدونید بعد نعزتیتون میگن شما میدونید که همین چیزا در اسلام نیست نه که در ناموس انسان شما میرسید بعد ایامی شما را کی گوش میکنه به سواد چخه نیست در اسلام تو اسلام ما بلا شما دال بیابو نکاح ما را میگیره ما وقتی طلاق تون میتین دال بیابو میبره میگه که این نهضت چیه نهضتی مسلمانان تمام دال بیابو این مسلمان ها این نهضتی ها نه در تو توپوی کی بخدو سر وایرون منی چون نکاح ما را میگیره شما نکاح نکنه که ما یک قسم شما را نتیم شما دعوا داره که ما مسلمانیم وقتی تو مسلمانی من تر سوالت میکنم زنت 3 طلاق داد تو در روسیه یاخی من تر نمیدونم تو در جایی تو یا پس رد نیکی یاخی تو قدیما 1000 بروش گپ میزنی برو اومده میگه که من در تاجیکستان میگم زنت 3 طلاق در تاجیکستان میگه ها اگر زنی همین من نمیشنوی طلاق شدگی همین آدم بهتر میتونه که خونت حرام شدگی زندگی نکنی قطعا همین انسان همینجا قسم خورد با همین ویدیو هم میتونه که بدروی تماشا بکنی این همینجا 2750 نفر تماشا دارن شاهدی دادن که همین آدم قسم خورد که من در تاجیکستانم این آدم من نمی هر روز بگم قدیش گپ بزنم در روسیه قسم خورد که در تاجیکستانم زن طلاق شده خونه حرام شده بدبخت سر وایرون منه بخدا قسم کو شما یا چهره قطی بیوه من نمی پال همه همین آدم را بلاک میکنم قطی شما گپ میزنم یگان انسان قبول نمیکنم که فکر نکنه که مثال جمشید میاد من کمک میکنه دوای تا گپ زنیم یا که یگان برادر دیگه میبره من همه را استودیو را میکشم دیگه سیلکا را میگیرم یا اون کس در آمدن نمیتونه هر دمون صحبت میکنیم من اخلاقی دا اومدم شما فکر نکنه که من قدی کوچه اومدگیم من چنین خدم سواد دارم چنین خدم نه چنین رحمانوف سواد دارم نه من چنین رحمانوف سواد دارم ای رحمانوف زیاد دعوای زیادی دارم که من سوادم زیادتر ای رحمانوف
امروز شما باشه میوه میگم دزدای نه خواهی میگم میگو که نه زمین افرو خواهی نیست ای بودجه دولت سالانه 2% بودجه دولت هم میگیره دزد نیست میگه که با سیاست دولت با سیاست پیش گرفته دولت میگن دخالت نکنه که به نزد قانون جواب میده همین دیکتاتوری رحمانوف نیست. من هم چیزا فکت دلیل میارم برای شما با میخزه تحقیر دشنام نمیدونم شما میگریزه صحبت من نمیگریزم من آمادم بر رحمانوف صحبت کنم شما کیه شما هم خاص خوشاکه با پروسه شما میبروی ما را تنقید میکنه گپ میزنه من لیچنا چند بار شد گفته شدم که من آمادم برای امنیت شما در روسیه پل بتیم که شما را نگاه کنن در پاتون خور نزنه که شما منو به پل رکلام داری واقعا شما منو رکلام کرده شده من چه آدمی که خوبی میکنه با من بگم که در نمکدان همون انسان تف بکنم واقعا شما با من کاری خوب کرده شده شما منو رکلام داری شما دوره منو تعریف میکنه یا که تنقید میکنه یک آدم میاد میبینه که واقعا همین آدم همین خیلیه یا که نه من کار میکنم که در پای شما خور نزنه میفهمی شما در کلای مخالفین نیاره نزنه که مخالفین شما را یگان کار میکنه ما رنگ روی شما بیزاریم ما فقط بر رحمانوف داریم کار داریم به شما نه شما یک جبر دیده شما را قاشاتون معلومه که ظلمتون کردگان مجبور شدگی میبروی گپ میزنی به خدا قسمه به خدا دروغ نمیگم یک میکروفون آزاد باشه گارانتی بتیان که همین مردمی تاجیک همین گپات همه گوی در پات خور نمیزنه اگر یکم همین ایوب ادیبک نبرویان رحمانوف دشنام نکنن شما بگه که الماس پسلیت نیودن بدی به خدا من اطمینان کامل دارم که نه همین انسان ها میبرویان رحمانوف دشنام تحقیر میکنن صحبت از زیادی باید کردیم ایفیر چسبید خوش برادر کی بدی خبی و فرهاد سلام علیکم اگر اینترنتت سس باشه خیال سلام علیکم برادر گیومی خوب باشی سلامتی عزیز الله خوب بله بله بفرما برادر عزیز راستی گپ نمیدونم که موضوع شما چی است اگر بگم موضوع همین بود که مقصد همین بلاگرای امروزه بگن که مخالفین برای ما را آدم ننیمت کرده که ما را عبرت کنن همین خیلی که یک نواری ایوب تماشا کردم که در همونجا قدم اوگراشت شده واقعا هم یک نفر میگه که من یک نفر گفت که چند قم مبلغ میتیم که ترا بکشم نه که تو من چند سو میتی که من ترا نکشم و یا را پلاش و گرفتم و یا را کیدت کنم مقصد همین خیلی که انا میگه که شما دیده که نهضتیا و 24 من اوگراشت دارن همین خیلی که میگم من میگم که لیچنا من یکم انسانی هستم که من برای امنیتی تو آمادم پل بتیم که در پایت خار نزنه ایوب اونمو چنون داره و کوکل درازی دیگریش شما کیه که ما با شما نمیدونم شما ما رو نبرات رکلام داره شما ما رو نبرات تنقید تعریف داره که ما رو مردم بیان واقعا ببینن من هیچ کنه داشتم پد پیشی 800 چند نفر بود قریب من 2020 یوتیوب اوی کردگیم لیکن نبود همین یک برادر دادم همین کانال ما که همین توغوری که خاک نامش نمیگیرم خداوند خیرش بتیه چیکار کرد که 1000 نفرش کرد افیر هوشید پسون من برو اومدم اینه با 4000 چند خیر رسیدم و همین خاطر همینا بودن که رکلام کردن من که من اومدم با این 4-5 هزار آبونچی رسیدم چخه من یک آدمی که من بگم خوبی میکنم من نسبت همه آدم برم قتل کشتار بکنم این کار من نمیکنم با یکمش او شرایط هم ندارم او آدمایی که در اروپا این خود چیز خوب میدونن که این چیز غیر امکانه ما یگان محل یگان کاری غیر قانونی کردن نمیتونیم این فقط در تاجیکستان میشه و این فکرها باشن که یک آدم یگان کار میکنی میگریزی میره ای بعد ای مالداوا میتپاند یا که یگان جای دیگه در اینجا با تنبول من در یک همین موضوع
موضوع خیلی زندگی میکنم که پیش ای واقعا میقپن انسانا واقعا همین باوریا ملیساش پیش ای واقعا میقپن شما باور میکنه نمی دزدورا پیش ای دزدیش میقپنش همون سیستمش با قوت امنیتش با خاطر شما فکر نکنید که ما در اینجا لبوی جنایت هم میکنیم ما اگر ملش جنایت کنیم ما را میروان گپ جمیره که همین گپ جمیره که همین سخنهای همون ایوب یا که نمو یک تایگی ازش دراز شدیم را ایدیبک با کلاس ما یا مثلا مایلش هر انسانی که سخن میکنه باید در دایره آداب و اخلاق انسانگری باید سخن کنه. من یک هفته پیش بود در همین ایفی همین که در اومدم ایوب نخی در اومدم وای من نمیشناخت اومد و سلام علیک کردیم و سخن در باره همین فعالیت مخالفین و محیدین کبیر سخن رو شده تو میگه من بگی همین 54 میلیون دلار محیدین کبیر جو کرد این آدمی با سواد با عقل با فراست همین سوال اینا میپرسه یا که دیگر نفره که تو میتونی که همین سوال مستقیما بخشی جواب کبیری بدی یک تقدیم اینش میگه که وقتی که مخالفان در تاجیکستان بودن نه که این حزب نهضت اسلام در نظر داره و دیگر حزب‌هایی که در تاجیکستان هستن میگه از حصه بودجه دولت 30% مبلغ جمع میشود اگر این انسان دانش داشته باشه هم گپ میگه نه خیلی سوال باشه در همین چیز در همین موضوع در همین برنامه بعد خیلی صحبت کردیم من با سوال جواب دادم من گفتم گوش خفه نشید تو یک گوسفند یک برنده نه عقل داری نه فراست داری نه دانش داری باید همین حکومت یک نفر در همین جمعونه که هوای مثال آداب و اخلاقی سخنراندن هم میتونه یا که رعایت میکنه هر روز یک 10 بار تحقیر میکنه یک دیمش در باره قتل کشتاری و یا یگان مخالف دستش نقشه نداره برای مخالف و یا اکثرا هیچ یک همین اکثر آدمایی که مثلا جدی هستن در این موضوع و من برای یگان ارزش ندارم بچه به کدوم خاطر به خاطر اون که هدف اینها هدف یعنی که مخالف هدفش این نیست که یک سر قتل کنه کشتار بکنه یک سر تهدید به کشتار کنه دیگر نیست هدف برای قدرت سیاسی به دست گرفتن در تاجیکستان است اول دیگه من به او آدم 10 سوال دادم و سوال جواب نداد بعد یک اسفندیار دیگه در اسفندیار نه گوسفندیار در همین تاکسی چی نامو بعد من برو ورن استودیا درسته من اثبات کردم درباره کارپشن گفتم درباره کارپشن در تاجیکستان کارپشن 100% هست نه رئیس رشت قبیدن به 10 دلار رئیس کمیته زمین قبیدن با 30 دلار سومونی نشاناتی همین این خیلی تحقیقات بیزید کرد با این وای ما متهم کرد اخیر اون اسفندیار بودن اینا میدونم این غیر میگه بچه‌ها را سوریه روی کرد ایران روی کرد نمیجوز کرد در واقع من همیشه زمان سال 2020 تاجیکستان بودم من هر قدمی را حساب میکنم که چند قدم میزنم در روزای بودم این همه شخصا عده 1500 2020 هر قدم عده 14 داشته حساب میکنم داشته که چند قدم میزنم در روز یک تقدیم سوال دارم خیلی که هوایی گفتن که برای همین حزب‌ها بودجه دولت سوم جدا میشه شما هم بگم که فعال یک حزب بده واقعا همین چیز هسته یا که همین حزب‌ها نه در اصل در تاجیکستان طبق همون قانون یگان حزب از بودجه دولت یعنی مبلغ گذاری نمیشود حزب این یک تشکیلات یک گروهی مخصوص که از حساب خودش همون شهروندان همون اعضای همون حزب مثلا تیپ آیین‌نامه همون حزب 1 سومون یا 10 سومون یا 5 سومون هر ماه همه مبلغ میتونن اعضا حاکم میتونن و از همون حساب پیش میرون همین فعالیت حزب مثلا کارهای مالیویش او نفر هم عیب العقل نداره که همین چیز نیست اون بخش همین فقط باید کشتن من فکر نمیکنم که برای اون مخالف یعنی که دو شبکه مبلغ کنه و
این گپ تهمت محض است و اون موش برایش که در کمیسه اون موش و تکریشی که دشنام میکنه با دشنام افراد میکنه مردم اگر میزنه عیدی بگه عیدی خانه عیدی گلای کش میگنن خیلی که نباید تحقیق کنن وقتی تحقیق کردی دارن تحقیق میکنن با در بین آدمای سیم خواه هست که میدونن از فرصت استفاده برن و احتمال زیاد هم هستی خودی همین عیوب و دیگر نفرای همون عیوب یا که داد همون ویدیو همون نگه تشکیل کرده باشه همیشه که خشت رکلام داره در یک سخنرانیش از این در اوجا میگذره از این موضوع در اون موضوع میگذره یک موضوع مطرح نمیکنه یکی هموار نمیکنه برای چی؟ برای که یکم که آدم 100% نیست یکی عقل نداره حتی پسیخیسکی سوال نیست یکی عصبیه دویم فقط با تحقیق گم میزنه این نیست وقتی که میبره گم میزنه همین شما مثال تماشا میکنه 50-100 هزار برادران تاجیک تماشا میکنه خواهرای تاجیک یک آداب و رفتار گفتار در هر جانب روایت کردن در قرآن. بله. خلاص این تشکر زیاد برادر عزیز. یک دقیقه همینجا خیال بینم که یک نفر همینجا طرفداری کیه؟ همینجا با نام کی اومدی؟ رحمان ایوبیوف میکشی کامیرات یا که چخله یا که همه خمی فرات ای رحمانوف دیفا منی طرفداری رحمانوفی رحمان ایوبوف باید با چهره قبولت کنیم با گیریه را میگیره که با چهره پیشوا با پیش کوبیو. سلام علیکم. و علیکم بر سلام. همین الماس جان اگر ایوب و ایدیگولا اگر هوایو پول تیان برای مخالفو وایو یگان کس نمیکشه برای که وایو مو با داکور اگر وایو با پول تیا اگر همین ایوبی سگ برای مو مهاجرو برای همین مخالفو پول تیات وایو نمیکشه چون که وایو داکور برای مو. بله. آمدی این ایوب این ایوب این ایدیگول این هر این یک مسخره بود اینو یک فتنه اندو همین ایدیبی که ما همین روز ویشا ایفیر شده است همین روز تماشا کرده گوش کردم یک ملو می نمیدونم وای چی می یک بی‌سواد برام در دوره پیغمبری اوور در امام علی موندوس ما باور کنم تو وای حضرت موسی همین تمام پیغمبر تمام صحابه های برابر کرد که ویو چند سال مگود وای پادشاهی کردن ویو عدل داشتن. بله ما بی‌سوادم میدانم خیر حاضر استعفا امام علی رحمانوف ایوب جان تو مو با درکار ایدیگل تو مو با درکار موتیا نمیکشیم موتیا وای کرم میمانیم که تا روزی امام علی شیطان مرده نشه مو با درکار تو هر تو مو با عبیزت ندارگو مایلی سلمان جان با پیش الماس جان با پیش دوای برادر نگهبانتون. سلام علیکم. هر نفر میتواند که در آمده انتقاد کنه مخالف است بیزار من از خطای کسی میتونه انتقاد کنه ولی در دنیا و آداب و اخلاقی انسانگری آنها یک به زنهای انسان ها میرسن و زن مخالف ها مثال یعنی که هر چی میگویم مثال تحقیر میکنن هر تهمت میکنن خب بالای این تهمت میکنن به نفر ها به همون مخالف ها اگر به شرط که شما دلیل دارید مرحمت پیشنهاد بگیم خیلی دلیل داریم ما گپ‌های هوایی گپ‌های تهمت با تهمت یعنی که به گپ‌ها نمیشه که این نفرها بخیزن هر گپی شد بیا بگن و من با اطمینان گفتم که در بین مخالفان در بین همین نفرایی که مخالفان مثلا یک گروه کم نیستن مخالف میتونه که نیمی تاجیکستان باشد از
80-90% тоҷикистон мухолиф аст бар ҳамин ҳукумати имрӯза, барое ки аз ҳад камол гузаштааст аллакай кору фаъолияташ, яъне ки аз доираи аз марзҳои ҳукуматдория гузаштааст, убур кардааст марзҳое ки бояд та ҳамон марза бояд мекард, яъне ки рафтору кирдор. хоб яъне ки ҳамин чӣ гуфтанӣ аст ман? гуфтанӣ ман ҳамине ки ҳамин Аюб ба ягон кас дар кор неста ки вая бикушанд, шақи тема накунанд, мумкин гӯш кунанд нака намедонам, ҳавай дар ҳеҷ дар кор неста. نه همون فقط همین من آمادم پل بتیم برای امنیت همون ایوب و اون همون آدما که هوا را نگه بکنن که در پاهاشون خار نزنن. اینا پروست خیال میکنن که در اروپا اگر ما واقعا در اروپا اگر مردم خیلی تصور داشته باشه یگان زنگ تلفنی یگان پریکاس باشه، همین تلفن ما در بگیم پرسلوش کنن، اگر ما را ببینن که ما با حکومت واقعا همکاری داریم یا که با یگان کس یگان غرض داریم، ما را به سرمون میآیند. اینجا این دولت ها هم خود پیش رفتگی که پیش میگن که پیش ای دزدی انسان اومدن دزد قپیدن با تنبول باواریا میگن اینجا را. فهمیدی؟ زمینی که من زندگی میکنم اینجا باواریا، سنتری باواریا، اینجا دا خلکی نیست. اگر یگان مالین که دیویژن بکنی میگیرن پای پوچت همه رو بوان. همین گناه هست، همین گناه هست. شما راست میگی که مثلا امنیت تامین است و هر کس هر کاری که دلش پا کردن نمیتونه. ولی گپ همین جمعیت وقت سری نقطه اصلی سری همین است که او با مخالفان و با شخصانی که طرفدار هستند با مخالفین، مثلا طرفدار بایکو 90% آدم خوش نمیاد، 97% آدم خوش نمیاد. بله. چی گپی خوش میگه؟ در خونه اکای الماس شو میره با مادر خود هم صحبت نشوه، با میگه من آدم حکومت نیستم. انا همینجا دارم چیز میگم. ایوب اگر مردک باشه واقعا بیاید من دکزات میکنم. من با ایوب پل روی کردگیم که خونه ما برای رکلام کنم منم. یا قسم بخوره که الماس پلم دادگی نیست. الماس خونه الماس شو من الماس پریکاس که نیست کی برا. با مستگیش بدم که برا گیجور اسیون که بکه. با به قصد خونه ما یاد ویدیو دیگه هم بخد من لیشکم در روی که اگه. اکبر یوش نمیخواد که. نه میبرم پروست میگن که همین تیپ من یگان آدم نمیمات کردم. من ایوب گفتگی بدم دست شخصیش که در پایت خور نمیزنم. نه کی وقتی که میبرن دروغ میگم. فهمیدی؟ من میخوام که من دکزه دارم چک زبیربانک روسیه من آنلاین پلش گذروندگیم به همون انسانه که تاجیکستان رفتی خونه ما بره حتما و پیش خودش رفتگی نیست خونه ما. من پل دادگیم همون انسانه که برای اگر بگه که من دروغ میگم همین ویدیوی من اول من بچه ها بگیره ببرش بپرتویشه. واقعا این هم کار من کردگیم با همون آدم بیاید بگه که دروغ میگه الماس بیاید دکزت کنه که من دروغ میگم. من شرمنده کنه در بین اینمی 5-10 هزار آدم. اینا هیچ کن. من به خدا قسم قطعی اینا گپ بزنم که یکم هیچیه بعد اینمی ایوب نمینا به خدا اینا از ظالم همین ظالما اینا ظلم دیدگیان. واقعا اینا رو فهمیده میشوه. نه که جویش میاد که میگذرونن ایرانکه انسانی با برای همین قمان قهر میکنه. اگر من این گپا را گفتنی نبودم مردک باشه اینا بیایه با اون او دیگرش گفت که من در لبای گپم جواب میتیم دیگل تو مردک باشه بیا در ایفیری من لبای محل بیا من همه را های میکنم یگان انسان ها نیونم من خیلی گپ میزنم. تو چی با دروغ میگوی که تو دسترخوانی من دیدگی تو قطعی من گپ زدگی. من والله قسم میخورم قطعی همون انسان گپ زدگی نیستم. دروغ میگه که من قطعی الماس گپ زدگی و دسترخونشی چینه. تو بدبخت نمیدونه که زندگی من چه خیلی. من گرینی نیستم. من در یگان جونه گفتم که من یگان گرینیم. کسانی که من همه شناسن میدونن دسترخونی من. نه که این گپای دروغ گفتن در کار نیست.
نسبت یا آدم معلومات نداره خواهش میکنم خب همین واقعا سخن درباره همین میره که و به معلومات گم میزنن به اثبات گم میزنن به دکازات گم میزنن یعنی اون چیزا تو گپی هوایی میگن دروغ میگن تهمت میکنن میگم مستندر میگه که فرهاد آدمو از سوی روی میکرد همین معلومات گرفتیم همین فرهاد من گفتم که یعنی فرهاد عیسی در 2015 هایکو در 2014 داشته خدمتش عیسی کرد یعنی چه دروغ میگه تا اون اگر ایکو هم انقلاب شد بعد انقلاب رو ایکو ما قاعد دیگه خیلی میزنم یعنی 80 متر دیگه خیلی میزنم نه اینو برای هم خاطر میگم که شما خداتون حرمت کنه که پگه ما همه را تنج کردیم با شما دست بگریبون نشیم شما نه اصلا نو چیزی هم چیزی نمیکنه اون مگاسو انگاروشی یکم چیزی نداره نه وقتی گام میزنه اگر میخوای که واقعا همین مردم طرفدار شما شوند مردم شما باید که شما راست میگه با دلیل گپ زنه اثبات کنه این هم فکت بیاره این هم مثال در گپت که من بعد آدم دیگر آدم‌ها گپت رو باور کنن وقتی شما دلیل نداره این طبیعی است که هیچ که طرفدار شما نمیشوه بله همین کی طرفدار دروغ کی دروغ دوست می‌داره یگان انسان دروغ و فریب دوست می‌داره همین رحمان ما راستی سال دروغ گفت آخر قبولش نکردیم برو اومدیم با چهره آشکار میگه مردم رحمان ما را فن کرده رحمان دروغ مون میگه بیا کاری کنیم که ما لایق زندگی خوب داریم در تاجیکستان ما تنگه و تیلا لایق هم داریم شرایط خوب هم داریم نخواد تاجیکستان ده ها گیس داشته باشه خب بس افغانستان با افغانستانی که همه فهمید سال پیش همه دو میزنن که ای بابا تروریستن اکستریمیستن همون چیو طالبا امروز با حکمت یا بلخ متصدیان تاجیک مادر خرد اومد در 70-80% تاجیکستان که در چی زندگی میکنن 70% در دهات زندگی میکنن آنها از برق محرومند همین اصلا برق در تابستان در کار نیست در زمستان در کار بله در زمستان برق نمیشه با همین لاف میزنن همین بخیزن گام میزنن گویا که از ویا دیگه در چی نیست در دنیا سویتای میگم ایو دیگه آدمی تازه و صاف و خدمت کردن در ملت نیست همین خدمت عادیه که یک باید کور را باشه بعد همین روشنی که خیلی احتساب میشه با تاجیکستان با افغانستان میفروشنش چی گونه ما بعد دیگه چی جای مقایسه با دیگه کارها هست امام رحمان یا که حکومت امروز را باور کنه یا نکنه مردمی که ما را میشنوی ما یگان سری تنگ نداریم ما این شخصا من یگان سری تنگ هم ندارم سری ترس ایاتش نداشتم این زندگی بدم نداشتیم این نداریم اول وقتی که میبینیم که باید نوعدالتی میکنن وقتی میبینیم که باید در دوره نوعدالتی خود بود به همون دروغ به همون نوعدالتی خود جامعه دروغ میکشونن مجبور میشه که سخن بگوییم برادرای گرامی هر اون کسی که بلاگرایی که امروز به شما برآمده شما دفاع میکنید از حکومت مرحمت دفاع کنید حق دارید ولی با دلیل دفاع کنید زیرا که ما و عموما مردم هر روز با چشم سر میبیند که حکومت چگونه دروغ میگوید مردم 30 سال باز دروغ همین پیام های ایسولاش با اصولای امام رحمان اگر ما مقایسه کنیم این پیامش و با پیامش یگان دو سه کلمه‌اش فرق میکنه یا دو سه امر فرمانش همش دروغن پیام این نیست پیام باید در چیکار کردید همین سال 2020 دقیق انیش برای نشوندی مردم بله همینجا یا برادر قبولش کنیم چی گفتی برادر فرهاد بعد من یک 5 دقیقه میبرم شما صحبت کنیم خواهش می‌کنم که کمتر وای شدم باشه خب جمشید شما همجا 5 دقیقه صحبت کنیم من میام موزیکی با وقت وضعیت بیا سر دم عروس پادبو چاپلوس نه که اروپا رفته یک شوک سوز میپوشه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر فرهاد امیدوارم خوب باشی سلامت باشی
با تربیه کردن چاپلوسو اکا حیات موسوخ تمام شد چو کنیم نه و برادر جمشید ورا چی میگن هم روسو میگن که گربت مگیل اسپراویت نه که همون چاپلوسو را همون قاول کردشون میکنن و یا فهمیش نداشته باشن درک نداشته باشن عقل نداشته باشن که مقایسه کنن راست اید رو و نتیجهش هم همین میشه که ما میگویم به گوش او نمیرسه به گوش او نمیدروه اکا فرهاد تحلیل زیاد ایده سابق در کار بار عمل رحمان و بعدا شما خواهی یک شاخه حکومت فعالیت کردین میدونین ما شما را نه از چند قدر از نسبت همدیگر در شخصی حرمت احترام داریم در منبر مقصد سیاسی مردمی باور کنم با مثل کماندیرهای سابق خواه طرف فرونت خلقیش باشه خواه طرف حزب نهضت باشه رحمانوف همه را به کدام مکر کشت حتما به دست یک از دیگه به دست خودش کشید به نام یک شخصی بگنو بگیم گرفت افرمیتش کرد اینا نوزی همه یک سه چهار تا پرچوگانی بیچاره برومد یک نونی دهن و بیوم بیچاره دیگه قطعی ایوب یا دیونا نیستنی پاتسانکو بویا سه چهار تا دیگه همو باقلوش رحمانوف رنگ همو بخچان وری همه وقت به همو زن یکم شوهرش رشک میکنه ای رحمانوف نمیگذاره پروست اول هم کامش گفته که من مخالف قبیلانی کشتنی گفته چیکار میکردنی شما را ما دوست می‌داریم حرمت احترام عزت میکنیم برادر ادیبک ایوب این قدر شما ما را کمک هستین الله شاهده تبلیغات ما را دیگه برادرای ما را شما کمک دستگیری داریم ما شب و روز داد میزنیم لایک همون اینو که تبلیغات برای مدیا شبکه تماشا کردن مودم میترسن شما سعرو ما رو میگن رکلام میکنین چیکاری بد کردین شما با میدونین بهترین کار کرده هستین که در اونجا ما را شما نشون میدین اونجا را شما ساختین که کمک ما شود شما را برعکس در کار شود روز ساعتش بیا الله شاهده با او کمک میکنین اوزی امنیت شما چی میکنین تامین میکنین امنیت شما را تامین کردن کنه شما را وزقا و نون و پول مول خونه و در دانه کنه به خود قسم ایزوراش ممبر یک هم یک لایک مونو که یک ویدیو را کسا بر نشون بده کویو که در واتساپ مقصد سلیکن شدن میکنم مدام پرتو های شب روزو را میدونین امروزی برادرای ما میگیرن آشکار در کانالشون تبلیغات ما و شوره برن شما دوستی موین عزیزی موین علیکم السلام و رحمت الله و برکاته فرم برادر اگه جمشید جون بخشش که در پیش گپ در اومدم همین 10 مینوت ما گام میزنم میبرم تمام خب همین طرفدارای حکومت هم میگم پدنالت بگو ای دولت باوری داری چی به بچهره نمیبره گپ زنی بگو پدنالت او خبگو باوری داری که همین مخالفات انشاءالله روز نه روز پیروز میشوند میدونی که پگا میبرن گفتی چه اما ایو ورستری بطولکر میشنونند بخشش که تاخیر میکنه پدنالت بچهره نمیبره گپ زنه تو قمی باوری داری در رحمان و ببرو بچهره ببرو در بشنوسد مردم تو کی پدنالت گفتی چه ای پشتی پردت کامی که پیروزی بعد اما گفتی محمد اقبال وره میدم بالا سکی را طرف ما میکنه ما طرف شما بدیم ما مجبور بدیم پدنالت بچهره ببرو بگو پدنالت بگو بچهره ببرو گپ برادر عزیز بخشش باشه چی کدام نیت ارزو را داری بعد از سرنگون شدن این ظلمی که امروز نوع مهاجرو دفاع کرد و نوع بایدش یک قسم نونوارد هر یک خانه بگیم ما مهاجریم برادر مهاجره چی شایتونی که سایتونه که مهاجرو فهمیده سن که برادرو ما شما را اگر وقت ساعتی که گفتیم بدور شیم پیش ما اکود دارو گفتم بدور شین اگر همه کسا درمو هر وقتی که پگاه بود بدور میشموز برادر عزیز باید سری بلند در وطن بدیم انشالله شما دودارویم تولد چنده برادر عزیز 2002 برادر عزیز من هم چه یک برادری بگیم کلون تین اکای فرهاد چند سال کلون باشه مقایسه که ماتماتیک برای خود برور که شخصا من 12 سال برچکه برای خود زندگی نخلی پاپاتسانس که مرده قرض شدم که اکای ایما کلون همه قیمه را ندادن که من امروز قطره بتم انشاءالله انا گفتی چی که پایان شب سیاه سفید انشاءالله ای پدنالت بگو خمی سیاه شب همی کور میفهمه کور همی دلش و چشمی دلش میبینه که اوه ای شب ایش روزه پدنال نمیفهمه
یا میفهمن دیوندونات خیلی نه مردم طرفدار هم حکومت ده انشاءالله ما همین طرفداریم که سرنگون شاید پدانالت فر نداره کنه لایق وظیفه را پیش بردن میتونم روبرش هم یاد کنون در وطن بیاویم گفتی چی که همین آزادی حقیقی شود. زنده با شیر نر. شما قنات هر یک برادر و دوست و خواهر و اپاین شما را قنات هر یک مرد بچه های همین ولایت ناحیه و دههای ما این اکا فراد اگم چه گفتنی داری داری برادر یا که بعدا هم برادر قبول کنیم که برادر تو ببخشم. سلامت باشه برادر خیلی گپای خوبم زد. ما واقعا ما مردم تاجیک ما مخالفین احتیاج به چنین برادرها بسیار داریم و هدف و مقصد نهایی هر یک مخالف همین است معین است که و باید همین رژیم دیگرگون شود به جنگ به خونریزی به یگان کشاکشی زیادی فقط باید مردم همین درست درک کنند درست بفهمند که اگر باشد که خودشون نخیزن از حقیقت دفاع نکنند هیچ ملت بیگانه هیچ نفری برای آنها نمیاد تغییر بیاد دیگر کنند. هر انسان باید هر مخالف هر نفر برای تقدیر آینده ملت دولت خودش باید فکر کند زیرا که ما یگان تاجیک من باور دارم که 99% تاجیکا برای فرداش برای 10 سال برای 15 سالش برنامه ندارن نه جواناش نه حکومتش از این رو ما نمیدونیم که به کدام سمت رسیده شدیم فردا ما رو چی انتظار است پس فردا ما رو چی انتظار است از این رو سرجمی برای ملت و آگاه شدن برای یک دولت سالم که ما 80% حداقل 90% قوای کاری در داخل کشور باید کار کند باید ما همیشه دولت بسازیم برای همین گونه دولت ساختن باید ما هم آگاه باشیم از جنایت‌های این مردم از جنایت‌های این حکومت که امروز دارد هر روز ده‌ها جنایت انجام میدهند با دروغ و جامعه قانونی بشونند و پسان باز از روز دیگر روزی نیست که ده‌ها جنایت علیه مردم نکنند همین حکومت امروزه برادر فراد من سوال دارم اگر تا حرف یش همه جنایت میکنه همه روزه یک سوال برادر عزیز کمیته امنیت ملی برابری سیمین یتیموف سابق رئیس کمیته امنیت در روز سالو شما مقصد کار کنین فعالیت کنین میدونین اومدن کمیته ساختن کمیته امنیت به دست یتیموف کدام نمود جنایت هایی که بگیم غیر انسانی را برای مردم یکم عمل دستگیش چی بود برادر عزیز راست گپ من سال 2010 من دانشجو بودم 2010 سال پنجم کورس میخونم دیگه ابرزمانی بوده که درسته وقتی حادثه‌های غر رشت شدن غرم اما علی بی حادثه‌ای که علی بی دکه بعد نیست کردن همین غرم و عجسی مخالفه گرفتم گی تو همون سال 2010 نمیدونم تو مدن یتیم و نامش عبدالرحیم بود برای که همون اخباران گوش میکنیم با گازیتا میخوندیم آگاه داشتم یعنی که امنیت فقط همون کامپیتنسی است که همون کاری که وظیفه‌ای که با دوش او گذاشته شده است همه انجام میداد همین مثلا تامین امنیت ملی اینجا تروریسم اکستریمیسم به خاطر دولت همون احازی امنیت به همه کار داره به همه بعد از کمیته شدنش به همه کار امنیت کار میشه است بعد از اومدن یعنی سیمین یتیموف روز گپ 2010 ایست بود بعد هم 2010 بود ده که یو روز گپ و بعد از اومدن رحیم رمضان
با کلی یک باره بعد یک پخلو گشتن و فضای تاجیکستان آویسته دوستا فرمای همه به سمت تاریکی رفت فرمای اشتور با فرمای خر خوب تبدیل یافته همه به سمت تاریکی رفت آویسته روز به روز قانون‌ها زیاد شدن خب روز به روز قانون‌ها زیاد شدن شکنجه فشار تهدید شکنجه و تهدید ظلم بالای مردم بسیار شد و به حد رسیده است که یک کارمند عادی امنیت یک مفتش میگیره غیر قانونی پرونده میشه به زیر شهروند و همون پرونده که همه روشکه که در دستش هست همه بله همه روشکه در دست وای است نماینده یعنی مفتش امنیت یا که وزارت کارهای داخلی است نویس که همجا نویس که جمشید شریپوف این همه خیلی کرد کار کاری نیست اومد در سود رفت با این وقت بعدی باز سه آدمش نه کی بود این بعد 2015 بعد رئیس سود عالی شدن یعنی شیر محمد شاهیان که من این سال 2010 میشناختم همچون در انتخابات 2010 نماینده همین از حزب خلق دموکراتی در ناحیه سینوی شهر دوشنبه بود اما من که در پارلمان نامزد شماندگی بودم نفر من نماینده بودم خب میشناختمش و در همون سیمون و صورتی و همون محل میدیدم سیمون و صورت این بسیار غیر انسانی که داشت به خاطر چی؟ به خاطر آن که بسیار آدمی که درشتی آدمی چی بود و به 2015 وقتی که همین نفر به سود عالی رئیس سود عالی شد تمامی همین چیه تمامی پرونده های ساخته را گذران نام مفتش نویس چیزی سود های بالای پیشتر خواند آدم ها رفتن 10 سال 15 سال 20 سال حبس ابد مقصد چی؟ مقصد از آن که همین برای ملت دولت اینا دشمنی کردن برای ملت دولت دشمنی کردن ملت دولت اینا سرزمین تاجیکستان دولت تاجیکستان قطعی مردم شدید این حکومت از دولت عموما شاخش که علاهیده حکومت یک گروه هست و دولت به مردم چی شدن اکه الماس؟ این چیکار کرد به فکرم اینترنتش ضعیف بود یا که کدمه زنگش زد برمد های چی گفتن این مردم های دقیقه باش اگر اکه الماس خب اینترنت پیدا کردیم مردم یک بار گفتیم برسونه که با سامشون برادر و دوستا یک بار سلام علیکم و رحمت الله برکت امیدوارم هر کسی که ما را میبینین در این شبکه برادر مبارز اکای الماس دوست و مهربان یکی از شاخه‌های مبارزینه که میخواد که رحمانوف امروزه خودپرست بود پرسته سرنگون کنه و طرف وطن ملت خودک خدمت داشته باشه در کانال ای برادر و دوستا سابسکرایب کنین لایک فراموش نکنین کامنت‌های خوب و منطق بنویسین برادر عزیز درباره برادر الماس باشین دو اکو در حالت‌های تنگی اگر تو نپرتین مردیتونه در حالت سختی امروزه ملت نشون بدین سلامت سربلند باشیم میگذاریم سر موضوع برنامه اکای الماس فرام برادر عزیز سر کدام موضوع میخواستین که امروز شما یک صحبت داشته باشین اکای ما در خدمت شما اگر کم دوستا باشه در استریم طرفدارا مقصد چاپلوسا یک نوار تماشا کردم یک کس روان کرد کسی ایوب تهدید داره ایوب میگه که مقصد من مخالفا میبرن من گفته هستم که شما برنامه رحمانوف شما را برواز دیدیم و با رحمانوف خودش شما را گم میکنه کلمز در بالا بخش شما گفتین مقصد کامنتر رو کردیم ما کنده تماشا کردیم میخوایم که نظر نقطه ما را برادر از این مسئله بفهمیم بله فکر نظر تبو که واقعا تو میخوای همین ادیبه که تمام اکا مختصات فویس همین برادر عزیز تمام خب یک بار سلام علیکم برادر ایوب جان برادر ادیبک جان مرا در ما بکشه خشونی حکومت است جگر یکش چقدر برای ما را کارای شیرینک و قندلات کردی که امروز خود برادر عزیز اومدی هم بهشتی که میخواستیم یک جای ان شاء الله میداریم میگذاریم سری اکا هم جوره کدام میتره زدنی بده چیکار کنی بده
الله شاهده ما زورا میکنیم پول میتیم که ما را کانال بسازن و تبلیغات برادر الماس برن لایک مونن کامنتاری به منطق بنویسن ما جای تبلیغات میکوبیم دو درکو دریش جان الماس جان بسر کل جان مایوب جان شما یاردمچی به خدا مخالف بودین اگر کی در کار شوه مرده اگر یک زبار بگذار حکومت رحمانوف تشکیل کنه آشکار برای امنیت امد بچه خورد خوراکش دستگیریش برادری عزیز الله شاهده ما نمیدزدیم فهمید بین یکم رزبور رو میکنیم ما پاپاتسنز جمعش میکنیم بر تورید میکنیم چند تا اخرانی در کار هم اخرانی تو میگیریم به خدا کار پیش بردم گیرین خیلی نکنین سابق هر یک فرانت خلقی شهر نروی که در داخل حکومت بود و بعدا اومد میخواست که با کار و بار خودش یک کار خوب را انجام بده رحمان فایباین برچون شما شهر نری ملت شما مبارزای هستین که این خدمت کسی به خدا قسم های برادر ایدبه قطعی ایوب ما کارو نکردیم یک کانالای شما در اختیاری در بگیم تبلیغات ما بدونین این مرده که خب ما هم در زندگی ما برای خودمون مولتی تیار کردن میتونیم که خما بشین در جای تماشا کنم شما دوستای ما جگرای ما به خدا ایبر برو پتسناقت میبرم ما خیلی دیویژنون اشته که الحمدلله رحمان خودش میدونه اتیم خیلی فهمید کار برش کارش بفایده کار برتون نمیبینیم زیغ نشین جگرت شما برادرها جگر شما جگری پوره یک مادر رای خب منم به مثل جگری یک مادر یک پورشم همون مادر هر دش ما تو با کدام او درد عذاب بدنی آور چی دیدن ایما تو هیچی خب ترا رحمانوف مجبور میکنه برادر عزیز همین کار ابک منم رحمانوف مجبور میکنه بخدا اون پاتا میگم شما کاری به عقل نک اون میکنه خب اون میکنه تو میگو بگومش پاترا و میزنه نمیدونم دشمنت که میگو نمو وز میگم من رکلامش میکنم چخیل هم حالش میخنده او رنگ خطون دیوانه های میگه دوای شما کار ما را آسان کردین اینا موقع همه یک از همه شروع ناری همه مبارزان برادرای عزیز الماس جان برادر ایوب جان برادر ایدگل نمیگم برای که تحقیر در شما میشوی نامردی ده در حق خودم برای که مرد بچه‌ها رو گرفتم قطوزی با خدا خیلی قبولتون دارم خدا نگهبانتون بیا کلمز ما سر چی موضوع داریم ما زبون هم شامیون برادر جون بیا فایرو چون کن اگر در رسید بگم برادر باشه بیا بسم الله الرحمن الرحیم پشکی هم میخونیم تون اگر اون طرف باشه نه طرف باشه خخ شما بیا ما بخونه که ما نیاز در حقیقتا با نزدیک با پیش پروردگار داریم بیا عثمان بفرما بیا چیگر سلام علیکم اخی الماس سلام علیکم اخی جمشید و علیکم السلام و رحمت الله بفرما چی گپ در داخل کم نماز شما در کم نماز در شخصی هم نمیرونم نمیسین باور که کم ترک کارو بسیار اخی داودام سختی و چیز دیگه اخی همین اکای فرهاد اگر مثال گپاش و بعضی همین مسائل تاجیکستان اگر تحلیل کنیم کو خودش وجه گفته است که مردم بخیزین بیان که با خدای تپر روز میشه بعد وجه دیر تا میشه بخیزین بیان با خدای جد یا بین اویله خود چون رازبیرت سر سبیرت کردن اتونیزه زیان تامتی همو میگریختگیشون فقط اگر که امکانیت باشه به هر دست و به هر روی با برادر و با دوستو پیشکی برسونین تمام سمتی که ظالمو وقتی که گرفتن میرم تمام 92 میلیون اوجه در نگاتو و زوادی تفهمیدی که پاس تیار تمام اگه از شخص بفهم که چی شرایط دارن و در چی مثلا و بین اویله نمیتونن نی در شما ایوزه مردم بخیزیم خودتون صحبی کنین کی یا خودشو نمیشون یا بیا گمش که بیا هم شرمنده نشیده بیا بگیرین دفن کنین یعنی ممکنه یا نمیفهمم با خدا تمام خواهی شیرینر شما دا موفقیت سربلندی با اهل بیت با کامپیرک و مسافیدک و با او مامای سری که دو روز در برای چکیم خیلی با او انشالله شما یکی از هم شوخهای هستین که ما شما رو در شخصیتون گفتیم هرچند که اوستون علیش کدگین شاید با همون لحجه و تون تونه برگین و شکارتون میگو میفهمن تون یکی از شوخهای بگیم برادرای که میخواین که ما را آزاد کنین دوست اگر که امکانیت باشه صحبت در همه بین همه فروع کم میکردی انشالله خوب میشه که شکست ظالم نزدیک همه را میدونیم نه که
سربلندی و همون روزی که ما و شما میریم بابا برو به وطن ما همونجا برادر از یک دیگه قچاق بگیریم. تمام نه مسئله ما برای همون چند خبر نبودم راستی گپ امروز برو اومدم که مثال مسئله نازک نیست که مسئله چقدر و вообще و شما در کارن و вообще شما подогрев кадесен و چون باید بدونن میره نکنیم بگو دا بچه برای زندگیتون در همجا مبارزه بودین هم شیطانیزت ستون کلوچت کردگین خیلی بیا که اشکارتون نکنیم بیاد برین دبشین آخی شما هم برای زندگیتون با همین تبلیغاتتون آوردن گیرین دولتون نگیرتن گیرین تمام آخی ایستش هم میگیری ایستش هم میگیری بگی کار پیش ببری خلاص تمام نشان شون میتیم یا چون میتیم انشالله زنده باشه برادر جگربند مبارزو. ما برادر عزیز وقت قیمت شما رو برادر عزیز چون در پس پرده با دوستا عزیزا هستن که صحبت کنن برای هم گزارش دو نگم بنویس وقت نگیریم خدا نگهبانت میم انشالله زنده باشی. خب اکل از برادر عزیز دیگه انسان ها اگر باشن در استریم دوستا عزیزو دیگه هست با چهره خوش میکنم کامرات هم میکشتی برادر عزیز پس شاید طرفدار یک از احمد برادر اگر کامرات هم میکشتی خوب میشید برو بشنوی احمد برادر برو بشنوی کامراتون خاموش کنه پس ما شما را قبول میکنیم برادر عزیز قبول میکنیم که سر کلمه این یک پیش منه بیو یا دو نفر هست پروس چهره قطعا نمیخوام که یا که اگر بخواه چهره قطعی اگر مشکلی نیست قبول میکنیم ای مرا بگی بیو کرو چوشا بیو بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم سازی چنجی تشکر چی گپ خبر هیچی همینجا اشتیم یک نوار امروز تماشا کردیم که ایوب کدم تهدید کرده است که مخالفین شما را پشتان آدم مانده. من میگم که ما گفتی این برادر جمشید سوم جمع میکنیم امنیت شما را خوب میکنیم که در پای شما خوار نزنه که واقعا شما داره امروز اودیتوریتون کلانه ما را رکلام دارن اونها سواد ندارن که نمیدونن چیکار کرده سودیان. کی میگه ایوب میگه یا ویدیو پارت افتاد که کسی تهدیدش کرده او ایوب میدونی چیکار کرده مرا گرفته ویدیو ما در یا ویدیو کرده که گویا ما چوپلوسم مرا خیلی برو ورده فهمیدی برانگی خودش اکا معرفیت کرده نه در همون یا ویدیو کرده کروچی صورتی مرا موندگی در اون ویدیو گویا ما او در سبشنی روی کردم خیلی برادر عزیز دریش جانم دا این اکم از سر کلش بود دریش جانم یادتون میکنم برادر رو قدرشون کنین با خدا هم قیامت و قیان هم میدونی و پروسا بزی میکنه و کورگاری بزم او را خیچ کردیم پروسا همون در یک پیغام اومدنی گفتنیم که همون بزوی که مثال حکمت در کار میکنه مثال همون در یک سوال مثال وایو چی در نکوه میکنن برای که وای مسلمان در نکوه درسته ده کافیر در درست نیست در نکوه وای باید نکوه نکنن وایو زینو کدیستن و قدیزنشون میدونن وایو همینجا اگر گوش کدیسته باشن مثال سخت میرسه من میدونم که سخت میرسه نه که شما ما را مثال خوین میگن سیوس میگن ما شما را کافیر میگیم برای الله شما را کافیر میگه خب برای قوایو باید نکوه نکنن این را من میدونم که خیال میکنه که من ازدواج شدم نه گفی حق اوخی درست و زناشون خطی زینو دارن زینو زنشون خطی نکوه ندارن وایو نکوه فقط برای مسلمان های وایو مسلمان نیستن یک چه سوال کردم گفتم که وای در روسیه بود من گفتم که قسم بخواه بزند که تو در تاجیکستانی گفت که ها در تاجیکستان هم قسم خورد زنش طلاق شد میگه شما نهضتی ها فقط زن طلاق قسم یه بچه قسم این نهضتی نیست این قسم مسلمانی هست
نه قسم مسلمانی نیست این قسم در اسلام در اسلام یک قسم والله والله بلو تعالی دیگه قسم نیست. مثال نکاح ما مسلمان ها را گرفتیان طلاقشان قبول نداره. او راست میگی. ایمو گرفتن همه خرا گرفتن نه که با امیدن که کاروچ همین نکاح دورانده ایسوس نه که مثال اوایو تولد میشوه که ولد زینو تولد میشوه یا ولد زینو تولد میشوه. چون اوایو مثال ممکن ولد زینو باشه برای که وقتی کمونیستی دکو نبوده که اسلام و یا همه فرزندای کمونیستو هم برادرو ما چیزی که میگم که باور که حقیقت هر کس به حقیقت میفهمنده ما آدم مسلمان وقتی کمونیستی بود و یا نداشتن مثل نیکو حسوسه و یا میرفتن افغانستان دا مسلمان میکشتن مثل حسوسه میکردن و یا کمونیست بودن و یا نیکو نداشتن و یا تولد کردن همین رنگ امام علیو را و امخیلیو را وقتی یو را میگه که شما ولد زینوین میگن شما تروریستین شما حسوسه خیلی ما تروریستیم نه که شما کافرین همین رخ بکلا بگیرین و خیا بچه داشت همین اتیست ایکو همین کجای دای اتیست همین بینی میگه چی ده تو اتیست چیدی میگه خیلی من باور ندارم خدا دا میگه خدا نیست نه که میگه که من اتیستم مقصد میگه من کفیرم همون آدم میگه که من کفیرم مثل درست میگه من اتیست مسلمان نشیدم میگه خیلی همین طرفداری چی شیدم ده مثل میگه همین نشید اسلام قبول نکردم نه که ایو را میگی ایو میگه که ما مسلمانیم امی ایو بچی بر ریش موندگی هن ایرا ریش موندگی هن که مثل ایروی ریشش مثل هم مسلمانوی که اصلا که مثل توجیکوی ما همی چی خیلی سودار بای خیلی رحم دیل هم مثل سرز بوار میکنن ایریشش میبینن میگن اوی خیلی مسلمان ایدا نیکن اصلا هم دیر ریش موندگی که مثل آدمو را ایرخ بزنم نه ویدیو کردیم من ویدیو اختا تماشا کردم نسبتی همو ادیبک سازش کردیم نکی اورا مسعود اورا نشد ایدیبک ویدیو کردم ویدیو ایدیبک اورا ولد زینو ایدا اورا مثال ای زینو تولد شدگی ای و ندارن خیلی نیکو پیکو و زینو امو زینو تولد میشوه آدم با اسلام قبول نمیکنم درست وقتی که پدر مادرت مسلمان شید مسلمان باشه ای حلالی باشید مثال اسلام قبول میکنی میفهمید نه که و زینو ای زینو تولد شدگی و نمیفهمه با همون ایوب شما را بگوند در ویدیو ما یا من همون چوپلوس موضوع خیلی چکم ردنوی انشاءالله که همه خوب میشه برادر عزیز دیگه خوبی سلامتی خوبه میشه شکر الحمدلله بعد خطت قطی با یا گاو نزا با تلفن خی خطی همون یا تاش کیای یا تاش در قزاقستان کو یا چوپی کی دیگه نمیدونم چیه یا فقط نوس میزنه کو همش حافظ سیدیان این همه برآورده نه قطعیشون صحبت نکن که باید را دانشگاهش میدروی مثل دفشه بگو بدبختی چی کوفیر وقتی هایی مثل کسایی که در ویدیو میگم شما کوفیرین میگه برادر شما حق ندارین کوفیر بگین شما حق دارین که ما را خیانت کار بگین یا خوین بگین تروریست گفتن در ما را حق دارین ما چی ده حق نداریم که شما را کوفیر بگین وقتی الله شما را کوفیر میگه دیوانانی و هم کشیان به خدا یک گپای میزنن که نه در کتاب قرآن نوشتگی نه در کتاب مثال چی کانستیتوسیون همون تاجیکستان شون مقصد اگر وایو مسلمان میشیدن وایو شریعت الله را جاری میکردن در تاجیکستان برای مثال زینوکو را سانسور میکردن و مثال دست میزدن این قانون الله را جاری میکردن وایو کمونیستیان قانون کانستیتوسیون چی خچون придумать کردگی یعنی کورو برو را برای که چون مسلمان نگنامیز پریزناوات سکنن که مثل ما اتیستیم مثل کفیریم تمام تمام برادر عزیز خدا نگهبانت ابو البره من راستش آخری برنامه اومدگه باید خداحافظی کنم با مردم 7 دقیقه دیگه هم انشالله که خداحافظی میکنید چند نفر دیگه خدا نگهبان تو برادر رو مایل خوب خوش برادر جمشید تمام اکه الماز ما جو باجو شد خب جدو که 10-15 دقیقه دیگه برادر عزیز من میفورم 5 ساعت بشینم اینجا متاسفانه کمی وای چنون تمام باجی اگه نفر قبول شروع کنیم قرغان تپه با پیش سنبقه قربقه که
هم سمبقه قربقه نوم زور دبی اکم خود قبول کنی. سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام. امی اکا چطور سوالتون بتم امی هر تاینای امرات هم اختم. بیا فقط اقرات نکه. نه ما اقرات نکه. نه اقرات نکه. یعنی بستگ ما یک اقرات سوال بتم. امی چاپلوس شلوسا تربیه میکنندی میگه اقرات ندیگری شب. بیو باقلم بیو. نگاه که ما فرزندای وطن دوستوریم. ما هممون. نگاه کنین. چوبا شما میگن که ما ایس داریم ما اوس داریم ما سخته ما گرنی ما مقصد امی پستی پیاز اینو مقصد اگه میگن که ما سخته میسیزه چوبا همون عثمان نقه بیدنو ای دست شما اقلا هیچی نه یا سکه دگون چی بخریده برده تو پیش داده نتونیستینشه سیانکه کنین که مردم بینه چوبا که تمام سوال تمام شهر نرم عثمان اپش ما جواب میتم چی با او موینی به رئیس بانک ای امنیت بقوات ای قدر سیلاوی سترکتورا رامون فهمه را نشته قبیده کشتنش گریختن جنایتکار تاجیکستان بره عملده و قبیدنش چی با در دو تویستان قبیدنش نگاه که تو سوال مرا جواب داده تو سوال مرا جواب داده سوال تو چوپلوس وقتی که اگر عقل سوال می داشتی حاضی من سوال را مرد بچه ها رو جواب دادم تا اگر که تو در زندگی در خودت باور داری دودار یکی کو بغرض نخرنگ مردک تو قطیمه چی دشمنی نشون میده جگر یکاش دیدم دارم کلامش یکی وقت ما هیچ برام اوچت به خدا قسم که مرده دیدو تا بخی وطن بیام میگه به خدا که بس غریبی تو چی قدم میخواد دیونه ما چی قدم جنگ میکنی مریضی تو اکا های چطورت کنم برادر عزیز ما دونی چی را میخواییم فقط ما همه یک چیز میخواییم یا که یک چیز میخواییم که ای پشت شما به چوره سود نشوه یکم درجه اول درجه دیمش که مردم گمراه نشوه سیمش که همین یاد عقبش ای برادر عزیز اگر که گوش کو برابر گپ زنی اینجا آواز میدونی طرف یا اون اوغل کمیته امنیت میره اینجا احترام میکنی گوش میکنیم گپ میزنیم مرا همین را بگو کی در همین شوخه مبارزه کسی که زید رحمانوف گپ میزنه همه انسان را تو شو میبینی هم دشمنی تن دشمنی وطنه همین شوخه سوال من همین تو نه های بگو من روز میگم برادر عزیز کی در زندگی جورات هم میگم وقتی کدام خاراکتر دارن و همین سوال من جواب ته همین شوخه که میگی کو همه کی پروتفی وایو گاو میزنن کو پروتفی جنوب بوی مو همون شوخه را نو رشتونه گویدن در صورتی که برگو تنبره ما به اکبس جورا قرات نکه نیوک بس تحقیر دشنم میشوه وقت سوادش میاد برادر عزیز این کار برو دیگه ای باز مرا شما الماس شنیده سای بله شنیده سای حقورا نکدو داری اکاش اگر که تو او قایق در میدان مردی باور میداشتی اگر جان دیده میگفتی کو فدای پروردگار مرا خطر می طرف میمادی رحمانوف خطر می طرف رحمانوف میرفتی تو مرا در خطر دست برای خودت طور مرد بچه رحمانوف هم در خطر دستی حتی همون جورای خطا باور نکدسی نمیره در خاطر دوی که روز ساعت شما قطع نخرنگ انسان یک چوله یک پیوله در بین یک چوینک چای تاجیکی دم میگیریم خدا نگهبانت باشه ایکس خانه مرا همچون انسان فراموش نکن اکل مز گشت بیار بله بازم مردم چوتکای برادر عزیز 3500 نفر دور ما را تماشا برادر عزیز خواهش دمو آبونه شوه پادپیسات بکنید بمونه لایکاتونه برادر عزیز اگر لایکاتونه بمونه 3000 اگر 10000 باز اکل ما در مسئله لایک اکا در مسئله لایک تو ما گرمید میکنم شیر نری کانال برادر از ان شاء الله شیر نرم لایک دیدی لایک پوجقش وانا ای پاتساناکو خودش میفهم پاپاتسانس که اخی پاتساناکو دا اکل ما تماشا داره ما یک تمام موز اکا میخزه می اکا جو شامه گیره ان شاء الله کانال پاتیشو اکا کمتر کما ان شاء الله برادرها کو مثلا پاتیسا سر همین افیر اکل ما زیاد کمتر باجیگر شین بیا کو یگام استریم یک از در استریم یگام برادر یک کو بیا فهمونم شکل یا گوش کنیم سلام علیکم علیکم السلام و رحمت الله برادر از امیدوارم خوب باشی بیا همه کودکا را که جو میگیره
гапҳои чум мезананд дохилш мекунед ҳамин чизо қабулш мекунед. ҳамун тарафдорои ҷаноби раҳмонов ака на тарафдор ҷаноба на тарафдор ҳамора авайора ихай ҳамун любой ака кинои сериозӣ байнаш як реклама барои кӯдакҳо дорам ҷа шояд ягон кӯдак штеёзӣ барои хандаи ҳамун савоб шуд акаҷон монаш бирава худо нигаҳбонаш хизд ака мавқеъ назар нисбати имрӯзаи ҳукумати раҳмонов ака ку як фикр назартон мегуфти бародари азиз сабисотони овусон бародар аст дар таърих ҳамчо як қаҳрамони миллату дӯсти як бародар навишта меша бародари аст биё бисмилло пайғом ба раҳмонов ҳамиҷа او پیغام نداره پدن علادوخی او چی پیغامش میکنه او را خود اکا امره ما وارد گورکان خدا نگهبانت باشه برادر عزیز روزی مرگش ان شاء الله دعوت میکنیم قبر تنگ تاریکش میکنیم ظالم میگم خیر خدا نگهبانت ما بر رفتیم که روچی بعد 100 سال بعد پدن علاد مطرح میکنیم که مومیو میشه برای نو جیمونت میگن فرعون نمردی تاجیکی زنده باش تاگا نه خدا اکا الماس دیگر شب یورم نشته که بیار دیگه شب افیری برادر اماز برادرها سلام علیکم صفا بفرمو علیکم السلام تاغا جان امیدوارم خوب باش تاغا جان بیا سوزم خوب هستیم ما طرفدارای جناب علی اولا اکا جان خیلی نمیشه یک بار اکا سلام علیکم ما شما برادر از بچه دعوت میکنیم رحمت الله برکاته نام فامیل اکا وظیفم طرفدار اکا الماز نه خیلی اکا جان بیا وقتی خیلی معرفی که بچه یعنی چی معرفی کنم با خدا قسم ببینید ده حکومت میگن مخالف میگن که در سطح گپ زدن کردن صنف دو گپ زیست که کتاب خوندگی در زندگی دگم برای که مرا مذاق کنیم جا اومده ای نه چرا کتاب خوندگی بسیار خوندگی کتاب خیلی وقت بسم الله الرحمن الرحیم بخواه که سرش که 2 ساعت وقت نه که برادر از ایگجای رحمانو دفاع میکنه مثلا کاستوم بروک گلاسترو تگما شکا چشماش قوشو شکا هر یک بیو بسم الله شاخ سنجی میکنه وسختا در عقل جانم ما را دستگیری میکنم وای کرده است و وای کرده است ما را دستگیریش کرده است جناب علی را بخشش ما یک چی گفتنیم ببینیم ما شهر دوشنبه ام میگن که عبودی ها ما عبودی را ندیدستم در دوری دام ساختستیان برای کودکا میدانچه نیست نه یگان چی نیست همه عبودی من نفهمیدم میرا که خیلی رحمانو خودت گوش کیسی برای چکا همجا زدگی 150 گرم کنک فرانسوز که را بخدای اینا طرفدار خود تنقید کیسه همیم جنو همیم خوینه نه همیم مقصد تروریست اکستریمیست کوره برو که یکم دیلا باز که دیلا میگه نکه دیلا 1000 تا باز کردگی هن اما چیکار کنیم دیگه مجبوریم برویم اینم که برآمد کنیم باز در کدام کشور اگر مخفی نباشه برادر از شما قرار داریم نو شرطای بگیم همینجا ده سابق کارگر یگان وزارت کمیته برادر عزیز چی فعالیت داشت یکم در نظر تا بخواست بسنجم ببینم اگر مخفی باشه برادر عزیز امروز اکا بیا من طرف بمونم روبی که باور کنم که چاپلوسا اومدیان که اوه دارو برادر عزیز فکر نظر تا کوتاه بگو چیکار کنیم بیا با خدا اکا تیز داشت اکا گوش کن یا دق اکا در پیش انقلاب اکا بیا دل را بزن اکا یعنی ماشه با خدا اکا وی بخرین تره باتم با خدا برادرش این سخنی اکا جان خیلی باید میخوام زنده ببینم تا بیا برادر عزیز آخر سخن درست میگم اکا بس با خدا جزی مردم دو چرتای وضعیت نیست که زنده مرا ببینن از همین سبب میخوام خود ما بجا کردن شاتم اگر بگم جای چیش نباشه تمام میخوایی در شخصی برادر در شخصی ما مقصد شناس شیم یک معامله انسانی برادری وطنی داشته باشیم در همین مقصد نزدیکی ما یک دو چی میگم ده یک دو کلمه میگم برای برادرای مبارز خود ببینیم این کدام آدمی کارگر بقوت های بیا اکا الماز ببینید برادر سالانه در هر دانشگاه ما قریب تقریبا 4-5 هزار ختم کننده هست سالانه даже زیادتر از همونا اگر 1000 تاش در وطن کار بیان کار میکنن همونا با کمترین معاش موندگیش با روسیه میان
ببینید صاحب استقلالی ما را 30 سال زیاد شده. در این 30 سال زیاد یک راهبری که اداره کرده نتوند خانواده خودش او چگونه اداره میکنه تمام دولت. اگر راهبر است باید همه را اداره کنه. آخه دامادش دست، پدر نالد، آخه دخترش دست، وایش دست. بچه کمتر روز ممتن. Интересно, Юлий. صدای ما را داری کلماس؟ صدا 100% ای اکمو فهمیدیمش که وای بده چیم داره طرفدار خود مو بده خوش پیشوا با پیش کوبیو کدام اکای بود کدام شوخای کدام وزارت کمیته ساقی چی کاربر اکا او خورده اگه جوی برای هم قای بیا اکا جون علیکم سلام بیا سوزاسین خوبه پیشوا با پیش بفرما کوبه سلام اکا علیکم مزیت تقبل کن سلام علیکم و علیکم سلام سوزاسین خوبه سین برادرو انشالله شکر ما طرفداری از پیشوای خائن نمیکنم. ما خیلی یک نام ماندم برای خود. برای این نام ماندگی از شما هم عذر میپرسم انشاءالله. و ما چی گفتنی هستم به کلی مردم تاجیکستان بالخصوص چطوری که جمشید اکای جمشید قید کردن جوانان جمهوری تاجیکستان. برادرای عزیز ما از شما با احترامانه خواهش میکنم بیدار شوین. این مینای از حداقل همین برادرها گوش هم نکنین میشون شما از ناموس خودتون حمایت کنید. نگاه کنین نبیره های پیشوای ملت اونا کی هستن؟ سامان و دیگر عجوز و مجوز و دیگرش اونو با ناموس خواهرای ما اوت دست میرسونن. خواهرای ما اوت را در دانشگاه ها در دیگر جاها روز نمیتن زنا میکنن کیف میکنن اودیخ میکنن. نکن چی با ما اوت در شهر غریب شده در خنوکی در هبدام ایتاش سترویکا کار میکنیم. این در ناموس شما زدیوت نمیکنن. بیاین که بس کنیم برگردیم وطن آزاد کنیم. بخدو که اگر همین 100 نفر در همین سنتری دوشنبه اگر در تگی پرچم اگر ما ایستاده اگر ما استعفا پیشوا اگر بگیم خدا که خودش میبروه میره و یک تای ما اوترا میکشه 2 تای ما اوترا میکشه 3 تا میکشه همه ما اوترا او کشته و نیست نابود کردن نمیتونه. شهر بی دروازه نیست برادر. شما امروز میگین که الماس برادر خائنه جمشید برادر خائنه. اینا چیکار کردن برای این ملت که خائن شدن؟ نون یک تای شما را خورد خواهر برادر یک تای را کش زنا کرد. شما یک سوال بختان بکنین که همین برادرها چیکار کردن؟ چی خیانت کردن به این ملت؟ چی خیانت کردن؟ مرحمت شما بحث میکنین بحثی جالب کنین یک بحثی فکرانی کنین عقلانی کنین از یعنی که ما کوچگی قدر بفهمونم از وازدخ سخن میکنین. او این برادرها چیکار کردن؟ بالخصوص الماس برادر من این کس ناز میشناسم. همین برادر چیکار کرد به وطن؟ خیانت کرد؟ نه. این دفاع از ناموس کرد، دفاع از پدر کرد، از مادر خود کرد. امروز در بدر از وطن بیرون لیکن به همین چیزا نگاه نکرده شبها خواب نکرده برای آزادی ما و شما می جنگن. جان خچورا در همین خیل در یک نوک سوزن مانده که برای ما و شما حرکت میکنن از وطن دور از مادر دور. من میدونم برادرایی که نو رفتگی هستین چه عذابا دارن چه مشکلی و مشقتا دارن لیکن بیا ما در بر همین برادرها باشیم. بیا ما هم دستگیری کنیم از این سخنهای بیفایده. تاجیکستان به پیش هیچ معنا نکرد یا اینکه غریبا به پیش چی معنا داره؟ هیچ معنایی نداره. چی معنا کرد؟ یا اینکه برادرایی که در تاجیکستان قرار دارین شما میتونین که با خاموشی با یک طرز عقلانی میتونین همین کارها کنین. با والله که من بسیار کارها کردم خاموشانه بسیار کارهایی را کردم. من شر نیست که من اونا را در اینجا اعلان کنم. میشوه برادرها چی بکی نمیشوه. فقط عقل قطعی کار کردن در کار. او یک امام علی رحمان چی داره؟ دیویژه داره دیگر داره لیکن خلق اینجا مهم. خلق برادرها خلق ما همین یک چاپلوس یک این تاجیک نیست. با الله قسم که این تاجیک نیست. این یک فاسقه یک نمیدونم یک
این ازبک هم نیست، یک کنگورو یک حیوان صفت است. نخود که یک حیوان صفت داخل وطن آزاد ما در آزاد سیر گشت میکنه، در بالای قالین و گلیم ها و قیمت بها ما در بالای یک یخ پاره ها خواب کنیم، مشقت کشیم. با خدا که من از اینها از این برادرها من خیلی میندار هستم. اکای جمشید من زبانت خسته نباشه، شعر نر کمی هستی سغره در حیات کو پختگی معلومه در بلو بخدا جای خوی موجی را بینو جای خوی رحمان و فر بخدا که واقعا اکای جمشید من در میکنم، من اشکای من میریزه، من علم میکنه، من یک حسی همی تاجیک بدنم مرا یعنی که نمیمونه که من خواب کنم. چرا من تاجیک هستم، من در وطن خود آزاد سیر گشت کردن نمیتونم؟ چرا نبیره های انا همون امام علی حیوان صفت در وطن ما در انا همون کوچه های وطن ما سیر گشت میکنه؟ من نمیتونم. برای چی؟ برای که من ناموسی من این چیزا نمیگذاره. ما با یک من نمیشه برادرو، با یک نفر نمیشه، با دو نفر نمیشه. ما همه با یک آواز ما باید حرکت کنیم، عمل کنیم. بیاین برادرو با خدا که برگردیم، او هیچ کس نیست. بیاین یک برنامه کنین، با الله قسم که یکمین انسانی که میبره برآمد میکنه بر ضد این پیشوای خائن، این شخصی که وطن فروخت، با خطایا فروخت. والله اکای جمشید الله من کور کنه اگر من دروغ بگم، در شهر انا همین دوشنبه آزادی خدمات خطای ها فرزندا و مادرها و خواهرای ما او طرف والله زنا میکنن. خطای هایی که از دیگر مملکت برادر عزیز من بخش باشه برادر جان، مردم شاید در پس چیزیاتن دوستی عزیز. ما برادر عزیز اگر که هر کوری که بکنیم بین دوستا هموطنان مبارزا میگن که جامعه بکم مسئولیت کوتاه نمیشوه. همین را بدون برادر از وقتی مسئولیت کنیم ما و شما وقتی سرنگونی رحمانوف انشالله آمد، هر کاری که مسئولیت خیلی پاپاتناس که مردک است که با انسانی گذشت برادر از او کار حتما اوشم کارش خوبه. سلامت باشه برادر جان، از خدا نگهبانت باشه. در دیگه بعدا افیرو داخلش از صحبت که برادر گوشت میکنیم که در پس اکران شاید زیاد دوستا انتظار صحبت های بوینه برادر. زنده باش شیرنر، خدا شما راضی باشه. تشکر زیاد خوش اومدین. ان شاء الله اینا ما سرنگون میکنیم ان شاء الله. خیلی روزی نزدیک حتما این عاقبت شما برادر از خود شما را کار خاص اکل ماز این برادر را اینا دز اپ سبین پروردگار بین هر یک وقتی که نیستیم یک جای خوشحالی یک جایی که در راحت بگه مبارزین بودیم رفتیم این رحمان برلین بعد برلین با یک همه خیلی گشتیم بگیم نزدیک به هم دوست شدیم و امروز اومدیم با یک سیر کردیم به طرف اینترنت که یکی از چاپلوسا دوستایی که دور ما شما را دو تا نفری که صحبت کرد بین ای کدام شوخی هست عقل بی منطق بی گپ زدن بین خیرات بین برادرها. بیا برادر نماز قبولش کن برکت بیا برکت نعمت نیاره. بیاین برادر ما انتظار شما. شمس سلام علیکم بفرمایید. افیر در چند کس افیر در برادر عزیز افیر یک دستگیری کنین لایکاتون یک خوب باش پایین بالا کنین شهر گرم شوه. آواز هست برادر آلمان آواز دکه ای همون بیا برادر جمشید ما میا چی گفتیم نه هم دو پاتسانا که در اومد حقارت کرد همون دو تا گفتیم خود چون ایابلا و گریخت اومده روسیا پدانالات عقلش نمیگیره. این سغره جورامه بیا اکا یادت کردم بخدای خوبی سازی اکا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شعر نر همو میگن که اخی هم برای میگن بیچاره گرگ میخره و بیچاره برای بیچان اوچاش در تاجیکستان اوتاش با اکاین غریبش کرد یاتش مایم اکا یاتش المازا یاتش میدونم اکا خدتی این بیرو برای به اوتان اکا اگر که همو اوچاشش برا بر وقت گرگ خورده همو متاسفانه خوارکا مدارکایی که شاورتون در روسیه کار میکنن حالا شاید همه شما نگانه همو فرزنداتون گرگ بیوچا میشه و ان شاء الله پدراشو برمیگرده میره همون فهمیه میکنه. او تحقیق کرد داشتم کرد برادر عزیز بدیل نگیرین او دو درکواد بیا که بیا سری مسئله بیاین من یا چی سری همه مسئله برادر عزیز که چیزا رحمان فقط دیگه ما پرابلم نداریم میسوس نگاه میکنیم یک 300 400 دو میس نگاه میکنیم به خدا آخری کار میام یکی گناگور اکا رحمانوف بیا کم سری مسئله رحمانوف
اوخه ما میدونیم این پاتی توقوتی خدازاده همه که کردگی که ما یک علامه میکنه که مرا دادرچم زنگ زد در медучилищи وحدت паданалат бачаҳакои ёш дуюм курсо я инами чандум курсо бошад мега иш сани ҳамун духтаро гуфтисе шумо мо дарафтем оли гап гапи моя бачабозиёра дар куҷо гузарондам и касалиёра бин пан намедонам и мардуми тоҷик и ҷавоно мирдан чо карданд и шербачаҳои ваҳдат вақт шуда буд ҳози ҳамаша мирх кард раҳмон ҳам як мирғе кард ки бигӯ тух ку ҳамун мардак тухм мекунад намедонам и барои мардум худоши чиши наъузубиллоҳ бародари азиз мега дар он мулке ки шоҳаш майнуш аст тамоми нозанинаш дар фурӯш аст. саломат сарбаланд бошед дӯсти азиз, иншолло дар эфирҳои навбатӣ баъдӣ интизор мемонем. худои шумо розӣ бошад дӯсти азиз. бародарам аз дигар бародар биё бисмиллоҳ. хуб зинда бошӣ биё. душанбе эфир да чанд нафар эфир да кай алмаз. салому алейкум бародарои муборик. 3000 одам. чанд? 3000 одам. мешнавем. салому алейкум. чотка папацанския биё. абача голя дақиқа бош. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. алейкум ассалом. мефаҳмем мара. салому алейкум. душанбе да тамосем. имрӯз гуфтанием ки мақсад и блогерое ки ҳастанд ёра рустам истифода бурдааст. ира бояд ҳама бидуна. имрӯз рустам ёра истифода бурдааст. бози имрӯз рустам дар тамоми тоҷикистон уже қудраташ дестивид кайсааст. барои ҳамои ира бояд ҳама бидуна. ҳамаи муҳоҷир бояд бихеза биёяд тоҷикистон. имрӯз чия бояд ҳофизбозӣ, блогербозӣ дигар и калонтарои тоҷикистон кор надоранд. бача чумо ин мактабои тоҷикистон то душанбе дуртар бира мактабои тоҷикистон хунуканд. имрӯз халқи тоҷик фарзандаш типлклосс айрӯи ҳам мактаб шидагиай. бача кумири мо ҳадди канор надора. ҳадди канор кумир надора. не ки гирча маҳкам кардааст авлоди раҳмонов халқа наметиҳад. муҳоҷиро буфаҳмера бихезе бие то даоҷа фарзандат да тоҷикистон фарзанд да азоб да россия худ да азоб. и авлод просто пул кор кайсааст. дигар ҳеҷ кор накардааст. бача да любой соҳа мерай коррупсия. кияй фарзанди раҳмонов, авлоди раҳмонов. бача да тоҷикистон 10 миллион 9 миллион аҳолӣ ҳақ надора беғазаи авлод. бача да дуруни душанбе да як хелҷош ов нестай. ови хунук гарм нест. не ки ба ресторанора ганият мена ова ба гостиницаҳои шахсира ҳамара ова равон мена мерава. не ки халқ надора кампиру сфед мундааст беовия бегармира. бале бародари азиз як чира мегуфтӣ ки бародар бояд халқи муҳоҷир ҳамсинф бародари азиз. хуб ман ҳамира мегуфт бародар шумо муҳоҷир будем. мо аз 3 сол шид дар гоҳ гаштем омадем. рости гапша бизнесмен дар россия будем. ҳамара фурӯхтем хеста баргаштем ки анде фарзандам дар тоҷикистон бихунад дар бадтарин мактабон не ки дар ватан бояд бимбуремо. дар россия бизнесмен будан ҳай мукан депортация кан ҳай мукан. ҳама каса бояд бихеза ба ватан баргардан бародаро. имрӯз бисёр одамое ҳастанд ки дар россия пул доранд. бачаи мубориз ба чор камбағала нестай. бихезе гап зане. паноҳ ту ба аллоҳ фақат нигаҳбон туем. биё эҷа ҳама эҷа тоқа нест дар тоҷикистон одам ҳастай. тамом ака буҷа бисёр одамо медонем барои ҳам одамо агар чиҷон бикунем бачаи авлод ҳамара ба танг овардаси намедунад дигар халқ чӣ кор кунад. раҳмонов барвақт картинка шидагиай. ози авлоди раҳмонов блогер раҳмонов а блогер кагиай. меброя ис гап мезана ранги блогеро.
гап мезана ба корш авлодиш намена и кор бизнеси хича дора рустам шам боша вайш ҳамашам боша е бача гиҷой мерай коррупсия гиҷой мерай коррупсия ина бачаҳои ина хатлон ина хатлон ина ми хатлон ай хатлон вақте ки вориди душанбе мешай ина фахробод да пости гаиш майли бародари азиз ака дақиқа бош ака илтимос خب اکل ماز نمیشوا خلق نمیخزه خلق گاب نمیزنه دیدی اوضاع نو در دوشنبه برادر در دوشنبه 1000 آدم همه خودم تو میکنم استریچات میکنم در ایرپورت در می گپ ماستم تمام الماز جان بچه خلق غوتیدگی کمبغل خلق نمیدونه چیکار کنه گایش خرومتی پول تا میگیره یا جمعه پول امتی کار بود نمیشوه تمام اکا زنده باشی اکا جان تقایی یعنی باور که برادر نمیدونه خلق چیکار کنه دیگه هم سیف اکا هموطن در خاک پود چی که اکا ما استریم برادر عزیز استریم مردم اکا جان این برادر عزیز انشالله زباده شده من خواهش میکنم که در همین اپیسانی من سیلکای تلگرام موندگی در تلگرام من ابونه شوه برادر عزیز صحبت میکنیم در این باره ما هم برنامه داریم که تاجیکستان بیاییم ایشالله با دست چی تو میبرم و زیما دمی مامین یا خودم توقع نیست موزی چند شاگردی ما برومد گپ زد برای نموکو باور که خلق تاجیکاکو ایس گایش ایس ملیسا یا پریچینا میکوه که ای چیسا دمو یا سومون تبکشا بگیره نمی در کیساد یا سومون داری باید بگیرش در تلگرام بروی انشاءالله که هم اصلیت میکنیم مورم انشاءالله که نیت داریم که تاجیکستان بگردیم گفتی همون اکا جان برادر عزیز برادر نمیجا که 1000 آدم نمیجا قربانی میشه شما فروی در تاجیکستان تمام اکا تاجیکستان ای اولاد رحمانوف نیست ما میدونیم در چی که اکا جان در تلگرام برادر الماز برو در خاک پاد میشن برادر دیگه برادرها در استریم میسارن دوستی عزیز ان شاء الله اکا جان تمام زنده باشی این الماز شما اکا خدا نگهبان سر بلندی اکا جان زنده باشی خاک پاد برادر جان خدا نگهبان تشکر زیاد مایل پناه بخدا خب برادر جان زنده باشی اکا جان باور اکا الماز نمیشوه نمیوه نگو دیگه مایل برادر 4 بار خیرخش میکنی نمیره برادر عزیز تو از میکو ناامیدی و بس امید است پایان شب سیاه سفید است اکا برا میگه اکا میگه نه میگه میکشند میگه نه میگه اکا این ظالم بخدا برام میگه نه 4 بار میگه برا 5 بار خودش میاد بیا دیگه قبول کن نمیشوه میشوه بیا سلام علیکم شتیل بفرما نمیشوه بیا سلام علیکم علیکم السلام و رحمت الله اکی جامشید چی خیلی ناسازی تشکر زیاد برادر از بیا بفرما گوشت میکنیم اکی جامشید امی تیغ ما تیز کازم براتشکا را گوش کردم بسیار دلم امی جوشیده است سرم جوشیده است کی براتشکا دکا این براتشکا که برومات گاو زد کو براتشکا یوش برومات گاو زد کو برای همی نمیروی رحمانوف این وای چه وای اکا بخشش باشه تمام شما قصابه انا مو تو در اینجا گشته استی اکا شما قصابه ما دودارتم تولد ما 85 اختا نمیدونم چونده تمام اکا 5 سال کم نگو شما قصاب باشین برادر از ما یک جوز اکا خطا فرمای گوسپند اکا ادرست میتم یک تا فرمای گو اکا یک تا فرمای خر اکا ادرس شو که دستاویر نکر در همین بین همین چند میلیون همین تماشابین میگفت اکا فرمای اکا خر خب این قصری ملت فرمای اکا گوسپند این کمیته امنیت فرمای اکا گو وزارت کارهای داخله فرمای اکا بز این سود و پراکرور اکا عدلیه شکا جون خب دیدی اکا ادرس شا من باش برادر عزیز اکا جیگه اکا سوالی برای اکا شهری نر
میگم خدا ایت راضی باشه و سربلندی و سلامتی برای اهل بیت. تشکر زیاد. خوش اومدی سری بلند قطی برادر عزیز. بیا کلمه دیگه قبول کن. بسم الله. قطی خود چخلیش که قطی گاو زدی. اما کلمه زبرو به تکن امرومونه. ببرو شخصی منه. مردش. وطن قطی خودت میرم. تمام اکا دریکت ما کا هاوز ما کلمه زبیو. کلمه برادر از دیگه شه. برادرای عزیز این همین رقمای تلگرام های خواهش میکنم که پیلوسش اتفاق اومده همین پیلوسش پیش میمونی تمام بنویسه ان شاء الله صحبت میکنیم. میشا سلام علیکم. کم دایت شما دورو میخندن. میشا بفرما. سلام علیکم. و علیکم سلام. سوزیا کالماستینجی. تشکر. من همی تماشا کردم همی چرا امروز سری وقتش همه اکا جمشید مردم هم میشد کرده سه براتان میبخشی کم اکا گم مردم همون خود گپ زنن همی دوید همین می درو باور کده بخشش اکاونه که هم کرود نپورید من گفتی همون رسو که بخشش باشه برادر عزیز. یک دقیقه باش برادر عزیز. الماس گفتونه که اکا طرف ما خطاب کردی السلام علیکم اکا یک بارگه میگفتی برادر از شما کیم برادر جون مقصد طرفدار رحمانوفین غیر رحمانوفین ضد رحمانوفین نیترال شما کیم برادر جون؟ من دشمن نمره 1 رحمانوفم اگر تگیری. خب برادر عزیز تو میخوای کی به همون همجا بچه‌ها بسیار برادر عزیز باش اکا جون اگر که من در اینجا گپ نمیزدم برادر عزیز من رخت نمیشناختی یا دیگه برادر رو سروسی منش گوش کن برادر ترا چی میگم موزی با او ناز بزرگ اکا یکی دودار ناز بزرگ خودت اکا داری میدان امروزش که اوقات نمیکنه به خدا اکا جنگل قطع اکا میوی اکا اوقات میوی بخری ای اکا یک شوخوی هست که برادر عزیز اول میوی زبان میوی معامله میکنی بعدا برادر عزیز چیکار میکنی موقعیت عیان میکنی با این لحظه میخواد تو مدوزی صحبت کرد حضور رحمت میگم خطا اکا اگر من خودت همسالم جمشید گوش کن من خودت همسالم براتن برای همین اکو بچه‌ها با گپای خوب میزنن تو برو گپ زنی نمیمونی مقصد من گپ شب بزنم گوش کن برادر عزیز ما جدا امروز درباره برادر ارماز خوبی روی برنامه بر من یاردمش میکنم برادر عزیز کارا پیش بر اگر که قدانوی کاکا به عقلی اکا جان یک نوتبوک اکا تلفن اکا چوتکا اکانت شده چی خدمت میکنه که هر کدام افتر اکا خود دارم می پرمو افر گرفتنی برادر از که امروز تا اعلان کنیم ابو اکا الماس فیسبوک داوج اعلان نکنیم بیا اکا جان تا پیشنهاد خوب کردی بمونیم تا گپ زنیم مقصد مردم خاطی کوبین برادر از تو گجوره مقصد تای پوی بیو ما مقصد که تای پو هستیم ان شاء الله اکا الماس ما رو تازه میشناسه قبول میکنید شما چه کامراتونه خدا اکا نگهبانت باشه مال زنده باشه برادر عزیز بیا بخشش ده اکا جمشید تمام بخشش مقصد من خفا نشد خدا نگهبانت باشه ما چت خفا شم خو اگر تو خدا بزنه ازش خفا شم نو خدا نگهبانت خب منطق مبارزه برادر عزیز دو زنده باشه اکا خب اینا که سلام علیکم یا محترم شیرین میاد خیلیشون شیرین اکا کی بفرمایید سلام علیکم انا اپاجونی ما انا که بیا راست میگن جمشید جان یا اپا بیو بخدو قسم یا اپا جان اپا یا اپای مبارزی میدونم بخدو اپای بهترینی وقت در خاک پا جانم کی راست کی میگن اپا جان روش کی راست بیم برادر اپا جان در جای مخد بشه یک دست ساعت با اپا جان برآمد کرد کو هم دور تماشات کنم ته یکی از مادرای شاید فرزندای بهترین ملت باشی و خیر راست کی میگن روش کی راست میگه اگر بغا یک قسم مردم میگن کو اپا جان ول ما در زندان رحمانوف بودیم اپا جان بخدا غم نتن اپا جان غم تو نمیت مالش تمام بیو من گپ زنم التماس تو بچه خوبی راست میگی پروس بسیار سراسیمه وقت آدم سراسیمه میکنی خب آدم همیشه درآمد گپاشا گم میکنه اما اپا جان هر یک جایی که لازمه تز بریم که در اپا جان وقت کمه بریم تز برسیم قیامت در پیش که ما چیکار میکنیم در اجازهش میکنیم اپا جان بیو سر موضوع اپا جان در مسئله همی اوزاده خود دوست می‌داری گپ زنم بیا یک دقیقه صبح گوشت کنیم آواز تو بلبل بخدا بیا بفرما بیا بسم الله یازی یک بیا
جمشید جان من ایمینه برای خود درمونم التماس میانی گپی آدمون نداره بم برم تا جمشید سروسی من نکودم رو آدم خچه گو میکنن فهمیدی میگذره اپا جان سر موضوع نه اپا جان سر موضوع سر آزاده گاه من خود مگو مینه وقت جمشید میوه اپا چی که در مسئله آزاده اپا بیو یا پام دوست میدارم همه میگن روز که گواریا دورکم لیخ چجید همه چوپلوسا را لیخ چجید قصون زندگی میکننده عدل ایوب اخراب زدیان زنگ زدیان گفتیان تو چوا گفتی که پدر ملت تجاوز کردی عدل دا چوا خیلی گفتی وحیمش کردیان میگه به درجه زورا دوره تو تخلقای همون تپک نو میگیرم من میخورم او پدری من یک نمود میگن اینمی میگه یک عدل آدم با پوستوی دل زدی من خنده را بو میگم میشه سپیڅیاله باش کسی تو چوی خیلی گفتی اگه من نمی کجای جناب من میخورم من تاری میکنم اخلاقای هوای نوم گرفته سر میخورم او پدری من میگه توبه کردم توبه بسیار گپای بزرگ زدگی و اینجا ای بای گفتم ده ايش قلب عيوبش همو بوده فهمیدی؟ دوامش بده اپا با وقت که 15 minut اپا جان همین برای شما بیا اپا جان با میانی گپ تو نشکنم اپا جان میو تیز که فرما اپا جای ما اینجا یک کسلی خوبه بیچاره بدورش میکنیم بولای خیلی همون عیوب گفتنی بدم که گفتن که عدل زنگش زدیان ترسون یعنی شد دیگه همه تمومی همون چیز چوره همون اپا جان داکی جا همون ساعت منوتش بیا بخدا قسم کمی هستی کو برای هم سقرگلا گلاره کو یک دیگ گندو جوش کنیم برادرم باریز قطار شیم بخدای اپا کو ما همی شدری بدن شفا کیم کاش دمیز دیر امور میشه پا میگرده الله نگهبانت باشه به نام خدا قسم ای حرمت یک انسانی یک دودار بگیم دودار به خدا قسم خواهری ما غیرت نکردیم مادری ما کو در شخصی ما دیز زولی میشپید نه که در آشکار حتی با همین قدر صدا غیرت نکرد خدا ایت راضی باشه یک بار اپا جان رحمت خمالی جمشید جان من بچه‌ها گپ زنم به حضور او بچه او اپا بیا خدا نگهبان خیر خش گپ بزنیم با اپا جان مرحمت گپ زن با یک قصه گوش میکنیم کسل که دور میشه کسلی دور تمام اپا جان زنده باشه خدا شما راضی باشه تا روز هم گندم جوش بیا اپا گپ نیست تمام این نه الماس میگه نمیشه پیرود نکه دعوت نکه نه برنیور برادرای عزیز خواهش میکنم که دستگیری بکنین 7,500 آدم ما را تماشا داره بیا ما را اشتکامو زیاد تماشا داره خواهش میکنم که آبونه شوه و ما دومونه لایک بیا برادر عزیز گفتم که اکا این هفته چاپلوسا را چی میکنیم اتاکا میکنیم اکا بیارشون بیا بسم الله فاروق بفرما سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. برادران سوز خوبه؟ الحمدلله. یا دو روز دینه بود پریر بود برآمدم سراغ کردم اکای جمشید. زنده باشه برادر عزیز پروردگار شما را سراغ کنه. تشکر زیاد اکا نیمی همین تاجیکستان گفته سایما رحمان خوبکت هیچ دای هیچ اینه دروز پس یا برو یا سلام علیکم بگو زنده برو اوی بخی دیگه ایدم کار برو چه اکا باور که مشکلی کار همه ای که یک چند روز مقصد ناپدید چیدیم خونه رفته ای سگای رحمانوف که همون سازه زنده در جا برای چه گپ نمیزنه برآمد نکسته وی یا زیغ میشیم با وی اکا جمشید بخشیش در پیش گپ بود والله قسم میخورم این امروز در خونه شتگی بودم اوتام زنگ زد بچه گفت تو کجا شدی این عیاده دیگه خونه نمی بیاین گفتم اوتا اومدن پسلا چون که کراچی میگه دیگه برآمد نکرده است چی ما گفتم برآمد نه من میکنم برآمد در کار شما که بچه را و خاکی مرا میشناسه نپرمی باز هم خاکی تنهایی شتگی ما که نفورده است تمام شعر نر زنده باش وقت جمشید همین درک میکنم ای خالی دور نگرد همین 2 روز اصیل 2 روز همین برو یگان سو کاربار تبی بیا باید سلام علیکم چند پروگرام های که تشویش میکشیم به هر حال اکای دوداری
باور من تولدم 82 ببین نه برادر عزیز از ما یک بگم 8 سالمگی در روسیه همی در همین راه که با یک سر سخت و که غلطیده و خسته در همین شاخه سیاست اومدم من که راونا 4 سالم در مقابل همین ظالم آشکار گذشت در روسیه خدا شاهده که روزی که اروپا مگیم همون کسا و دوستایی که میخواستم پیدا کنم همکاری کنم و در شاخه سیاست بسازیم با در آینده با بعدی ما خیلی من وقتم اکا کم میمونه برایم که پیدا نمیشم در پوبلیکا من هم یک شاخه همین سیاست هم میرم خونه یک برادر یک مسئله برادر الماس خطی میشیم یک مسئله میریم برادر عزیز جلسه حرکتی گروه 24 اوجا برادر عزیز یک برادر یک جای دیگه هر یک کاری که اسم الله شاهده روز و ساعت رحمانوف هم میخوایم که سیاه بینیم برادر عزیز وقت من نمیگذارم پروستک در زندگیم انشالله خب مرا درست تکای جمشید تکای الماس بله گاب ندارم تون 100% همه خاکوزی نشدم و وای کردگیم چی میگن نزد کرچو گرمبو میگه کن نزد میگه موزی عقیب شینی کردگیم موزی با جوش میاد 100% همه شعر نه تمام خدا نگهبان باشه برادر عزیز پروردگار نگهبانتون باشه نه وای آباد باشی تبیگی برادر از مدرسه ان شاء الله خوب میشه چیکه اکل مز اگه برادر دیگه باشه این کنتو خمایی را میدونم که بیو خدا نگهبانت مصطفی سلام علیکم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته علیکم السلام و رحمت الله و برکاته کوم توچ نزدیرم البته نخو همین 7,500 آدم یک کس طرفدار رحمانوف نباشه همجا برویا ولی بس اکا گرام شونته مسئله دارن که کی را بروریم ولی بسین مسئله داره کی را بروریم سروت من برادر الماس بیو برادر جانو ممکنه 5 دقیقه صحبت کنیم یا فقط همین پرامو افیر تو برای خطون حضرت برادر عزیز یک دقیقه اکا الماس اکا میگفتن که در کدام مسئله میخواین که 5 دقیقه صحبت کنین در همه مسئله که این همه افیر شما برآمد داره درباره جناب ولی اکا میگفتن شما زیدین و طرفدار جنابین ما طرفدار پروردگارم برادر همه چی میگو همه گپی من دارم بهترین برادری زچه رنگ روی رحمانو بذاریم بینی دروش توف میکنی گوش که برادر جان یک گفت میگم اکا همه فقط خواست از برای الله ما نه حقارت میکنم نه چی خواست از برای معلومه بچه خوبی اکا خدا شما حقارت همه سلامتید معلوم بخدا بیا بسم الله کوز اکا همه کار در آخر معلوم میشه برادر بیا نگاه که برادر جان همه تاجیکستان 10 میلیون اهالی ای پراویل نه خب اکا مقصد همه جناب عالی هم کفیل همه 10 میلیون ها نگرفت است که هم مایتر با خانه و در و با پشک و تأمین کنه تونم بس باور که برای شما 2 مصرع شعر میدونی چی کدام مصرع کندگی های زمان میگه به در دست شما حق به دست ماست اما مهر در دست شما همین که سلام گفته بود که اولی دقیقه اکا تمام سر و سیمان ما میگم خطا بسم الله الرحمن الرحیم باور که اکا کو گفتم که بهترین سلام دادی نگفتم همه کار در آخر معلوم میشه با یکا در ریسورس و تاجیکستان در رو ماشین تایپ رحمان فکر در دختر رو را قطار کردن کدام بلاگر پیتوخا پیشواز گرفتن که اون سمالت 90 میلیونه که ماشینا یک خیش تباره و که با خدا که با عینمی کسام که خلق سیر میکنم که با کم کم پرسنل را گرید میکنم با خدا که تو مزاق کسی برو اومده من نیم ساعت که وقت ماتا گرفتم گم شو همیشه با خدا که تو دیوونه بودی با خدا دیده شما این خالی مردم گپ زنه پروست کافیل نیست ایو مردم که نمیچم جمشید مونو چکو همی اکم چی میگه بر بگم نه یکا دو گفشه گفت اگه المازون خیلی یکا گفشه زد تمام اکا جمشید دقیقه بس اکا الماز میگه رحمان رو باید گفت همه شما قرضدار نیست ایده اونا گوش کن رحمان رو گفت کی اکا خب که یاد اکا خب که بس چی با شما حقیقت دوست همه داره نخی خدا بود از جمشید بس همه یک دقیقه گفت زنه
دکزاد میکردم که نیم رحمانوف که امروز آینده ملت برداشت میگیرم تو گفته است که نخور رحمانوف همون قگشنه و تشنه کافیلی هموش اون مردک زبان داد مرد بچه میدونی اومد پاپاتسان دگاوری سکت گفت که کار برالای دیوجو خدا دم بگی به نام خدا قسم های پرا بای پرا تو دیوانه چی تو یا پرا وجه استرادت کسی و مردک خیلی زبان دادگی دست امضا مون برومد اعلام که سوگند به شیر مادرم گفت امروز و فردا خب که برادر عزیز اگر من پدرت را نموندم در بالا در بالا گپ زدی خفیر نک خیال که برادر عزیز شیرین شیرین میای میخوای تو نمیجوز باید بگی که ها جمشید پراو اومدی رحمانوف ای هر یک شهروند قرض داره برای امروز آیندهش جواب ته ها بگم چه بخوبی کی به خدا قسم که ها بگو برادر عزیز همین که هست نیست ها بچه ما دکزاتش گستم دی تو چی دایی قرضور نیست یا ماجیشته که خیلی ابونش و برا تمام گپی خدمت نمیزنیم خوش اینجا الماس برادر عزیز همه خیلی میشه بازی تو چند تا فرزند داری برادر الماس نیم شبوی که خا خود طبق نمیگاش کرو چی ختم بیو بخری نکامی یک وقت امی دولت ها که در طبق شوکشا ست بخری جایی بخ اینم خیلی کسانی و مورای روحانی او سلامی خشور من دادی دا سلام و جانم تی تبلیغات نبر در جامعات هوشکار بگو هر یک تایمو قرضور پیتو یورق پسنه خود گرید که دیگه اساسی در دست رامون بگی بیو اینجا او اکم برف یا تا دیگه او اکتا دیگه نه یا اکا خامناتی بخدو دیدی میجا بیو وقتی انقلاب مردک مرا نوشته گوارد را که فهمیدی ماجید بفرمو با من گوش دارم امروی ماجید نیست جانی اکا الماس با من گوش دارم برادر از تاموس هیچ نمیگه برو خری بخدو او جاندی باستانی بله ماجید نام سلام علیکم اکو نظم شما سازم شما تشکر بفرمایید علیکم سلام اکا بیو یه پیشروی شما یا میخوایم اکو تشکر پیشروی چیده سوده دیده سوده این همی سوینیم 4000 آدم افروجان اکو افروجان کجا با شما مسئولیت اکو سوال دارم سوال عزت الله کجا با عزت الله کدام اکا عزت الله اکا یک تا قطی دوستتان بود که برآمد میکرد عزت الله برادر عزت الله خوب است واسه ان شاء الله های قفه کار بور زندگی برادر آزاد هر وقتی بخواد داخل میدان انا همه اینترنتی میشه و بر ضد دیکتاتور رحمان هر گوی بخواد برادر از حق استراحت زندگی شخصی چه داره برادر از دگ جوب نشه نمیدونم که امیدوارم که برادر خوب صحت و سلامت ای شما با موفقیت اکو چقدر بخیر تمام اکا شما مای پرا بقپنه که هم طرفاتون اکا چوپلوس بیزیاتی بچه ده اکا بخدا قسم ای میسم جا هستی چوب تا پاتسنا کو نرمال دام کوچو اینو یک اکو دکونی ایوب گویدم امروز ای اکا جون تحقیر نکه دت مرا بکشه حقارت نکه بخدا این حقارت کردی پیش پروردگار اک میره در دست دقیقه گنو دشنم نکه بخدا میگم که دشنم نکنه بیای آدم وره صحبت کنه اگر کسی باشه که بیای بگو که رحمانوف نمیمونه حقارت کنی رحمانوف داشته حقارت نکنه رحمانوف فقط میتونی بگویی که رحمانوف خائن ای رحمانوف ظالم ای اکا الماس چی که برادر از یگم تا نه که دشنامش نکنه با شخصیش نرسه خب سلام بفرما بیو یگم پاتسنا گه باشه بیو اکا بگو سلام نبدا افیر به سالیت اکا باش برادر عزیز بود ما کم ترک یک پاوزه داخلی اینترنت میکنیم یک بار کسایی که نو داخل شدین سلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم هر کسی که ما را میبینین یک بار دیگه اینا کمپیرکو باشین در همون چلوی که سفیدتون جان مسافیدکو باشین ما را میبینین بخدا اچککو موندگی حیران میشه که نسل ما قدر با ناموس شیردلو مر بچه‌ها داشته به شما یک بار سلام بابا هم لایک ابجق اخیر دمیگه کمپیرک ما هم بجق پاتسناکو اکا الماز توقع نمونین کار برش گرم کنین در افیر پادپیساسا لایک کامنتاریا پادیلیسا کامنتاریای نخلی تاجیکی انسانی مسلمانی فرهنگی زمانوی دلخراش نه برای یک بیچاره رو دلخراش برای نو پیتوخی سیستم رحمانوفا خب زنده باشین انا اشتاق قضیهش قبول کن بیو
برادر عزیز بیا اکا الماس توشتی. سلام علیکم. کاشکا ایوب کریسا. خیلی نوم سلام علیک. علیکم السلام. کامیرا تابوتش. کامیرا محکمه که به ترجمه طرفدار شما اکا زمین یه حادثه شد در افیر ایوب باور که دریده من خنده را. شیروی الله این فرمات رم داریم. بیا اکا بسم الله چی گپ شید؟ شیروی الله در اومدن اکا تحقیق نمیکنیم در سر بطولکش شنوندن اکا افیر قطع کرد. فدنالت از زوری بدش کردن همی شیروی الله باور که اشما مینداره هم چشمی مردمک شدگی هنگی همه ایوب هم ترکی قصه دیوی خلیگان نقل کیسه باشه. شرمندش با افیر شودلیت کرد. فدنالت خب همین شیروی الله میدونن دموکرات چیست اسم چیز دیوانه میشه باور که بعد بگو عقل نیست دستری کلت حت خر بگو مردک باشه نر خودت برادر از تولد چنده ما گفتی چه 18 ساله نو در اومدین ده 18 ساله در اومدین باور که هم گپ میزنه همین میگه قصه دیو خلیگان نقل کیسه بعد یک اپیزود بزا بگو که بله برادر عزیز تشکر زیاد در استودیو با خدا هم خو آدم زیاد ای ما را 7,500 آدم تماشا داره. زنده باش برادر اکا الماس فقط قبولش کن سرش خوش اومدی و بگو خوش اومدنش اکا الماس خوش اومدیش بگو رفتن زنده باش در برنامه سلما چوتن استی ده همه جا اگنش با پیش در برنامه سلما و قنم توی برنامه سلما برادر عزیز کم بگو ای شما برادر عزیز bayrak در دست ده همه است چو سایتو هم برنامه سلمانی برادر در چوتن استی برنامه صدای مردم دا برادر عزیز بگیم بسیار صحبت کردگیم انشالله برادر عزیز میبریم مگه مشکل نداره برنامه صدای مردم دا برادر دوستا همین رفتاری که تمام زنده باش تقوی خدا نگهبانت باشه کاینا میگن نمیشه با خدا قسم رحمانوف میگن نمیشه نکنین سیاست هی 5 بار کم میگه خوش اومدی با خدا قسم میگه بهترین برادر برام میگه که جا میکشن ظلم نه و سیستم ساغرا نمیره و نه میگه بکشم میگن ده ظلم کارو میکنم ایرا بی اکا خوش اومد اکا خدا نگهبانت ای آرش دندونش تیز اومد ظالم خاک پاتسانو خستن انتظار باش دیگه قبول کلماز جون خیرقوم حالا نالات گفتی هم موجود تو گفت چهره شب پیدا تاش ببین چه خوبه میبینی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم سلام و رحمت الله. استفو رحمانوف تیسیز گام میزنن جامشید شیرینار سخانت گابنت چوپلوسوا همیشه شب شیریناره الماس شیرینار با پیش تیسار بیونه و کرپیش نبره و تاغایا بو لابی بار سرداریو بیون خیرقوم یک تا اوش خوجاندیچه خوریما نصیب سلامت باشین بچه‌ها. زود کردین. بار وقت بزنیم بینه. زود کردین. میزنیم خدا خواه. ان شاء الله همش خوب میشه. چوپلوسیا زنین نمونین چوپلوسیا. سلامت باشین در کنون خدا باشین. زنده باش تا خدا نگهبانت باشه که تا روز انقلاب ان شاء الله میبینیم اگر که نشد اکا قیامت ای بوجو می مدت تا قیامت داریم یکشی یا شمی حکومت رحمان فکر در همه دنیا قیامت با سرمون آورد کی در این زندگی من خدا شاهد مردم ای با خدا زید رحمان اوتا تام ایت میگریختای اوچا تام با خدا ایت میگریختای اکا ودار تا کوی میخوردای بعد این برلین کور برو دیگه شد میم ها ما شهر سبرومانی مرا شناختی کی تو ما کیتم کدوم ما کیم برادرو بچه قیامت ما در همین دنیا دیم پروردگار خورت کنه رحمان خوش اومده که دیگه شکل الماس بیار سلامت باشین سلامت خب باشین زنده باش تقوی خب سلامت باش که گفتی امر رحمان یک جان تشکر زنده شل هوش بود چی حال که الماس در یک افیر سوسی برادر از جای خنده و بوزی که جان سرت بلس و دیگه یکم برادر دیگه را بیار خب بسیار که برادر عزیز دوست دیگه بیو مهاجر سلام علیکم علیکم سلام آقا چطوری سلامت تو در من نه فضا سازه
در نام طبقه اکا میخواه ای برنامه منبر مدیر افتگیم رو سیگه همون اکا موادی بود دیگه گفتم برو اومدم بیام ده بانک ما کی باشه کو یا پیگیری کردم که علامت خود داد درختون تره البته تکادم در تحقیق پیگیری کرده شما تو دیگه خب دوستون دامنه مردا که اومد که رحمان مثلا بود هر یک شما با کلاگیر چیو کنه که خب اوکی بر پدر 90 گام مردا که خستخلو بچه تو دیگه خدمت ما اینجا در راسته کوریر کور کردم فهمیدی که minus 27 градусов بار میکنی اخه من برو کنم نکوچ تو یخ میکنه باشه کور کردم نمیشه با یعنی اون خونه که عذاب کارتیرو خونه کتی 6 7 که خوب بود پون کتی هر همین کار مو در کار ما میفرمام وطن مو در کار کنیم وطن مو در پیشروی کنیم که خلاص هم مو در هیچ نمیشه نون نمک مون نمیشه حتی مو نه پروست کار کنیم مو نه کار کنیم اون شو برام میره ایست ابلا و ایست میره چوم چی بله عذاب فقط فقط غم اخچام میکنم پاتو بله رو شانس که استفار همون که حرام ده برادر خدا نگهبان تو موسیقی اگه نم قدم دوستم که تشکر زیاد برادر عزیز زنده باشی حتی به مونا کور کنیم تمام همین راستی وقتا زایبا چیم اندمین 27 گراد خدمت حساب دپورت کنیم بریم به تاخیر برادر عزیز بله بهتر برادر عزیز خدا نگهبانتون برادر عزیز همه کسا آخری برنامه بله خدا همه را دپورت کنم همین راستی همه بریم تو دوستم خب انا با خدا پاتسان گپ زد همه خدا دپورت راست میگه اکالما برادر عزیز افیر گرم امرو میدونید تو همو یگان برادری که اگر دوستک نزدیکی ما با قلب و جگر ما هم طرف رحمان باشه باور کنیم این شه کجا که فیلم خزه با 4 5 6 هم کامera وقت فایرور دش کیجا بیورش سلام علیکم سلام علیکم بیو سلام علیکم سلام و رحمت الله برکات اکا جمشید سوزی تینجی تشکر زیاد برادر عزیز فرما زنده باشه بخدا اکا کی خب خوب گپ زدیم برا میگم نه به ما گپ زدم گپ مثلا اکا جمشید اکا مختا شما رو گوش کردم فخرم که اکا جون کی منو میخدو کی شما امی خیلی گمها اونایی توجیکستان نمونه که همیشه ما هم تریتوری ما همین مثال ای وحش تری آدمو کم ای وحش نیست یکم تو من ندیدم که گپ زنه های کوی در برنامه در استاد دیدم محمد اقبال صدرالدین یک تری چه تو آدمای وحش وابشین تشینه مثال گپ نمیزنه نگه همون جایی که نبود برنامه خدا سویت کشی که یک کروی کی بخت و قسم اکتا یک گفتی گپو زندگی سوزه نه هیچی یو ما نمیدونم کجا رفته ایسان همش بخت و زیدگی هم چطوری هم اما چه برو این گپ زنیم باور که اکا همه جگر مردی را و جگر مبارزه را گپ زده که هی مرده که خوب تو را میگو ماشین داره خونه داره پول داره زندگیش خوبه سوی داره آب داره گاز داره ترا میگم گوش که ترا میفرام خیلی باش میگم هو میگم دیدی اون را که این رامونوفا خب ای حقی ترا خورده سای جگر برزه کون تیلو و کون نمی همه چیزی که باید رنگ انمو تو سویتکات گریون هوی گرم خانه که زندگی کنی اونمو حقی ترا دزدیده سای ترا همی کورا نخواسته اکا میگفته اوشی همی اولاده که مایم دشمنشو دوستش رحمان فخی اکا دودار موجی لدقه برادر عزیز بیست هموطن تجداد نکن نه از که جمشید میخزم یا پاپاتسانس که میای چورا میبینم چپاش میکنیم نشان دست همه که اون رحمان فای بخدا قسم دز خوده سه زندگیش خوبه بخیرم سبرا برو بگیاخته اکا چوت که زندگی که برا تای پول ماشین شکما که سر تاکیسات پول اکا زندگی که دیونه چی تو مرا کی بجو بخاجت خاص چوت که تمام اخی اکا جمشید اگه فعلا خودت مکن نمی خریدو در تاجیکستان رفته بودم یا چوش دومان رفتم بخدا با اتوبوس رفتم همین چیمی رفتم گرانیچه اینا قزاقستان دا نه روسیه دا نه گفت یا ازبکستان دا ریش می خرید بود در اتوبوس همه مردکای کلان توجیکی خمو میشد چپتاش کردی با من یا الله رفتم گرانیچه همین توجیکستان درومم دیش ما دیده با اوجی میشه مساندا میگم ملوی گفتم اوه ملوی گفتم اوه گوش کردم آیا که میگم ملوی امی دیش دورم قیمت هستن که من نمیدونم چیه سبب باشه چه میترسن و
ای چی میترسم ای رحمانوف بخدا قسم نه در مسئله دینیش عروبش روز کده نه در مسئله دنیایش من میگم نشون لایک از این گام بزنم نترسم والله قسم تلفن یا نه ابنایی کدام نه هیچ یکا بو بگرانی چه بافتو بزرگتا گیریم رفتم در اومدم افشین چی میترسون هم یقتون من کو فرمانی نگم چی نترسون چون همی رفتنی همشی ابنایی که تلفن تا رفتم همی چه دیلی تو بلد دار نمیکنه وقتی که تا دار تا گام بزنم بهتر دیل دار کنه تو باید گام دلای نیست تسم نمیتی توست پاس کنی که کسی دیگه بدونه کسی دیگه بفهمه خلق باید بخیزه ای باید بخدو قسم دانی توجیکستان همی دانی آسیا کور میکنن دیگه خیلی توجیکو را هولش ببینی بخدو قسم خیلی گفتی یا پازون میکشیم یکی مثلا یا شما یکی مادرکوی کارو هم میبینیم گفتی یا پو جیگرم میسوزه بانو میاره انا که یک دقیقه بیز برادری عزیز صبر باش نیوکه ما تولد چنده برادری عزیز اکما اخبار بدون چون بیا 10 سال در 99 24 رو میکنم تمام نیوکه نه اکو ملت خطاب میکنم اکو برادرای کلان همه منطقه همه ولایت ما ایخمون خردادا مایدادا پریتنز نداریم یا که باش برادر عزیز خطاب یا دقیقه با همون خیرتمند و عاقل دانشمندای ملت فرهنگدارا تمدن دوستدارا تاریخدانا شما ای ما قرض دارین ما اینه برچکه قرض دارم نه که امروز یا دقیقه باش برادر عزیز دقیقه باش شما امروز خطان آوردن بلا تا اوتاندین غوطیدگین از خطان کسی را که تو باید در این روز دستش میگرفتی نگاه بینش میکردی کمکش میکردی ره نشانش میدی ای باید بالای تو دعوا کنه ای حق دعوایش گذاشته باید بریگه مرد بچه کسای میگه برای اون من اوی دیده میرزانم که 12 سال چو کسای عذاب کردن اگر منطقیش بگیریم تو خودت را وردی زندگی را ساختی اینه برچکه را در پیش چشمت نشان دادسی ما دیلم با همه کسایی که با عقلن دانوان هشیارن کو کلونن یا زمان گذشته ما دیلم با شما نمیسوزه برای که شما بودین همون فضا و زندگی هم خشید در فضا و زندگی من انشالله خیلی نمیشوه من همون روسیه گفتگی اومدگی بودم که رحمانوف باید سرنگون شای قضابی قشکنجه برای حق مای دعوای مای ما زندگی میخوام طلب مای ما همین ترد دندون ما طرف نشون دادم من گفتم نشون دادم ما هرچند کلمه منی در بین مسلمان در بین اهل خیرات خوب نیست لیکن ما تر طرف ظالم من گفتم اومدم تو همینجا را برای که ما را اکام مردم که خور کردم پرتوتن دادر عزیز ان شاء الله امیدوار باش روز ساعتش میکو میریم در وطن هم دیگه آغوش میگیریم این ظالما را سرنگون میکنیم خونه و در خیمون درنگ انسان زندگی میکنیم و هیچ وقت نمیگذاریم که یگان پرچوگان بیا بالای ماده بگه تین خیلی زندگی که برای چلیک نشانتیش برای راه نشانتیش ما را دیگه راه نشون میده میگم یک راه بود ای خفاش میره بیا بریم جای یک کلمه بگو نه دیدی پورتریت نو بوتا ظالم قاتل رحمان و خودش من میفهمم که میگه نه که بخش باشه همان اشتکه اکل ماز هم جاسی و خورش برادر عزیز خیلی شکر برادر جون عزیز همین خیلی حیات منو وردن رسوندن دختر همچنین برادر خورش شدی گابی سبزی کسی که دستیم در واتساپ دی اکل الماز نیست خیلی کم ترسخون کنیم و میام ببینید در مردم شریف جمهوری تاجیکستان هر کاری که یا انسانی غیر میکنه جنایتکار با جواب امر بده یا آدم بگناه امروز در زندان خیرتمند در زندان بیچاره در زندان کمبغل در زندان مخالف در زندان این همه ظلم ستم بالا یک 4 تا بیچاره کمبغل در همه جمع گناهکار در همه جمع خطاکار ما دزد ما تروریسم اکستریمیسم کیدن مالیدن وقتی که
خلق تا ایت نوروزی ای مردم شوخای ستمگر حکومت بخاطر خبربر و خبریار دوری اینا ببین یک بار بود رو برسون که همین یک قشر جامعه مردم نوروزی ای نوروزی بدن همین چکو کنیم که خونه کنیم فرمان یک رحمانوف عملیات فرمان دو یتیموف قتل فرمان سه رمضان رحمزاده ای وطن دور کردن مهاجر قشاق ترسودن این همی شوخه خطی شما برا دولت داری کسین گبز برادر السلام علیکم و رحمت الله علیکم السلام و رحمت الله فرما که اخیر احترامانه خواهش میکنیم یک کم ترک دم بگی عیشاتی ما تماشا که سسترانی ما گفت زنم صحبت کنم خیلی صحبت کردی اجازت های گفت زنم برات واکه آزادی خب چی صحبت کنیم نمیدونیم پرابلم موره رنگی باران برف ای بالا در تاجیکستان میبوره نگاه کنید همین هر کسی که همین حکومت کریتیکواد میکنه یا برای او خائنه نگاه کنید همین امام علی رحمان خودش در طول حیات فعالیت پرزیدنتی خودش بارها چندین بارها خواه ایروی پکزوخ باشه خواه صدقم باشه هر طوری که باشه نباشه میبروید در منبر در همون مجلس ها کارگرای ارگان کارگرای نمیدونم گمرک مقامات را میخزد تحقیر میکنه تنقید میکنه وای تروریست اکستریمیست نمیشود عیناً همون سخن خود امام علی را مخالفا میگن در حالی که مخالفا همین گپا را میگن مخالفا میشوند تروریست اکستریمیست خائن وقتی که پیشواشو خودش کی میگه پیشواشو پاتریوت پیشواشو وطن دوست پیشواشو ملت دوست چرا برای امام علی رحمان تگده کودکس 307 چیه تروریست اکستریمیست نمیدونم تنقید وقتی عیناً مخالفام همو گپای رحمانوف میگن یا که عیناً رحمانوف خودی همو گپای مخالفا را گفت اینا последнее время باز صحبت کرد در همین پیامش برآمد تنقید کرد چرا وقتی که پیشوا خودش تنقید میکنه برای او آزاده هیچی یگان دلای جنتیک شده نمیشود وقتی که یک مهاجر یک مخالف یک کریتیکش میکنن یا را میگیرن نمیدونم یک بهانه عادی برای دیگر را ترساندن که و یا تروریستن اکستریمیستن همین ریشترازای به عقل بلاگرای گوسپندای تورای یبانوتیا تحقیر برادر گفتی بعد دقیقه باش برادر عزیز باش صبر کن برادر عزیز برادر دقیقه باش برادر دقیقه باش نیاکو یا چطور میگم برادر دوستا هموطنی عزیز در 4 تا رفیق تا جرأت در جو شخصی میشینی او چی صحبت داری که جو میره یا که در شخصیت هیچ حق و حقوق دخالت کردن نداره در پوبلیک وقت میبریم تبلیغات میبریم دعوت میکنیم میخوایم که چهره ظالمانه قاتلانه رژیم آشکار کنیم هیچ وقت برادر عزیز ایامی سخنه قبیح و تحقیر که استفاده نمیکنی خوب میشه خب برادر عزیز وقت گفتیم وقت فهمیدم این اون معنی نداره برادر عزیز که تو یا دقیقه باش برادر عزیز هر چیزی بخوای برادر از بین مردم بگوی من برادر عزیز 20 چیزو گفتم 20 چیزا میخوام لیکن نمو اجازه ندارم های طلبات همین فضای زندگی و اپا و خواهرم 1000 نفر ما را نگاه داره که آخر سخن تا برادر عزیز میگفتی خدا نگهبان بیو آخر سخن امون کم در صحبت کنیم برادر آخر سخن اکا من امیر ابو کی برادر عزیز ما صحبت نفت تاخیر داشتم بگذشت برادر عزیز تاخیر داشتم خیلی بوای دینگدم میشه آدم درنش پای برادر عزیز اول تیار شه التماس 5 6 بار مقصد صحبتی شخصی که گوش که برادر عزیز خون جگر شده در این براکه نمیشه بیا اکا 2 دقیقه صحبت گوش کنیم برادر عزیز بگو چی را گفتنی که بسم الله بچا دمون صحبت کنیم اکا ما نه همین گفت طبیعت زدم بیو افیر کردیست ایدی بیگ برو ما در افیر وایما کرد که اینا کدومه که مخالفا میبره طرفداری میکنه صحبت میکنه ما در افیر نمیبرونمش صحبت کنه چند صحبت میکنه قدیم بحث کنه ما برو ما قدیش صحبت کردم سراز ما رو گرفت 4 نکرد ای بحث گرفت قدرت صحبت کردن نداره ما گفتم که اولی یکم دیم برنامه ایت سویج سیلایی کم کم هم خیلی محبت کردیستی رنگ وای متهم میکنم محمد اقبال نمیدونم گروه 24 نماینده شه که او مردم های افیر میبرونن نمیمونن که صحبت کنن طرفدار حکومت ما گفتم که تر رنگی و یا اگر 2 سال 3 سال برنامه کنی خسته میشه مانده میشه لوبای نمودی آدم قطعی وا میخری در افیر
بالاخره عصبی میشه آدم افیر میبروری که همون گپی ما خودش شید ما 4 دقیقه صحبت کردم وقتی در بحث بای میته جرأت بحث کردن نداره سرازا مرا گرفت داب کرد یکم دیم افیرش وزه سر کرد او دلیک کنیره گرفت سر کرد چار نکنیره تو دیگه جرأت صحبتی چی داری قطعی ترش دراز ای کدام مسئله گپ زنن یا خچو در همین روسیه شتگی تمام پرابلم و مشکلی مردم میبینن کورا نمیدونم چیا نمیبینن اکی کور گفتن تحقیر نیست اکم گپ که دیگه نگیم دیگه چی بگیم کور کاری تحقیر نیست گیره هر روزه زبانی من منظورم کور نیستن یا میدونن یا میفهمن اکم چیز بگم برادر عزیز همین را بیو چه بگم غم شوناتیم پاتسانکو خدمت کسن همین ما میخوام که مرا از تبلیغات برا یا که یک افیری و یک منبر یک برادر ما میکنیم لایگمون کامنتر نویسه که подписаться که کلاسمون التماس که خواهش او جروی که اکا افیروی همو خدمت ما را کسن که همین ما را که نشون دویسن نه باش برادر عزیز در برابری که تحقیر میشه برادر عزیز دشنام میشه در همون جایی که او میکنه که یک کاری فحش و که یک کاری بگیم بد میگذره برادر عزیز این طرفش برادر عزیز خدمتی مخالفو را که نشون دیسای ببین برادر جان طرف دشنام حقارتاش برادر عزیز حکومت معرفی داره تمام یاردم همون کسا با ما کیسن برادر عزیز چی قبول هم دو آدم شما برادر قضیه نفرت پیدا کردین میلیون نمبر زنگ میزنه یکو بیو وقتمون اینا پاسنکو دام بگیرن خدمت میفهمی یعنی خدمتی وطن ملت خودت هم در افیرا گذشتگی سخت میگفتی اکل اون نو کم ترک سبک شدگی بگیم خطا به دست قپیدگی اوخه برادر عزیز برای چی من میگفتم من برادر عزیز فونده میچه نقلت میکنم برای چی من میگفتم همون ایدیبک ما آوردم در هم میدان سیاست اکجان نور ایده تاجیسا خاکی پاد میشم جگر اکش همون ایدیبک ما آوردم جواب جوش کردم امروز هم دیپلماتی که من تیار کردم کادر خدا شویده همون را بردگی میگم پروردگار بین من شما هست دیگه همون انسان ما آوردم امروز که میگم این خیلیش کنیم برادر هست این خیلیش کنیم نچید فهمیدم تبلیغاتگر یک مخالف میفهم اینه برادرو تبلیغاتگر یک بگیم منبر تبلیغاتگر یک برادری که لایک ما رو کامنتر نویس گفته شما میدونید که با کی سر به سرش رسین ما بردکار گفتیم میبریم روز هیکلاتون رو میچسبونیم که شما که یک قسم خدمتی ما را نخوش شما با خدمتچی دولتی همین قدر برادر عزیز خرگ رفتاری کنین معلومات باش تقا جان یا خدمت شیرنت نوالی ما به همین طرفدار حکومت های نگاه کنیده چون که هر چیزی که شما میخوای شما دوست میداره شما میشه پاتریوت شما میشه وطن دوست چیزی که مخالفات طرفدار مخالفان هم میخوان یا میشه من خواهین اگر با چیزی که ما بخواهیم شما نخواهین در این حالت هم با ما میشه خواهین شما میشه پاتریوت شما میشه وطن دوست همین 3 سال خواسته شما فقط باید خواسته شما شده خواسته دیگرانه چیزی که شما دوست میداره ما شو میبینیم چیزی که شما شو میبینه ما دوست میداریم همین فقط خواسته شما وطن دولت تاجیکستان ایون شما دیگران حق و حقوق ندارن که برای صحبت کنن یا میگن که پلیدای یا میگن که شما فقط مینوسا میبینید تاقا گزلش دیگه 20 سالشی تلویزیون تلویزیون پیلوسا نمیگه کو 12 کانال همش فقط توصیف تعریف حضرت عالی جنابی ای آسمان آمدگی همه را گل نمیدونم هم جنت نشان میتیه یک بار تنقید میکنه یک بار مشکلی نشون میده 12 کانال شب روز در خدمت یک آدم ای او را نمیبینن خواهن که با همین مخالفان تعریف کنن رادیو مجله مقاله روزنامه تلویزیون همه در خدمت یک اولاد یک عائله کمی تو نمیکنه بسی تو نمیکنه که با میخواین که در اینترنت شما را تعریف توصیف کنن تمام برادر عزیز امیدوارم که شنیدن حکمت رو دیگه تعریف نمیدونم اکه الماز نمیشوه نگو نمیوین نمیکنن ایره را خیرتمند بخدا و قیل دانو میسه زنده باشی تقا بهترین بخدا تحلیل موجودسکوی کلگده پاتسان سیفهمون که اکه من گشنه موقع چوکیسی بابشه تو دیسی همی اولی مرا سکون تیدگاه گاب میزن میبرم گو میکنم خدمت بیو اکه ایکو از خفانم اشاره کرد بیو
یا این خبیث حیف می شود پلید چو گوی یا ای پلیدم بدترن یا همین یک مشکلی عادیه که در چشم شب روز عیانه لیمیت سفید وقتی که ما میگیم در تاجیکستان سفید نیست خانه خچه و خانه همسایش مقایسه میکنه در خانه خودش اگر یک آردی سفید باشه میگه در خانه همسایه هم است در خانه خودش اگر نمیدون ماشین باشه فکر میکنه در خانه همسایه هم است و بعد در خانه تو هست معنی را نداره که در خانه همسایه هم هست تو سوید داری شاید در سنتری کدام ناحیه باشی اما کم ترک 2 کیلومتر پایانتر بره در قشلاق همسایه سوید نیست وقتی تو سوید داری معنی را نداره که همه جا سوید داره سوید هست نه که سوید لیمیت های لیمیت در 30 سال یا لیمیت برق یا برطرف کده نتونستن ای همیو دیگه چی اجداد میکنی یک عربای دمی شلقه را یا کشوله کده تله کده ورده استن یک عربای پیشوت بر وقت شلق شدگی های این دیگه نمیدونم میگن که آستا میشوه آخی ما آستا اکا دقیقه بخدا راست میگه چی پولی میوین کسافتا در اینترنتتون میزنین و شاید روز در ایمو و تیک توک یکم جو مقصد عمل حرکت میکنین ایمو قشلاق شما کم راست میگم خب پولی نداره که مشروع کرده بشینم روی یک نوحیه دیگه را بینه بخدا و بعد اکا ندیده دم تویستونم نمیره و اخینم قجوس برای یک سامان در پولی کنی که جو میره و همون جاره که اوتا شایرسیه ایو شروعی کنه برای یک دقوب چورد یا روغانی سوسو گوش پوش بیاره از نشه بینه خیلی برادر عزیز همین قدر زنده تنگ همون قدر برادر عزیز بر روز پسی میزنی نمیخشته از مردم میفهمم حکومت یا گوش کنی ایروز دست پراکرور هم میبینی پراکرور در اکران تلفنی صورت پریزیدنت موندگیه امنیت هم میبینی صورت پریزیدنت موندگیه یک کارگر ملیساش هم میبینی صورت رستم امامعلی موندگیه او صورت پدر تمام صورت مادر تمام صورت فرزند تمام یا دست صورت دست دم میمونه گمراه صورت گمراه هم میمونه ممبری رفته آخر خدمت تلفناتون صورت مرمون نوخی صورت‌های دزدار هم میمونن بعد جنایت کنین از سر میگیرن که وقتی قپیدن شو خچو کمتر کک بوت رزولتات نشون میدیم باید که یگو نمیدونم یگو کارک بکننده برای چشم مردم در خواب پوشیده باید برادر از 24 زنگ میزنن همه آواز رحمان رو با موزیکا موندن که دوست باشین وطن دوست بدارین خیانت نکنین گرفته منتج کنن آواز منیجر دولت بوریو تا تلفن هم ماشون یک شموش خیلی مرده که نه راست میگم بخدا دمی شوخای کمیته امنیت وزارت کرو داخله تو نخو بگیر یک مرده که آواز جمعی در پیش زنت همون لغلق کسای سواد دیشاو و زنت با آواز رحمان رو پیدا که کودک با آواز رحمان رو پیدا شد نگاه که یک دو هم شد درام جوگت قضیه زنت باید راحت برادر عزیز زنگ میزن آواز رحمان رو خطی به دور میشه چند آدما در تلفن ها انتظارن یک برادر دیگه هم میخواد چیز بگه این تقام آخی ترمینش بگیم یک ماه پیش بوده دیگه نه ما گام میزنم فقط کابزا و یک سکونتی دیگه اینا باکا یک سکوند دیگه یک سکونم یک مینوت سکون سلیش کمای یا میگن که مهاجرا یا میگن که گمراه کردگان و چینم داره همین مخالفا میگن مهاجرا را گمراه کردگان آخه مهاجرا را در وطن جای کار کننده گمراه نشون نه یا راست که یا را گمراه میکنن یک دیم مهاجر ایروز ما میگیم که با مهاجر مبارزه بره و معلم نشه و معلم میگیم که معلم نگی تاکسی را بگم تاکسی را نگی ملیسا را بگم ملیسا خودش سرسپرده هم حکومت های او با کی مبارزه میبره مهاجر پدر داره مادر داره مهاجر میگن که مهاجر در داخل خانواده‌اش کورسی که خانواده‌اش بفهمونه ایروز هر پدر هر مادر میخواد که فرزندش در پیش در بحری در پیش زن فرزند در پیش خانواده‌اش باشه ایروز تاجیک مردم چند تا عمر داره که نصف زیادی عمرش در مهاجرت میگذره یا وقت میبینه که ریش فش دویدگی کلان شدگی پیر شدگی یاش میره وایس مسافر نگرده میویا یا میخوان که مهاجر نگن و کدومت که مهاجر جرأت نداری بجق بسی گپا برای تو دخل نداره برای هم مهاجرا با جرأت بننگ ناموس دخل داره که بدون میفهمن دخل دارن بله شرینار بخدو مهاجرا یا خلتان بخدو هم اکم رو تو خیلی نخیلت میدونی برای چی گاشتیم بخدو دمدم دیاسپرو ولما در مسئله شهر تور هر یک شخوش دیاسپرو شوخوی دیاسپر اول یک موضوع پاپاتسانس که من درباره شما چق میکنم
برای شما میرسانم. دوستا عزیزا انتظار باشین شهر تور. خب برادر جمشید تو خیره کو با تلفن بیو اکا الماز یا اکا یا کازیگر دختر اکا جان همینجا بفرما برادر. سلام علیکم. سلام علیکم بفرما. علیکم سلام. من یک سوال دارم اکا جمشید جان. آوازش کمتر پس اکا الماز. علیکم سلام بفرما برادر عزیز. همین اکا جمشید یک سوال دارم. گوش کردم اکا بیو. همین پراموی افیری کده تایید اکا الماز های. پراموی افیری برادر الماز های. چی برادر عزیز؟ خیلی امکانیت میتونست که همین آدم کتی صحبت کنم. من خودت نگفتی برادر عزیز جگربند یک از هموطنان دودار اکای همین رحمان فقط ظالم میدانی یا که نمیدانی؟ بله میدونم 100% میدونم. آن همین اکا برادر عزیز اکا خطی هم معلومات خود گبزه گوشت میکنم. بیا بسم الله الرحمن الرحیم. بیا اکا الماز گبزه خطیش گوش که اکا گوش که دوام چند سال شد شما همین چیزا مبارزه بردید. بفرما برادر عزیز. چند سال شده او ای دور حضرت نو برده شده. با خدا هم دور پیدا شده مبارزه بیو. عمل نشون بودی عمل تونا. او جگر ابی اکا الماز هم ایشم اکا الماز گفتو میقب میشم بس. اول برنامه کیه؟ بخدا ما این خطای شما را باور کی نه یک ده برنامه کلماز برای چی گپ میزنه بخش که گپ زد هول بیس جت اوجه لجوم یک کسا زد بخدا هوپ هم میگذره سر دیگری او گرگ سیاه اکای نه گو سرخای ای گو سفیده و گو سیاه انا گو سیاه غم تا گو سرخ هم بگو میونم میگم روش که برادری از عمل میخوهی عمل کرد در مقابل هم رژیم گوش که برادر عزیز باید ما دست وقت بست تا دقیقه بست که بخدای آدمای در کوری هن یا این آدمای در کوری هن فهمید ببین اکا الماز خدا اگر من همینجا به غزی جمشید خیاده برادر دیگه هستی این همه آدمی که میبروه یگان تا همین من نمیشناسم. این همینجا تو بسالی نه نالی بس بسالی برادر عزیز بس من همینجا در ترما میگن که در ترما به گناه اشتگیان بله شخصا من درآمدم برآمدگیم در ترما گناهکارم بسیارای به گناهم بسیارای زیناکارم بسیارای لوبوی نمود آدم هست. میدونی کدام انسان ها به گناهن؟ همون انسان هایی که حزبیشان میگن در زندان همون انسان ها ما شما گارانتی میتیم به گناه رفتگی شتگیان. اروی سخنی حق محمد علی هایی من اکای من به گناه رفتگی شتگی های به گناه اکای من بله با همی کلکی همصفای اوی ده هزار های 10,000 تاجیک در تاجیکستان به گناه زندان های یا دقیقه بوز ما برادر عزیز یا دقیقه او آدم زینا میکنه او گناهگاره او آدمی که خیانت میکنه سفیدی میفروشه او آدم باید جواب بگه نه که آدمایی که میبروین میگن یک بهبودی زندگی مردم هم میخواهن حکومت امروزه میگیرن میبره زندانشون میکنن او انسان ها واقعا بیگناهن تا هوره گناهگار حساب میکنی من نمیفهمم. همین یا دقیقه باش برادر عزیز گفت که دست ود نمیکنیم یا که دست ود اکا یا دقیقه باش تقایی همکی اکا یا دقیقه باش بس ما برادر عزیز که جای ششتی اکا که جای ششتی برو برادر عزیز اکا نیم برادر گوش که اکا المازی بون گاب زنیم بگویره برادر عزیز یا دقیقه بس یا دقیقه خفش بدرونی اکا ما کمی از بخدا قسم های بگفته باشه برادر عزیز ما ترا زندان نکردم ما نمیگم بخی دست ود کنیم یا که خستیم در همین راه اوچه کشتن خب فشار مرد دیگه و یکی نه برادر در زندانه یک خیلش پدرش خطی نمیتونه تماس گرفته گم که یعنی نمیدونه پدر زنده مرده در این راه عید عمل زیاد میشوه
فرزند یک خیلیش امروز اسیر رحمانوفای چه خیلی عمل کرم اکا دیگه با گفتی هم عثمان در پیش اکا شپگت بشین مکا با دستم اکا جمعه بزن که باور میکنی برادر عزیز چیکار کرم دیگه برادر عزیز نمیتونم قطعی خونم و قطعی خیش تبا قطعی هم کس سوز گپ زده نمیدونم کی مرده است کی زنده اکا و یک کنج عذاب اکا جو میزنم یا اینفورماسیون میگیرم تمام اکا دوست تمام اکا خشم محکم کردگی چهرم اکا در دنیا آشکار خیلی عمل کنیم اکا دیگه آخی این اکا ما عمل کردیم به اوچه موندیم خب بخاطر عمل که یا که خونهش ما کسا میکنه بکنه همون خونهش ما شریش با همون چین شیرینی مادری ما برادر المازه بخیزش ما بکنی نگنه من رفتم ترماش برادر از ما ترمات نکردم طرف ما امید داریم ما میفهمیم با غضبش و خطی ما گپ نزنین ما هم یک جگربند و یک میدونم پاره هم یک دل یک جای شما هم انسانو دست و دست یکا جمشید بیا دیگه شب بیا میگم که وقتم زیاد شد خداحافظی یک آدم دیگه را قبول کنم من میرم که الماز یک پای کاربر شخص یک نفر دیگه باشه تمام خدا نگه باشه افیر چند نفره افیر 3000 آدم تماشا داره تمام بیاین نمیازید بعد یک آدم افیر به انجام میرسونیم پیشوا با پیش یگام چهره اشکاری چاپلوس هم نیومد بخدا قسم به نسترین میگرده میریم نه چاپلوس نیست بچه من با شما صحبت کردم ما در همین مسئله که همین برادر صحبت کرد عمل کنین ما در یک مینوت سخن میکنیم تی شرم نمیکنی تی از الله بترس اول تو باید شرم کن در اوجه پدر مادری تر زنا میکنن تو امروز آواز بلند میکنی جمشید کنی عملی تف با تو مردی تو من تف کردم برای ناموسی تی یک کسی دیگر تو شرم نمیکنی بویی که کنی عملی اینه جوان مردی شما و رحمانوف تر زندان نکرد اینه برای شما جواب اینه برای شما رحمانوف زندانش نکنه اگر مای مخی توبه کن خدا انا شما شرم کنین هم یک وقتایی که شما صحبت میکنین همین سخناتون شرم کنین با شما نه همین یک نام مردی را پس کردگی هستین جمشید برادر چیکار کردی خواهین شید چیکار کرد یک سوال بتین خدمت چیکار کرد خواهین شید یا اینکه الماس برادر چیکار کرد که خواهین شید الماس برادر شما چیکار کردین که بر ضد رحمانوف امروز برآمدها و برنامه ها میکنین چیکار کردن شما چی شما را مجبور کرد که شما از وطن بیرون شید همه ظلم بالام رها دیدن داشت پاسپورت ما ندادن گووا که الماس گوورا زمینو را نه او گو زمین چیزا را که میگذارن دیگه حوض هدف کلونتر دیگه اونا دیگه برای من دیگه ارزش ندارن بکش ما بود دیگه دعوا نمیکنم برای گو زمینه بله ما امروز دعوا میکنیم از همون مردانی که در ان همین افیرها و دژ بولیته ها در یک جا هم صحبت کردگی هستن شخصانی که با برادر جمشید لیکن اونا را ما امروز میبینیم از قفای برادرها خیانت میکنین صحبت ها میکنین کارا میکنین کمتر شرم کنین از الله بترسین روز میشود والله قسم روز میشود که الله سرنگون میشه همین برادرها برمیگردن در روی همین برادرها چخیل نگاه میکنی والله قسم که از روی مردانگی نیست تشکر زیاد منم راستش خداحافظی میکنم ادا آدمای در استودیو امنا قبول میکنم پس آن خداحافظی میکنیم 4.5 ساعت شد باور که 6 تا نه چشیدیم رحمت به همه آدمایی که استریم میبرن باور که 6 تا هم قینه تمام اکه الماس برای هم 28 تا تست قبول شو که دیگه نمیشه تو تز هم کارا ببینیم در پیش پرورگی رو بیا من خسته نگه دارم همین بخیدت میگم خداحافظی کنم برای که قینیش همین خطی بایاش آسونه باشه خیلی تمام گپ نیست من یکی آدمی که همجوری خرش میکنم میرم اکه الماس فهمیدی میگه زهرخنده بر یو تقدیم سوزم و سری تابوت خود دورش میرونم دشمن میگه فقط همین طرفت میخندونه که خندش زهر میویه اکمو در میدان سیاست امروز همه خیلی کلمز رفته سی برادر عزیز که تو سیاست مداری و میخواه که زهر بتانه که همون زهر رو به خنده برسه میگفتن اکلمز گپ دادن نمیتونه استریم بردن نمیتونه عقلش نمیگیره سواد نداره
چوت که همه خب یک بار دیگه برادر دوستو از هر کسی که ما را تماشا دارین خدا شما راضی باشه با سر بلند ما ان شاء الله از خارج میشیم دوستان عزیزی که در اومدین در استریم با ما در تماس بودین پیغام گرفتین یک بار دیگه به حضرت هزار رحمت کلان خدا شما راضی باشه برادرها لایک پادلیس کامنتارا فراموش نکنین الله پاک یار و مددگارتون خب کلمه زنده باشین سرشون که ما هم رفتیم نه مال خدا نگهبان ما را خودت برور های استریم خودت برور که از همه افیر دکه 6000 میخزه برور تمام خدا نگهبان خوش تشکر زیاد برادر جمشید بهترین برادر راستش منم میخواستم که با مردم خداحافظی کنیم جای یک ده برادر دیگه قبولتون میکنیم پس هم خداحافظی میکنیم غرم برادر سلام علیکم سلام علیکم برادر عزیز و علیکم السلام و رحمت الله خوبه الحمدلله بفرمایید برادر عزیز جمشید میموندی خیلی برآورده خوبش کرده خیلی گپ زد فکر همه عقیده هاش گفت همیشه 6 تا برآوردهش نمیبره بروا میمونید بشینه در اونجا نه بهترین برو گفتم ما کلمه تماشا دارم پریاموی بتونی بخوریش کنی یکه محمدی سلام علیکم و رحمت الله برکتون امیدوارم خوب باشی برادر عزیز نور ایدت تاج سر خوش اومدی شکر الله به دعای شما قطعی همینجا گپ زدی خیر ایستادین گفتین کو کایم با ما نوبت میشوه که برمدی خیر همه فکر عقیدت گپ زدی موضوع درباره چی بود انتخابش که خدا نگهبان تماشا کنی موضوع ما دیده شدم که برادر خیلی بسیار مانده شده ما همه یک دو تا کلمه ما به همه زبان نظم قطعی میگم دایر به شخصی جناب اولیان تمام به همه قطعی ما میبرم وقتی بسیار نمیگیرم بسم الله سر کنم بفرما گویا همچون خدای تو گویا هم به خطای تو گویا که مادر تاجیک نزاد است بهتری از تو گویا که رازق عالم همه چیز در توان تو کسی را خواهی می بخشی نخواهی هم نمی بخشی گویا که راهنمایی تو به ظلمت یک چراغی تو ببوسم دست و پای تو گویا که قهرمانی تو چنان کبر و چنان مغرور گویا که شیطانی تو چنان کبر و چنان مغرور گویا که شیطانی تو همه گپ داشتم خب همه را هر کسی چخیلی که میفهمه این دایر به جناب اولیای این بسیار فهمیش یکه محمد بلند داره منطق شهر سیاسی همه برادر از که در دوره مبارزه بودن حکومت ظالمان رحمان فی شهر همون رب به همون خب چند میوزی به همون رو به برود رستان 480 این ادرس اول کرده ولی به همون آدمش باید رفته برسه تمام هورد فروشا بگی شهره تشکر زیاد برادر سلامت باشه باقی در امان خدا مالا اکا محمدی خدا اکا الماس خدا نگه ما برادر از گفتم خیرش کنیم بریم ان شاء الله پس کار باشه یک نفر دیگه مهاجر همون قبول می‌کنم پس خداحافظی میرم منم برای چی ما را پیشکی اگر من خیر رفت بو خیر قبولش که اگر نوخه که کلا مردم را چی میگن تا دیونا جشتن چوک هستن به خدا سلام علیکم مهاجر بفرمایید السلام علیکم و علیکم السلام شیرینر خوبه تینجا کو تشکر ای باور کن همون سری یعنی فیلم که من در همیشه در نوبتم با الله قسم های هم از پایان ویروشید گفتم با خدا قسم های ببرم همه این فیلم باید قطعیت ادمیست کنم ببرم دفشم نه که این برادر جمشید دیم باور که خوب خیلی نسترینم در گوشیدم یه با خدا قسم های همون عبدالله که این پدرنالت همون چی در کن بدره با خدا قسم های اولی افیر جدا داریم و خوش درمده خوب باور کنی خوب نه الله شاهده انا دقیقه باش برادر عزیز به خدا قسم ای الماس خیلی میدونه یک بگیم ای سالی 1987 برادر سابقه سیاسی داره کار فعالیتش که در همین شاخه سیاست بگیم پرپشتو بومگه امروز برادرش از زندان
ما برادرم میگیم که کمتر هم استیل کمونیستا دموکراتیک وقتی مردم نگی به خدا قسم وقت قیمت سوالجو پاپاتسانسکی بگو که بخدا دیگه شبیاری میگه که منش تا آخر گپ زن ای برادری عزیز خاک پاد میشم اخی این مردم بمون نه نمو گپ زن نمو گپ زن التماس همین کم که رنگ استاد محمد اقبال صدر بودن نمیشه واقعا کار ما میگیم همین پاک لغلق ای هم چیگن همین التماس یک وقت معینش کنه که همین گفت دیگه مردم رجدا دارن بخدا قسم نکه 4 ساعت میشم اولی خیلی فکر که برادر عزیز ده یک جنگ بگیم برادر جان ببین ده یک جنگ ای از بین اوکراین و روسیه اگر هم ولنتیوری که هم سالات اوقات میبره همین هر یک سالات بشینه اوی نوگ اسلامال جالکه 2 ساعت وقت هم چرچن اونجا چند سالات یک گشنه میبره میتیش بگو بین بستگی چه که همین برادر من دیگریش میره ایرا برمات گفتش یکی نمکه همون را گفتنش دمون یکی خیلی برادر گفتش ایشالله که یک علمت فهمید یکی التماس اصلا 100 التماس همین یک وقتی معین کنی که همین وقتی مردم بسیار نگیری همین کم وقتی که اکا نمیخواد گپ تمام ببرو یا مردم جدا دارن بسیار خودش بو میگه استریم قدام بسیار خیلی میگه گپ زنیم شو دیگه خیلی پناهتون با الله خدا نگهبان دکه این نمیختم برادر عزیز وقتی خوب گرفته که بیا خدا سلامت باشه خیلی همین نصرینو مدجو شدم پروردگار نگهبان تمام تقه خدا نگهبان تو برادر عزیز خیلی خدا شما را مکالمه نگهبان باشه برادر خدا نگهبان تو منم میگم که خداحافظی کنیم باور که 4.5 ساعت چید قیم بده نسام دلی ششتم قینه نمیه پایمیشینی باور که او اکا الماس برادر عزیز ناو چند قشیده که دایی فیروسیوسی سال روش حساب کسی؟ ناو 21 برنامه هم نایی باید ممکن 21 تا دیگه بشوه با این قلوبه انشالله مثلا چند مدت شد 1 سال 2 سال شد در همه فیروسیوسی مثلا برنامه میبریم ناو همه 2 ماه او سال این ای سالش 6 روزش تمام برادر عزیز ملادیوش انشالله اشتاق میشه میو با گنرال میرسه کنه سال براتان جان دیگه دو خوای جبیو کیت و بجنون فامیل وظیفت چی میخوای در زندگی انرژی دی براتان جان تشکر ای اکا بغجو مصبر همینم جوابته سلام علیکم علیکم سلام سوزی اکا الماس تشکر سلامتی خوبای الحمدلله اکای جمشید خیلی براتان سوزی زنده باشه برادر عزیز امیدوارم که شما خوب باشین فرمو ای گاب نیست برات جون با خدا خیلی خدمت کردی مالادیس همین باشی چندی من ای تولد 90 با فکرم اوه اکا خدا نگهبان باشه تان من اکای محمد اقبال کتی هم گپ زدم خیلی دو برو این لعنت کرده خدا خورش کنه امام خوگی لعنت کرده اینا هر چیز زودتر اینا نیست کردن در کره پدنالتا این بسیار ظلم کرد مردم بسیار ظلم کرد الله اینا را سوچ کنه که یک کم در شعر من ایجاد کردیم در بورش یک کم در گپ زنم بیا اکا قرائتش کن توی پادشاه ظالم امام علی اللعین مردم را کردی بدین تو نامرد و چارویه‌ای تو ابلیس و خودکامه‌ای پادشاه چاپلوسانی ضحاک آخر زمانی تو مردم را ظلم میکنی آخر خود را سرنگون میکنی این دلم گریان میشود اشکم ریزان میشود برای ملت تاجیکم وجودم لرزان میشود تو ای پادشاه ظالم امام علی لعین زمین فروش بدین مردم را ظلم کردم بس امام علی ناکس ضحاک آخر زمانی امام علی حیوانی دشمن دین اسلامی تو بدبخت و بی ایمانی چارویه و شیطانی تو مثل ضعیفانی تو این را خوب میدانی امام علی رحمان امام علی حیوان
دشمنی دین اسلام مردم رو کردی سرسان تو دشمنی ملتی تاجیکان میرم گورت بسوزد با این فرزندی دزدت شرم از خدا نکردی تو این را تولید کردی امام علی رحمان دروغگوی و مرضی بسیار آدمی ناکسی تو امام علی رحمان ولی دشمنی تاجیکانی تو امام علی رحمانی ولی دشمنی تاجیکانی وطن فروشی به ایمانی تو این را خوب میدونی امام علی علیه لعنه تو هستی مثلی کنه خونخوار و آدم کشی سیاستمدار میکشی تو چارویه و به ایمانی دروغگوی و شیطانی تو این را خوب میدونی همینقدر من ایجاد کردم در این باره امام علی علیه لعنه این علیه لعنه خدا این خور کنه که کی نابود میشه این پدنالت هر چیز زودتر این نابود کردن در کره این لعنتیه ما ایرگر میشم براتن اکی جمشید خداوند نگهبان باشه بسیار خوب برآمد میکنی خداوند تیا نگهبان باشه بسیار برآمدهای خوب میکنی گپ ندارم دست براشتگیم اکی محمد اقبال که گپ زدگیم میخواستم در برنامه اکی محمد اقبال من همین مصرهای شعر ما اوجد و مردم بسیار مثال گوش کنن گفتم گپ زنم گفتم داو سلام گو اکی محمد اقبال ده وای من خوب میدونه وای من میشناسه من کتی وای گپ زدگیم واتساپ کتی گپ زدگیم گپ نیست که زنده باشی یکم چون گفتنی باشی برادر از آخر سخن الله لعنتش کنه امام علی اولاد کنش کتی علیه لعنه خدا خور و رسوش کنه وای خدا وای انشالله نیست میشه وای کم مونده وای نوبود میشه وای خدا لعنت نیست میشه در غریبی ها که احوال زندگی بعد اگجو میشم من غریبی دارم من شعر می نویسی برادر عزیز لایق شریل میگه با یک بره 200 چوپان با یک دروازه 100 دربان خدا و بندش حیرت زده زینبش و کم باشد نمیدانم با گنج تاجیکستان شی دعا رفته است که دزدش محترم صاحب خزینه متهم باشد تمام دزد قاتل رازن محترم نمیکی محترم صاحب خزینه آدمی به عقل متهم باشه میگه متهم در بدر غریب فقیر نان میکوه که دزدش محترم صاحب خزینه متهم باشد تشکر برادرها در کمیت خیلی او لعنت کرده وای با شیطانی 10 سال اول چه در تلویزیون نشون داد خوب نشون داد من کودک بودم من وای یک بد میدیدم من همی صنفی 5-6 بودم من وای من تو 2016 من دام 2016 میگم 2012 من وای دام تاجیکستان اقارت میکردم تلفن کتی من اقارت کرده گپ میزدم من وای من واپشه مردم دام هم خیلی وای میکردم اقارت من اقارت کرده میگشتم واپشه وای نمیکردم نمیترسیدم پروستا وای 10 سال اخیر خودش خوب نشون داد 10 سال اول خودش خوب نشون داد دعوایش بابا پتیخون که بعد مردم جقید بعد روشت اوجه کشتن اثر کرد وای همیخه کرده پلیت که سخت دوره وای کلغاوز یگام حکومت کمیته وزارت عدلیه ارتش موفق نمیشه در حالتی که هر یک شاخه سیاستمدار شد حکومتدار شد کمیته شد وزارت شد در مقابل ملت خودش کار فعالیت و عمل میکنه این خیلی دولت این خیلی کمیته این خیلی وزارت وجود نداره هر امنیتی که مرا میشنوی هر کسی در شاخه وزارت کار داخله کار میکنه فرق نداره کدام نپرلی کدام پدرزنی کدام لینیا دیگو بر ضد ملت خودت موفق نمیشه سیمومین یتیموف یک خطاب میکنه اینجا پیتوخ برای طرف بر روزهای نزدیک
یک سورپریزای بد که بدن ترا شاخه داشتن یک از سیرهای مخفی سنگین تمو با تو آشکار نشون میدیم تا جایی که دلیل حجت بود پیدا کردیم نویستیم اعلام کردیم به گوش مردم رسوندیم انتظار باش روزهای نزدیک یتیموف اینه میگه من خوب در گوشت بگی بر روزهای نزدیک یک دلیل حجت آشکار نشون میدیم همون یک شاخه های بگیم با نفوذ با قوترین اینمی زیر دستای تو بعد مطرح انم روزی که نشون دادیم و به مردم معرفی کردیم سلام علیکت میگم که تو پرچوگان دزد راهزن که این امنیت بر ضد امن ملت نه بر ضد غم ملت و قتل ملت آمردی آماده باش تیارش کردیم روزهای نزدیک یتیم فی انتظار باش اکا الماز ما را جوابتی برادر عزیز بریم اکای جمشید بله خدا نگهبان تو منم میگم که همین تستا برایده خداحافظی کنیم بریم اکای ایوب اکای ایوب میگم اکای الماس ای سگ یتیمو ای امنیتیوش همو کدومی که طرفداری خود مونای آخی این قدر نترسی میکنن این قدر نمیدونم چیا نگاه دارن و این سگاش الله این خورک نه یتیم فکی بسیار ظلم کرده سایده ای کتایسکی الله اینو لعنت کنه این همو امومالی پدانالات فقط همو کتایسکی و همو منگوله درگیری خودش جمع کرده گیه انشالله این مردم پیروز میشوه خداوند نگهبان تون باشه اکای جمشید زنده باشی برادر عزیز الله شما یک چیز دیگه میگم یتیموف بعد همین کار باری های پتنکو در برلین او پیتوخچویت که در مدور اروپا هم به هر مکر و بازی و نیرنگ اومدگیان همین یتیموف در خودت خوب بگی که هر کسی که خیست طرف یک مبارز یک قدم زد او مبارز پورا شید یک مبارز میلیون مبارز پیدا شد یک مبارز میلیون مبارز پیدا شد اکش برده در زندان محکم کرده ای اسیر ظالمان اسیر نامردای مردک گفتهش نشانش رسید دیدیسی من خیلی قاتلم خیلی نامردم اینم خیلی میکشم خیلی برام کو پدر تا مادر تمیه نداره اینفورماسیون که مدام زنده مرده مت اوقات چنین خیلی سرگردان و سرنگون میکنه به طرف مخالفت دودرش امروز دودر مخالف امروز در مقابل تو چه کسی که زندانش کردگی برادر ایراد چه کسی امروز مقابله فهمیدی برای یک مبارز حال تو فقط آزادیش گرفتگی کی اومد باجوش قتل کردی هجوم مرله کی اومد باجوش چند کشید شکلکو نامردو او شاخهایی که تیارتون میکنن بالاتون مکر میکنن خاطر نمیخوای یه ورگاب میزنم دیمورا میگمد که چی مقصد داری در زندگی خب ما نمیخوایم که شما را ضرر برسونیم زنده باشه که الماس خدا نگهبان باشه برادر دیگه استریم تا میتونی زبلکی و تمکنی میشه واقعی باور که همین تا جواب چیم ان شاء الله خداحافظی می‌کنم برادران عزیز تشکر زیاد کسانی که دستگیری کردین کسانی که در استریم بده کسانی که قبول کردن نتونستیم بخشش زیاد برادرای عزیز من میخواستم که قبول بکنم لیکن متاسفانه وقتا انسانها را ما میگیم که 2 دقیقه یا 3 دقیقه صحبت بکنی مردم درد دلش زیاده دیگه من نمیتونم که اونا را خاموش بکنم اما خیلی میروه و همین خاطر برادرای عزیز کار باید ما بکنیم که 2-3 دقیقه ده برای فکر نظرمون بگیم و دیگه برادرها هم وقت بتیم این برادر عزیزمون باید بار دیگه اومد خیلی بیا ناامید نکنه اکا جان برورده چید که برای اول یک درون گفتم مثال یک اکای جمشید براتان گفت زدیسته بود خیلی خداوند نگهبان باشه برات خداوند پیروز من گردونه همه این برزه دو سلام گوین
از بچه از طرفوی اکو ریگر میبروین یکون کس یا نمیبروی همه مرغای چیه نفهمیدم صدای همه برادرها هستند انشالله. ما در تلگرام هستیم برادر عزیز، رقم مو هست در تلگرام بیای ابونه شوید. زیادها انسان ها هستند هر شهر و ناحیه ها انشالله که اونجا با صحبت ها گرم همی ریگر نیست دا وحشی نمیبینم همی ریگر یکون کس نمیبرو گب نمیزنه ما حیرانم باور که نمیدونم چی گپای بعد همی وایودم همی اکای محمد اقبال هم همی مثال گروه 24 حزبی نهضت و همی یگان تش مثال برنامه‌شون در ایریگر گفته گپ نمیزننم همی در من حیران میشم همی ایریگر یگان کس نمیبرویم. خیلی انشالله پیروزی نزدیک ای امام خوگی علیه لعنت انشالله نابود میشود. خداوند نگهبان باشه. خداوند نگهبانتون. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز بازم یه بار دیگه تشکری میکنم برادران عزیز، کسانی که بده دستاتون درد نکنه، کسانی که لایک مونده، کسانی که پسند میمونه، خواهش میکنم برادران عزیز کسانی که ما را تماشا میکنن ابونه شوید در پورتال ما، دستگیری بکنیم ما را، دستگیری شما پیشروی ما ای برادران عزیز. باقی گفتنیم که تا برنامه های آینده خدا نگهبان. این همه خداحافظی میکنیم که یک نفر میایه راستش برادرای عزیز خیلی بیا. سلام علیکم. سلام علیکم عبدالله. علیکم السلام و رحمت الله. اکجان آخرون سخن التماس بکنیم، با وقتمون کوتاه میخواهیم که خداحافظی بکنیم. خداوند موفقت گردونه به همه شما برادرانی با وقار. الله همتون الله حفظ کنه. تشکر. باش برادران عزیز، خداوند نگهبان تو تا برنامه های آینده با شما بود. عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. سلام علیکم.